أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقیتا. در آیات گذشته بعد از بیان بعضی از امور انتظامیه‌ای که مربوط به حاکم بود، مربوط به سلطان بود، درباره جهاد خواندیم که سومین حکم سلطانی هم درباره جهاد بود. و ما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء. و زجر بود و سرزنش بود بعد از آن بر منافقین که همیشه مانعین جهاد بودند. حال الله عزوجل این حکم را که حکم سوم سلطانی هست، مربوط به حاکم هست، بیشتر توضیح می فرمایند. پیغمبر خودش را خطاب می فرماید فقاتل فی سبیل الله، پس شما در راه الله قتال بفرمایید. لا تکلف الا نفسک، مکلف نیستی مگر مکلف خودت هستی فقط. یعنی اگر بقیه نیامدن خودت تک و تنها به میدان برو. اما مؤمنین را و حرض المؤمنین، مؤمنین را تشویق بفرما، مؤمنین را ترغیب بده. مفسرین می فرمایند که این آیه درباره بدر صغرا هست. قبلا خدمت شما عرض کردم که بعد از اینکه مشرکین موفق شدند در احد تعدادی از مسلمانان را شهید بکنند و ضربه زدند، اما نهایتا فرار کردند، رسول الله صلی الله علیه و سلم با جمعی از مسلمانان اونها را تا دور تعقیب کردند، تا چند میل تعقیب کردند. آخر مشرکین رفتند. وقتی که رفتند ابو سفیان پیغام فرستاد که سال بعد در همان محل بدر دوباره من و شما روبرو میشیم و درگیری دوباره میشه، که این را بدر صغرا میگویند. آن حضرت صلی الله علیه وسلم در سال چهارم سال بعد جمعی از صحابه را برداشتند و آماده شدند که بروند. بعضی ها اینجا هم قیل و قال کردند و آمادگی نشان ندادند، ولی صحابه مخلص همه همراه شدند. حدوداً 1500 نفر با رسول الله همراهی کرد. آن حضرت صلی الله علیه و سلم رفتند و همون محل بدر در میدان بدر منتظر ماندند. ابو سفیان با لشکری بسیار مجهز که حدوداً 2000 نفر بودند از مکه حرکت کردند و وقتی که شنیدند که آن حضرت و صحابه با روحیه آمدند، برای جنگ آمدند، در وسط راه این منطقه بود، غالبا مر الزهران بود،
اونجا نشستند و با هم مشوره کردند. روحیه نبود، آمادگی نبود. اونا فکر کردن مسلمانان که دیروز کشته دادند و شهید دادند دیگه میترسند، روحیه ندارند. ولی روحیه بالا و آمادگی بالای مسلمانان را، صحابه را وقتی که دیدند با هم نشستند مشوره کردند. همیشه باید به دشمن قوت نشان داد، ضعف نشان نداد. وقتی که با هم مشوره کردند خود ابو سفیان گفت الان متاسفانه قحط است، هیچی نیست و زمین خشکه، زمین غیر آباد هست. جنگ وقتی خوبه که انسان در بهار بجنگد، گوسفندان بچرند، علف بخورند، شکمشون سیر باشه و هر طرف مرتع باشد، شادابی باشد، سرسبزی باشد. الان وقت مصیبت هست، پریشانی هست. الان جنگ کردن در چنین شرایط لطفی ندارد. همه تایید کردند، از اونجا برگشتند. مسلمانان تا چند روز منتظر ماندند، خبری از اونها نشد. یک کاروانی از جای دیگه آمد، در همین منطقه کاروان تجاری آمد و مسلمانان با اونها معامله کردند و سود خوبی بردند، منفعت خوبی بردند. از اونجا با دستی پر برگشتند. فانقلبوا برحمت من الله و فضل لم یمسسهم سوء. با فضل و با رحمت پروردگار برگشتند، هیچ ناگواری و هیچ مشکل مصیبتی پیش نیامد. پس این آیه اشاره به همون جریان دارد. الله می فرماید فقاتل فی سبیل الله، پس در راه الله قتال بفرما، جهاد بفرما. لا تکلف الا نفسک و حرض المؤمنین، شما مکلف نیستی مگر مکلف خودت یعنی تک تنها برو اگر کسی نیامد، اما مؤمنین را تشویق بفرما، تحریک بفرما. عسى الله ان یکف بأس الذین کفروا، نزدیک هست یا وعده هست. در بسیاری جاها فعل قریب به معنای وعده میاد، وعده پروردگار هست که ان یکف بأس الذین کفروا، جنگ کسانی را که کفر کردند از شما باز دارد، دستشون را باز دارد، یعنی توفیقشون نده دیگه به سوی شما دست درازی بکنند. پس شما با توکل به الله، با اذن الله به میدان در بیا و پروا نکن. والله اشد بأسا و اشد تنکیلا، الله عزوجل از نظر جنگ و شدت سختتر است و الله تعالی سختتر است از نظر عبرت دادن، تنکیل، بعضی گفتن تعذیب، یعنی عذاب دادن به دشمنان چنان تعذیب بده که برای دیگران عبرتی بشه. لذا الله به سختی اونها را مؤاخذه میکنه و به سختی اونها را میگیرد که برای دیگران درسی باشد. پس شما به اذن الله، با توفیق الله بیا به میدان و از هیچی نترس. من یشفع شفاعتا حسنتا، این متعلق به حرض المؤمنین هست. فرمود مسلمانان را تشویق بکن. هر کسی که شفاعت و سفارش خوبی بکند، منظور از سفارش همین تحریک است، همین تشویق است، امر به معروف است، به سوی کار خیر و خوب هدایت و راهنمایی کردن هست. حالا ببینیم ما در دنیا دو نوع افراد داریم. بعضی مردم را به کار خوب و چیز خوب تشویق می کنند، این کار را بکن خوبه، خب این سهم خوبی میگیرد از این سفارشش، از این تبلیغش. و بعضی هستند که به شر و به سیئه و به بدی تشویق میکنند، به گناه تشویق میکنند، به منکر تشویق میکنند، او سهم بد خودش را میگیرد. لذا این پس متعلق به همین تبلیغ است، تحریک است، تشویق است، امر به معروف است. الله میفرماید من یشفع شفاعتا حسنتا، هر کسی سفارش بکند سفارش خوبی، مثلا موعظه جهاد بکند، موعظه معروف بکند، یکن له نصیب منها،
میشه برای او یک سهمی از همون موعظه. اما و من یشفع شفاعتا سیئتا، کسی که سفارش بدی بکند، سفارش نامناسبی بکند، به سوی کار زشت فرا بخواند، به سوی منکر دعوت بدهد. چنانچه خیلی مردم هستند که تبلیغات دارند به منکر، یکن له کفل منها، برای او باری هست از آن منکر، یعنی اونم سهمی داره. اگر کسی مردم را به اختلاف مثلا فرا میخواند، در اون اختلاف و در اون فتنه سهمی دارد. اگر کسی مردم را به سوی گناه تشویق میکند، در اون گناه سهمی دارد، به هر چیزی که تشویق میکند. و کان الله علی کل شیء مقیتا، الله عزوجل بر هر چیزی نگهبان هست. مقیت دو معنی داره، یکی محافظ نگهبان و یکی مقتدر. الله بر هر چیزی قادر است، بنده خودش را سهم خوبی بده یا سهم بدی بده، اجر و پاداش بده یا وزر و عذاب بده، الله قادر هست. و اذا حییتم بتحیة فحیوا باحسن منها او ردوها. این درباره سلام گفتن است، درباره خوش آمد گفتن است. بعضی مناسبت و ربطش را اینطور بیان کردن که در آیه گذشته درباره تشویق بود که داعی، دعوتگر مردم را چی بکند؟ تشویق بکند. و حرض المؤمنین، مؤمنین را برای جهاد، برای کارهای خوب تشویق بکن. حالا به مؤمنین گفته میشه که هر وقتی که این داعی میاد پیش شما، این خیرخواه میاد، استقبال بکنید از او، خوش آمد بگویید. تحیه نوعی خوش آمدگویی هست، سلام گفتن، سلام جمله دعایه هست. لذا الله می فرماید و اذا حییتم بتحیة، وقتی که شما تحیه گفته شدید، به تحیه، به سلامی، یعنی کسی شما را سلام گفت، شما در جوابش بهتر از اون بگویید یا حداقل مثل همون بگویید. فحیوا باحسن منها او ردوها، پس شما سلام بدید، خوش آمد بگویید، بهتر از آن یا خود همان را برگردانید، از اون ضعیفتر نگویید. مثلا در حدیث اینطور آمده که وقتی که به شما کسی گفت السلام علیکم، شما بگویید و علیکم السلام و رحمت الله، یکی شما اضافه کنید، این میشه بهتر. اگر او گفت السلام علیکم و رحمت الله، شما یکی اضافه بکنید و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اگر او گفت السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، کاملش را گفت، شما هم مثل او بگویید و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بعضی ها اضافه میکنند، دیگه اضافه در حدیث نیامده، اونا نمیتونی بگیم باعث اجر میشه. مثلا اگر یک شما به کسی میگید السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، او میگه و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته و مغفرته، چند تا دیگه اضافه میکن. اینا تو حدیث وارد نشده، در حدیث به اندازه و برکاته هست. پس هر کسی که سلام گفت، شما اضافه بگویید یا به همون اندازه بگید، کم نگویید. مثلا او میگه السلام علیکم و رحمت الله، شما میگی و علیکم السلام، این دیگه کم گفتی. نه، این دیگه خلاف دستور قرآنه. شما مثل او بگو یا از او یکی بیشتر بگو، به همون اندازه دعای خیر بکن یا یکی بیشتر. لذا الله تعالی می فرماید فحیوا باحسن منها، شما تحیه کنید، بگویید، سلام بگویید بهتر از آن، او ردوها یا خود همان را رد کنید. ان الله کان علی کل شیء حسیبا. بعضی چیزها را هستند که انسان فکر میکنه معمولی هستند، اونها را معمولی میپندارد، اما خداوند هر چیز را حسابرس است. یعنی به هر کلمه انسان به انسان اجر میده، به انسان نیکی میده. همین سلامی که ما به هم دیگه میگوییم،
همین را معمولی میدانیم، برای همین هم برای ما اجر میرسد. الله لا اله الا هو در میان حکم جهاد الله عز وجل توحید را، مدعای اصلی را تکرار می فرماید. الله ذاتی هست، لا اله الا هو، بجز او هیچ معبودی لایق عبادت و پرستش نیست. لیجمعنکم الی یوم القیامه، الی بمعنی فی هست، جلاله میگه حتما شما را جمع میکند در روز قیامتی که لا ریب فیه، شکی نیست. اونجا چی به دردتون میخورد؟ همین توحید، همین ایمان درست، عقیده درست. و من اصدق من الله حدیثا، این علت است چرا جمع میکند. چه کسی صادق تر است از الله از نظر سخن گفتن؟ خدا که حرفی میگه، سخنی میگه، صادق است، یعنی بر اساس وعدهش، بر اساس سخنش الله عزوجل شما را در قیامت جمع میکند، از شما حساب و کتاب میگیرد. فما لكم في المنافقين فئتين والله ارکسهم بما کسبوا. این حکم چهارم سلطانیه هست. حکم چهارم اینه که وقتی که منافقین در میان شما هستند، شما حاکم مسلمان و ملت مسلمان درباره منافقین شک نکنید. بعضی میگن آیا اینا مسلمانن، بعضی میگن مسلمان نیستن. نه، در غیر مسلمان بودنش هیچ شکی نیست، اما برخورد با اونها، جنگ و درگیری با اونها، چون که علنا با مسلمانان جنگ ندارند، صلاح نیست. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم با منافقین درگیر نشده. الان درباره شأن نزول این آیات هم اقوال مختلفی هست. بعضی میگن این آیات درباره عبدالله ابن ابی و دوستانش هست، همراهانش هست. اینها در جنگ احد همراهی کردند، تا کوه احد رفتند، از اونجا برگشتند. خدمت شما عرض کردم در سوره آل عمران خواندیم 300 نفر با ابن ابی برگشت. این باعث تضعیف روحیه مسلمانان شد. بعداً مسلمانان با هم دیگه اختلاف کردند. یک گروه گفت که اینا غیر مسلمانند، باید با اینها بجنگیم. یک گروه گفت نه، اینطور نگویید، غیر مسلمان، اینا از خود ما هستند، نباید با اینها بجنگیم. الان سستی کردند، از خود ما هستند. لذا الله تعالی اینجا تذکر دادند و سرزنش فرمودند که چرا درباره منافقین شما اختلاف داری؟ اینا منافقند، اینا را خدا سرنگون کرد، اینا را خدا برگرداند. لذا بعضی میگن درباره عبدالله ابن ابی هست و اون منافقین مدینه که از احد برگشتند. اما یک قول دیگه هست که گروهی از اهل مکه بودند، گروهی از اهل مکه، چون که ما در مکه هم منافق داشتیم، منافق ترها در مدینه نبود. اینها با توجه به ارتباطاتی که با مسلمانان داشتند، ارتباطی که با رسول الله صلی الله علیه وسلم داشتند، اینها ایمان آوردند. اینها در مکه ایمان آوردند، اما وقتی که حضرت رسول صلی الله علیه و سلم هجرت کردند و مدینه طیبه تشریف آوردند، اینها مدینه نیامدند. اینا دیگه گفتن ما ملک خودمون را ترک نمی کنیم، همونجا مکه ماندند. اون زمان هجرت فرض بود، هجرت فرض بود. اگر کسی مسلمان هست، همونطور که ایمان آوردن فرضه، هجرت کردن هم فرضه، باید هجرت میکرد. لذا اینها نرفتند. بعدا مسلمانان درباره اینها صحبت کردند، درباره اینها بگو مگو شد که آیا اینها مسلمانند، نباید با اینها جنگ بکنیم یا نه؟ غیر مسلمانند، اینا نیامدند، با ما همراه نشدند، هجرت نکردند. احکام جدیدی که روز به روز نازل میشه اینا از اونها خبر ندارند، به اونها عمل نمی کنند. بعضی گفتن اینا منافقند، باید
هر وقت جنگی شد با اینها هم بجنگیم. اینها اگر مؤمن بودند می آمدن در کنار ما قرار می گرفتن. لذا خدای عزوجل درباره اونها فرمود که چرا درباره اینها شما دو گروه هستید، و بعد فرمود فلا تتخذوهم اولیاء حتی یهاجروا فی سبیل الله. این آیه نشون میده که در همین قول دوم صحیح تر است که شما اونها با اونها هیچ دوست نشید، به عنوان دوست اونها را انتخاب نکنید حتی یهاجروا فی سبیل الله، تا اینکه در راه خدا هجرت کنن. معلوم میشه که هجرت فرض، باید هجرت کنه. تا وقتی که هجرت نمیکنه و به خاطر خانه و کانشانه اش عقب میمانه از اسلام، از مسائل اسلام، این منافق است، این مؤمن مخلص و واقعی نیست. اما بعدا وقتی که مکه فتح شد، خب اینا دوباره در اسلام بودن. اون وقت اسلام معتبره، اگر اونهایی که اسلام آوردن اسلام معتبره، دیگه هجرت فرض نیست، چون مکه فتح شده. از مکه دیگه هجرت فرض نبود، مکه دارالاسلام شد، قبلا دارالکفر بود. لذا در آینده هم اگر شرایطی باشد هجرت هنوز هست، هجرت تا قیامت هست. این که در حدیث آمده که هجرت دیگه نیست، یعنی هجرت از مکه نیست، بعد از مکه وقتی که فتح شد، چون مکه شد مرکز مسلمانان. پس هر زمانی که شرایط طوری بود که مسلمان ایمانش در خطر است و اگر بماند نسلش کلن از بین میره از نظر اسلامی، اون وقت هجرت فرض میشه. اگر کسی هجرت نکند این بر شعبه از نفاق است. الله عزوجل همین مطلب را بیان می‌فرماید. این هم یکی از احکام سلطانی هست که یعنی مسلمانان باید هجرت کنند. اگر شرایط طوری بود که اون شهر در دست کفار بود و کفاری که همیشه برای از بین رفتن تعلیم، نماز، احکام اسلام تلاش میکنند. فما لكم فی المنافقین فئتین، چه شده شما را درباره منافقین دو گروه هستید؟ والله ارکسهم بما کسبوا، الله عزوجل اونها را برگرداند. ارکسهم برگرداند، اونها را الله تعالی نگونسار کرد، سرنگون کرد، به پشت سر برگرداند. به سبب چی؟ به سبب عمل کرده منافقانه شان، بما کسبوا، اون چی که کسب کردن. پس الله اون بعضی نوشتن مثل علامه آلوسی ارکسهم ای ردهم الی الکفر، برگردان به سوی کفر. چرا؟ به سبب عمل کرده منافقانه. اتریدون ان تهدوا من اضل الله، آیا شما اراده دارید، شما میخواهید هدایت کنید اون کسی را که خدا او را گمراه کرده؟ او را که خدا گمراه کرده تو میخواهی هدایتش کنی؟ و من یضلل الله فلن تجد له سبیلا، هر کسی را الله گمراه کند فلن تجد له، هرگز نمیابی برای او سبیلا، راه هدایت. سبیلا یعنی راه هدایت. اونها اینقدر غلوف دارن در کفر، نه اینکه دوست دارن بیاند به سمت شما. چه عبدالله ابن ابی، چه اون منافقینی که در مکه هستن. الان هر که باشه، لازم نیست که محمل آیه را به همون شأن نزول اصلی بکنیم، اون اولی مصداق اولی است، ولی بعدا هر منافق اونها دوست دارن شما به سوی اونها برید. ودوا لو تکفرون کما کفروا، آنها دوست دارن که کفر کنید شما. لو تکفرون، لو مصدریه هست، ای کفرکم، کفر شما را دوست دارن. آنها دوست دارن شما کفر کنید، کما کفروا، همان گونه که آنها کفر کردند. فتکونون سوا، شما با هم برابر باشید، شما در یک مسیر باشید، در یک پله باشید. فلا تتخذوا منهم اولیاء حتی یهاجروا فی سبیل الله، این حکم اول است.
لذا حقیقتشون را، واقعیتشون را الله تعالی منکشف فرمود. حالا فلا تتخذوا منهم، شما از اونها نگیرید اولیاء، برای خودتون ولی نگیرید، برای خودتون دوست نگیرید، یعنی با اونها هرگز صمیمیتی داشته نباشید. حتی یهاجروا فی سبیل الله، حتی که آنها از دارالکفر هجرت کنند در راه الله. اگر هجرت کردند که فبها، اما اگر هجرت نکردند اینها حکمشون همون کفار است. فَإِن تَوَلَّوْا فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ، اگر اونها سر باز زدند از هجرت، فَإِن تَوَلَّوْا عن الهجرة، اگر اونها سر باز زدند، انکار کردند از هجرت، فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ، پس بگیرید آنها را و بکشید، حیث وجدتموهم، هر جا یافتید. حکم اینها حکم کفار است. اینا وقتی که با کفار زندگی میکنند، شب و روز نشست و برخاست دارند. ولا تتخذوا منهم ولیا ولا نصیرا، و شما نگیرید از آنها هیچ یکی را، نه ولی و دوست خودتون و نه نصیر، نه یاور در حالت خوف. ولی بعضی گفتن در حالت امن، یعنی حالت امن دوست خود نگیرید، اگر برای شما خطری بود اونها را به عنوان نصیر نگیرید، به اونها اعتمادی نیست، از پشت خنجر میزنند. پس با اینها بجنگید. البته با یک گروهی از کفار نمی جنگیم، اون گروهی که کافر هستند ولی با حلفای ما حلیفند، با همپیمانان ما همپیمانند، مثل بنو خزاعه، بنو اسلم، که اینها وقتی که بنو مدلج، وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیبیه با کفار مکه پیمان بستند، خب اونها با اهل مکه هم پیمان بودند. وقتی که ما با اهل مکه نمی جنگیم، با قریش نمی جنگیم، با هم پیمانان اونها هم نمی جنگیم. لذا الله می فرماید الا الذين يصلون الى قوم بينكم وبينهم ميثاق، مگر آنهایی که میرسند به قومی که بین شما و بین آنها پیمان است، اونایی که به هم پیمانان شما پیش اونها رفتند. او جاءوكم حسرت صدورهم ان يقاتلوكم، یا اینکه کسانی که پیش شما میاند از کفار، اما حسرت صدورهم ای قد حسرت صدور، در حالی که سینه اونها بند است از اینکه با شما بجنگه. ان یقاتلوکم ای عن ان یقاتلوکم، سینه شما بند است. یعنی چی؟ یعنی دل جنگ کردن با شما ندارند، آمادگی جنگ کردن نمیخوان با شما بجنگند. او یقاتلو قومهم، یا با قومشان، اونا میگن ما نه با قوم هستیم نه با شما، ما با شما در مقابل شما تسلیم جنگ نداریم. خب اینها که با شما معاهده ببندن نجنگید. خدمت شما بارها عرض کردم، چون جنگ جهاد برای این نیست که ما اونها را مسلمان بکنیم، برای این هستن که اونها مثل بچه آدم بشینند و شرارت نکنن، فساد نکنن. وقتی میاد میگه که ما با شما جنگ نداریم، هر چی شما بگین ما تسلیمیم، مسلمان هم نمیشه. خب جنگ نمی کنیم، لازم نیست به زور مسلمانش کنیم، مسلمان شدن به زور نمیشه. لذا الله میفرماید و اینها نجنگید. الا الذين يصلون، مگر کسانی که میرسند به قومی که بین شما و بین آنها میثاق است. او جاءوکم، یا پیش شما میاند، حسرت صدورهم، بند هست سینه های آنها، ان یقاتلوکم ای عن ان یقاتلوکم، از اینکه با شما بجنگه یا با قومشان. ولو شاء الله لسلطهم علیکم، این که سینه اونها بند است، اینقدر اونها ترس داره از جنگ، خدا اونها را به این وضعیت در آورده. و الا اگر خدا میخواست اونها را مسلط میکرد بر شما، یعنی اونها را جری میکرد، اونها را تقویت میکرد، دلشون را قرص میکرد، فلقاتلوکم، با شما میجنگیدن. ولی خدای عزوجل این ترس را، این رعب شما را، این وحشت را به دل اونها القا کرده. اونها تسلیم میگه ما جنگ نمی کنیم. وقتی که میگه ما جنگ نمی کنیم، فَإِنِ اعْتَزَلُوكُمْ، وقتی که از شما کنار زدن، اعتزال یعنی کنار رفتن،
از مبارزه با شما کنار رفتند. یعنی چه؟ فلم یقاتلکم، این تفسیرش هست، این فای تفسیری است. کنار رفتن یعنی فلم یقاتلکم، با شما نجنگیدند. و القوا الیکم السلام، به سوی شما پیام صلح فرستادن. آقا ما با شما صلح میکنیم، ما با شما نمی جنگیم. و وقتی که این کار را کردن، خداوند حکم صادر میفرماید شما حاکمان، شما امرا، شما فرمانده هم با اونها نجنگید. فما جعل الله لكم علیهم سبیلا، قرار نداده خداوند برای شما بر آنان راهی یعنی چه؟ راهی برای اخذ اونها، برای قتل اونها، برای کشتن اونها، برای دستگیری اونها خدا به شما اجازه نداده. وقتی که یک مشرک میاد میگه من بر پیمان و بر عهد خودم استوار هستم، توی مسلمان باید استوارتر باشی، تو بیشتر باید رعایت کنی این مسائل را. مسلمانان باید الگوی چی باشند؟ اعتماد باشند. هر حرفی که زدن مردم به اونها اعتماد کنن، نباید خیانت بکنن. وقتی که بالاخره صلح هست، وقتی که پیمان هست، عهد هست، دیگه اجازه جنگ نیست. اما گروه دیگر هستند که اونها هم از همین منافقین هستند، اما اونها دروغگویند. به شما میگویند که ما با شما هستیم، پیش قومشون میروند، اونها را میگویند که ما با شما هستیم، اما اینها شرایط را نگاه میکنند. اگر یک روزی کفه ترازو به نفع شما باشد، خب اینها در کنار شما هستند، بر علیه شما نمی جنگند. اگر به نفع قومشون باشد، اون وقت می روند کنار قومشون، بر علیه شما می جنگند، اونها را حمایت می کنند. پس اینها را بزنید، اینها را مجال ندید، اینها را فرصت ندید. خب مصداق این هر کسی باشد، الان لازم نیست یک شأن نزول خاصی داشته باشه، اما مفسرین میگن مصداق این آیه اهل بنو قریظه هستند، یهودی ها هستند. بنو قریظه چیکار کرد؟ با مسلمانان پیمان بست، گفت آقا ما جنگ نداریم، ما اینجا زندگی خودمون را میکنیم و با شما هم پیمانیم، حتی اگر برای شما مشکلی پیش آمد ما کمکتون میکنیم، برای ما مشکل پیش آمد شما کمکتون بکنید. اگر دشمنی برای مدینه آمد که میخواست به مدینه حمله بکند، ما و شما در کنار هم از مدینه دفاع میکنیم، از شهرمون دفاع میکنیم. اینا با رسول الله پیمان بستند. اما فردا که جنگ احزاب میشه، تمام احزاب آمدند، شرایط به نفع بظاهر به نفع کفار بود. 10,000 لشکر آمده و طبق قول 12,000 لشکر آمده که مدینه را کاملا صاف و صوف بکنه و مدینه را تصرف بکنه. مشرکین هم آمدند، بقیه اقوام هم آمدند و منافقین، یهودی های دیگه هم آمدند، اهل خیبر، بنو نذیر، اونا همه آمدند. قوم اینها همون یهودی دیگه بودند. اینها وقتی که دیدن الان شرایط به نفع کی هست؟ به نفع دشمنان مسلمان، حالا چیکار کردن؟ پیمان را شکستند، با اونها شدند. پس اینها قابل اعتماد نیستند. اینها را وقتی که فرصت شد بزنید، از بین ببرید. چنانچه خدای عزوجل 1 ماه تمام کفار و احزابی که آمده بودند اونها را سرگردان کرد، اونها نتونستن مدینه را بگیرن، خدا بر اونها عذابی مسلط کرد، طوفانی فرستاد. اونها وقتی که فرار کردن دیگه الان نوبت بنو قریظه است. رسول الله فرمود بریم بنو قریظه. دیگه این بنو قریظه ها را گرفتن، مردانشون را از دم تیغ گذراندند. پس این آیه درباره چنین عهد شکنانی هست، چنین پیمان شکنانی هست. الله می فرماید
ستجدون ان قریب میابید آخرین گروه دیگری که یریدون ان یأمنوکم، آنها میخواهند شما را ایمن کنند و یأمنوا قومهم، قوم خودشان را هم ایمن کنند. شما را میگن با شما کار نداریم، اونها میگن با شما کار نداریم. کلما ردوا الی الفتنه ارکسوا فیها، هرگاه برگردانده میشن به سوی فتنه و فساد، چه شرک چه فتنه و فسادم جنگ، ارکسوا فیها، برعکس سرنگون انداخته میشوند در آن، یعنی به طرف اون فتنه میروند. لذا الله میفرماید فإن لم یعتزلوکم، اگر اینها از شما کنار نکشیدند، و یلقوا الیکم السلام، این عطف بر یعتزلوا یعنی لم یلقوا، و یکفوا یعنی لم یکفوا، یعنی اگر از شما کنار نکشیدند، و یلقوا الیکم السلام، بسوی شما پیام صلح نفرستادند، و یکفوا ایدیهم عنکم، و یکفوا ایدیهم، و دستها را از شما باز نداشتند، یعنی دست درازی کردند، مثل بنو قریظه دست درازی کردند. اصلا کسانی که از کفار آمده بودند اونا را پشتیبانی میکردند، پشتیبانی هم مالی هم تسلیحاتی. لذا اگر این طور شرارت کردند، خیانت کردند، شما چیکار کنید؟ فخذوهم واقتلوهم حیث ثقفتموهم، بگیرید آنها را و بکشید آنها را هر جا یافتید. و اولئکم جعلنا لکم علیهم سلطانا مبینا، این گروه قرار داده خدا برای شما بر آنان سلطان مبین. سلطان مبین یعنی چه؟ یعنی سند واضح، مدرک قوی. مدرک قوی چیه؟ همین خیانتشون هست، غدرشان هست، پیمان شکنیشان. الان شما مدرک قوی دارید، دلیل واضحی دارید که بزنید اینها را، تار و مارشون کنید، چنانچه کردند با بنو قریظه این کار. و ما کان لمؤمن ان یقتل، این حکم سلطانی پنجم هست، حکم حاکم پنجم، که وقتی که یک مسلمانی قتل خطایی میکند، نسبت به اون مسلمان باید چه کار کرد؟ او بستگی داره که این قتل خطا میکند کی را میکشد. اگر مسلمانی را اشتباها میکشد در دارالاسلام، خب اینجا دو چیز هست، یکی این که باید کفاره قتل خطا بدهد، دوم به خانواده اون مقتول دیه بدهد وقتی که اشتباهی شده. این بحث خطا است. الله می فرماید و ما کان لمؤمن، برای مؤمن نیست، یعنی در شأن مؤمن نیست، مناسب مؤمن نیست، ان یقتل مؤمنا، اینکه مؤمنی را بکشد، الا خطأ، مگر خطأ. اگر خطأ کشت، خب اون وقت فرق میکنه. اگر خطأ کشت چیکار بکنه؟ چند صورت داره. یک، و من قتل مؤمنا خطأ، هر کسی مسلمانی را خطأ کشت، مسلمان را کشت، مثلا تو تصادف کشت، او را تیری به کسی دیگه یا به چیزی دیگه زد، به نشانه زد، اشتباهی به او خورد، تفنگ دستش بود، اشتباهی آتش برد. پس و من قتل مؤمنا خطأ فتحریر رقبه، این حکم اول است. پس آزاد کردن گردن مؤمنه، اینجا شرط است که این غلام و این برده مؤمن باشد. این یک. دوم، این حق الله است. حق العبد چیه؟ ودیت مسلمه الی اهله، و دیه تسلیم شده، دیه را تسلیم بکند به اهل اون مقتول، اهل اون مقتول را دیه بده. الا ان یصدقوا، یصدقوا اصلش هست یتصدقوا، مگر اهل اون تصدق بکنن، صدقه بکنن، دیه را ببخشند، یا کل دیه را، کل 100 شتر را،
یا نصفش را، 50 تا را، یا بخشی را. خلاصه اون بستگی به اونها دارد، اختیار مال اونهاست. مال کیه؟ اولیای مقتول. خب این صورت اول است. قاتل هم مسلمانه، مقتول هم مسلمانه، در دارالاسلامه. اما فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنه. اگر این مسلمانی را کشت، اما در دارالاسلام نه، در دارالکفر، اونجا اشتباهی زد مسلمانی را، به جایی که کافر را بزند برادر مسلمان خودش را اشتباهی زد. اونجا عرض کنم که برای اینکه مسلمان را اشتباهی کشته کفاره دارد، اما دیه ندارد. توجه داشته باشید، دیه ندارد. دیه را اگر بدیم باید به دارالکفر تحویل بدیم، پس نباید اونها را تقویت کرد با دیه دادن، با اونها در حال جنگ هستیم. لذا می فرماید فإن كان من قوم عدو لكم، همین کسی که کشته میشه از قوم دشمن شماست، یعنی از کسانی که در دارالحرب زندگی میکنند. اما و هو مؤمن، خود این کشته شده چی هست؟ مؤمن است. فتحریر رقبة مؤمنه، پس بر آزاد کردن گردن مؤمنی هست، یعنی غلام مؤمنی را آزاد بکند. این صورت دوم. صورت سوم اون کسی را که شما میکشید او مسلمان نیست، کافره، ولی بین او و بین شما پیمان است. چطور پیمان است؟ مثلا او آمده مستأمن شده، امان گرفته از شما، در شهر شما زندگی می کند، مثل این کفاری که در شهرهای ما زندگی می کند. الان تو همین شهر یهودی هم هست، سیک هست، هندو هست. حالا گاهی از دست ما اشتباه میشه چنین فردی کشته میشه. این فرد که کشته میشه از کشور هندوستان آمده، مثلا هندوه، غیر مسلمانه، ولی امان گرفته. ما به او امان دادیم، وقتی که به او ویزا دادیم یعنی به او امان دادیم که چی؟ که اینجا جانش محفوظه، مالش محفوظه. حالا که گفتیم جانش محفوظه، ما به عهده گرفتیم، حکومت اسلامی، حکومت مسلمان به عهده گرفته. خب از دست مسلمان کشته شد. حالا چیکار بکند؟ دیه هم بده، کفاره هم بده، مثل همون قتل مسلمان میشه. چرا دیه؟ چون دیه بالاخره تعهد داریم با اینا. اسلام دین وفا به عهد است. نباید بگیم نه این کافره نباید بهش دیه داد، نه، دیه هم باید بده. ببین این از اون مسلمانی که در دارالکفر کشته میشه اهمیتش بیشتره، هم دیه هست و هم کفاره هست. الله می فرماید و این کان من قوم، صورت سوم، اگر مقتول از قومی بود که بینکم و بینهم میثاق، بین شما و بین اونها پیمان هست، فدیت مسلمت الى اهله، پس دیه تسلیم بشه به اهلش، و تحریر رقبت مؤمنه، و آزاد کردن گردن مؤمنی. پس در هر سه صورت کفاره بود. در دو صورت دیه بود، در یک صورت دیه نبود. در اون صورتی که مسلمانی کشته میشه اما در دارالکفر. خب اگر دیه نداشت، غلامی پول نداشت غلام آزاد کنه، یا پول داشت ولی مثل امروز غلام نیست، برده نیست، کفاره چی میشه؟ حالا خیلی از مردم هستن که تصادف میکنند، با ماشین میزنند، کسی را لگد میکنند، دیه میدهند، دیه را بیمه میده، خودش میده بالاخره، ولی به طرف کفاره کسی توجه نمیکنه. این کفاره مثل همون دیه مهم است. حق بندگان را میدهد، حق خدا را نمیدهد. ظلم بر خودش ظلم میکنه. لذا دیه باید داد.
دیه اگر داشته نباشد غلامی را یا غلامی گیر نیاد 2 ماه روزه 2 ماه پیاپی باید روزه بگیره، 2 ماه پیاپی روزه بگیره. اما اینجا جایگزین 2 ماه روزه 60 مسکین نیامده، پس رای دیگه برای 60 مسکین نیست. اگر کسی بیشتر از اینها را کشت، مثلا بعضی هستن راننده اتوبوس هست یه اشتباهی میکنه خواب میره 10 نفر کشته میشه، 10 نفر کشته میشه، خب 10 تا چی میده؟ دیه میده. به هر نفری چه کار میکنه؟ جداگانه دیه میده. اما کفاره هم 10 تا برگردنش است. 10 تا 2 ماه حساب کن چقدر میشه؟ 20 ماه داغون میشه. توجه شدید؟ حالا مجمع فقهی ما، مجمع فقهی اهل سنت، تقریبا 1 سال یا 2 سال پیش جلسه در همین ارتباط داشت که امروز که مردم متحمل دیه میشن و دیه های سنگینی، مثلا قتل چند نفره، توان روزه این همه نیست، چیکار باید بکنه؟ خب مجمع فقهی که اجتهادی کرد، بسیاری جاهای دیگه کسی که کفاره بر او باشه کفاره ادغام میشه. مثلا کسی کفاره روزه هست، 1 روز دیگه روزه رو میشکنه، این 2 تا کفاره ادغام میشه، یکی میشه. اما اینا اینجا 10 نفر هست، اینا ادغام نمیشند. بعضی گرچه میگن ادغام میشه، ولی قول درست اینه که ادغام نمیشه، 10 تا کفاره است. خب حالا چی کار بکنه؟ تبدیل بکنه به 60 مسکین هم تو قرآن نیامده. لذا این مجمع فقهای ما این اجتهاد را کردند، گفتند که این شخص احتیاطاً 1-2 ماه روزه بگیره و برای بقیه، برای هر یکی 60 روز طعام بده. مثلا از این 10 تا دیه 2 ماه روزه بگیره، این شد یکی که اگر ادغام شد همین روزه کفایتش میکنه برای هر 10 تا، و برای اون 9 تا دیگه 9 تا 60 مسکین غذا بده. 9 تا 60 مسکین چی کنه؟ غذا بده، که بالاخره هم به ادغام اعتماد کرده باشیم و هم تبدیل بکنیم دیه روزه را به چی؟ به مسکین. این هر 2 کار را مجمع فتوا داد، هر 2 کار را انجام بده، امید است که از گردن او چی بشه؟ ساقط بشه. لذا الله تعالی می فرماید فمن لم یجد، هر کسی نیافت، فصیام شهرین متتابعین، روزه 2 ماه پیاپی، توبه من الله، این برای قبول توبه از جانب الله است. یعنی کفاره را بده، جریمه بده تا خدا بر او رجوع کند. و کان الله علیما حکیما، الله عز وجل هر چیز را داناست و کارهای الله با حکمت است. و من یقتل مؤمنا متعمدا، این صورت 4 است. هر کسی مؤمنی را بکشد، عمدن بکشد، عمدن بکشد. حالا ببین این 2 تا جزا دارد، 1 جزای دنیوی دارد، 1 جزای اخروی دارد. جزای دنیوی را شما در سوره مائده انشاءالله میخوانید که قصاص است. و کتبنا علیهم فیها ان النفس بالنفس یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل، در بقره هم خواندید. اونجا جزای دنیویش بیان شده، اینجا جزای اخرویش. اینجا الله عز وجل می فرماید و من یقتل مؤمنا متعمدا، هر کسی مؤمنی را عمدن بکشد، فجزاؤه جهنم. ببین 5 چیز ذکر شده برایش، معلوم میشه که این غلیظترین چیز و بزرگترین گناه هست بعد از شرک به خدا. بزرگترین گناه بعد از شرک قتل نفس است.
اول فجزاء جهنم، جزای او جهنم است. دوم خالدا فیها، همیشه در اون جهنم میماند. سوم و غضب الله علیه، و خداوند بر او غضب فرموده، مورد خشم قرار داده. خب کسی که مورد خشم خدا قرار بگیرد، خدا میدونه دیگه چه شکنجه هایی برایش هست. چهارم و لعنه، و خداوند او را نفرین کرده، یعنی از رحمتهای خودش او را دور کرده. اصلا او امیدوار رحمت خدا نباشد که یک روزی او را ببخشد. پنجم و اعد له عذابا عظیما، این را خداوند به صورت مجمل فرمود که برای او عذاب بسیار عظیمی آماده کرده. اون عذاب عظیم چی هست؟ قرآن مشخص نکرده. شاید اگر الان گفته میشد برای ما قابل فهم و قابل درک نبود. خیلی چیزها در اون دنیا هستن که در این دنیا به ما گفته شده، اجمالا گفته شده، تفصیلشون را ما نمیدونیم. چون شاید این ظرفیتی که در این دنیا به ما داده شده، این ظرفیت برای فهم اونها چی باشد؟ کافی نباشد. پس خدای عزوجل این 5 چیز را بیان کردند. این جزای قتل عمد هست، کسی که مؤمنی را بکشد. حالا سوال اینجا است که آیا اگر کسی مؤمنی را بکشد کافر میشه؟ اگر کافر میشه، این همون چیزی است که معتزله و خوارج میگویند. اونا میگن هر مسلمانی که مرتکب کبیره بشه او کافر میشه، او از دایره دین و ایمان خارج میشه. خب از اینجا معلوم میشه خارج میشه، کافر میشه، چون کافر مخلد فی النار است، خالد فی النار است، همیشه در آتش است. مسلمان که همیشه در آتش نیست، حتما کافر شده. پس اون چیزی که اونها میگن ثابت، که انسان با گناهان کافر میشه، ما میگیم نه، انسان با کفر کافر میشه، با گناه کافر نمیشه. ولا یکفر بذنب در بعضی روایت ها آمده، اون بحث طولانی است، اونجا الان اینجا بحث نمی کنیم، که انسان به سبب گناه کافر نمیشه. خب پس اینجا چی؟ اینجا بعضی توجیه میکنند، بعضی توجیه میکنند که این برای چه کس، این اولا تغلیظ هست. تغلیظ هست یعنی جزای قاتل با غلظت و با شدت بیان شده تا انسانها بترسند، قتل نکنند. فجزاؤه جهنم خالدا فیها، خالدا فیها گفتند مراد مکث طویل است، مراد زمان طولانی هست. زمان طولانی را چی میگیم؟ خالد میگوییم. همینجا در دنیا شما نمیگید این برای همیشه این کار را باید بکند. خب اون همیشه زنده نیست که این کار را بکنه، همیشه یعنی تا زمان طولانی، تا زمانی که توانش هست. پس خالدن گفتند کنایه از چی هست؟ از مکث طولانی، زمان طولانی. این یک جواب. جواب دوم که به نظر این حقیر این جواب دوم قوی تر است و بسیاری از مفسرین همین گفتند، این قاتل، این جزا برای قاتل مستحل است. برای قاتل چی هست؟ مستحل. مستحل یعنی چه؟ یعنی کسی که خون ریختن مسلمان را حلال میداند، اعتقادش اینه که مسلمان را باید کشت، مسلمان را باید کشت. و ببینید اون کسی که میگه مسلمان را باید کشت، این عقیده را در خودش چیه؟ خودش کافر است، خودش کافر است. پس این جزای کافر است.
جزای مسلمان هم سنگین است که مسلمانی را بکشد، ولی کافر نمیشه اون مسلمان. اینجا بحث اون قاتلی است که قاتل کافر است. به چه دلیل؟ ببینی خداوند نفرموده و من یقتل رجلا متعمدا. خوب توجه کنید، استدلال از خود آیه هست. فرموده و من یقتل مؤمنا. از بیان این همه صفت این آقای زید چند صفت داره. یک صفتش اینه که رجل است، یک صفتش اینه که مال این شهر هست، یک صفتش اینه که عالم هست، یک صفتش اینه که شاعر هست، یک صفتش اینه که مؤمن هست. از میان این همه صفت مؤمن را ذکر کرده. معنیش اینه او را چرا میکشد؟ به خاطر ایمانش میکشد. او را چرا میکشد؟ به خاطر ایمانش میکشد. پس این قاتل خودش غیر مؤمن است، این قاتل خودش ایمان ندارد. چرا او را میکشی؟ چون مسلمان است میکشمش. نه اینکه سر زمین باش اختلافی داره، سر دعوا اختلافی داره، به این خاطر میکشم که مؤمن هست. همین را تفسیر مدارک گفته و من یقتل مؤمنا ای قاصدا قتله لایمانه. چرا قتلش را قصد کرده؟ به خاطر که او ایمان دارد. و هو کفر. این چی هست؟ اون کفر است. او قتله مستحلا لقتله و هو کفر ایضا. تفسیر مدارک. یا او را میکشد به خاطر اینکه قتل او را حلال میداند. خب کسی قتل مسلمان را حلال بداند این کفر است. پس چنین قاتلی همیشه در جهنم میماند. و بنده این را عرض میکنم که قرینه هم همین را نشان میده که منظور از این کشتن مؤمن کسی کافری که مؤمن را میکشد، مراد اون کافر است. چرا؟ ما قبل و ما بعد این آیات را ببین، بحث جهاد هست یا نیست؟ بحث جهاد هست. در جهاد شما می جنگید، شما مسلمانید. اگر شما برادر مسلمان خودت را اشتباها کشتی که خب حکمش آمد. اما کسی مسلمان را عمدن می کشد، اون کیه که مسلمان را عمدن می کشد؟ اون کافره. پس اینجا این جزا برای اون کسی بیان شده که چه کسی را مسلمانی را عمدن می کشد. عمدن می کشد به خاطر چی می کشد؟ به خاطر ایمانش، به خاطر مسلمان بودنش. پس اون قاتل کافر بدون شک. اون قاتل که کافر همه این جزاها برایش هست. یا ایها الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل الله فتبینوا. این حکم دیگری از احکام سلطانیه. این حکم ششم هست. عنایت داشته باشید اگر یه وقتی کسانی که ما فکر میکنیم اینا کافر هستند اما پیش ما اظهار ایمان بکنند، ما اجازه نداریم با اونها برخوردی که با کافران میکنیم با اونها بکنیم. خب ما فکر میکنیم اینا از ترس این کار را میکنند، باشه، مگر از درون قلبشون آمدیم. کسی که ظاهر میکنه مسلمانی را با او چه رفتار میشه؟ رفتار مسلمانی. حالا درباره شأن نزول این آیه چندین داستان ذکر کردند. یک قصه همین را ذکر کردند که مسلمانان جایی برای جنگ میرفتن پیش قومی، در مسیر از همون قوم کسی بود چوپانی بود، چند تا گوسفند داشت. او که مسلمانان را دید تسلیم شد، گفت السلام علیکم. سلام گفت، تا سلام گفت یکی از مسلمانان او را زد، شهید کرد یا او را کشت. خب گفتن چرا کشتی؟ گفت اون از ترس. گفت بالاخره او را کشتند و گوسفندانش را برداشتند، چون جنگ بود اونجا. الله عزوجل میفرماید نخیر، کسی که به شما سلام میگوید این دلیلش هست که او مسلمان شده. شما اجازه ندارید. شما به خاطر این 4 تا گوسفند میکشید، به خاطر غنیمتی که به دست میاد میکشید، دنیا میخوای، به خاطر کالای دنیا که انسان را میکشید. خب حالا این مسلمانان را جریمه هم نکردند، از اینها دیه قصاصی چیزی گرفته نشد، چون نمیفهمیدن این حکم برای بار اول نازل شد. ولی بعد از این حکم همین است.
هر کسی که پیش ما اظهار اسلام کرد، اظهار ارادت کرد، گرچه فکر میکنیم این داره دروغ میگه، باید مواظب باشیم، ولی نزنیم تو زندان شکنجهش بدیم که ازش به زور اعتراف بگیریم که بگوید بله من از اونها هستم. الله می فرماید یا ایها الذین آمنو، ای کسانی که ایمان آوردید، اذا ضربتم فی سبیل الله، زمانی که شما رفتید در راه خدا، فتبینوا، تحقیق کنید، بررسی کنید، ولا تقولوا لمن القا الیکم السلام لست مؤمنا، نگویید به اون کسی که القا کرده به سوی شما سلام، یعنی سلام گفته، شما نگویید لست مؤمنا، تو مؤمن نیستی، از ترس میگی. تبتغون عرض الحیات الدنیا، شما می طلبید کالای زندگی دنیا را. شما دنبال دنیا هستید یا دنبال دین داری؟ فعند الله مغانم کثیرا، نزد خداوند غنیمت های زیادی هست. مال و دنیا پیش خدا زیاد، خدا به شما میده، نکنید به خاطر دنیا کسی را نکشید. الله تعالی میفرماید کذالک کنتم من قبل، تا همین دیروز خود شما هم همین طور بودید. یعنی چی؟ یعنی غیر مسلمان بودید، یهو آمدید مسلمان شدید، لذا خود شما تازه از کفر به اسلام آمدید. فتبینوا، پس چیکار بکنید؟ بررسی بکنید. ان الله کان بما تعملون خبیرا، بدون شک خداوند به حال شما خبر دارد، اون چی که عمل میکنید خداوند خبر دارد، از احوال شما مطلع هست. لا يستوي القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر. خب بحث جهاد بود، هم جهاد هم هجرت، اما اینجا خداوند عزوجل فضیلت کسانی که در راه خدا جهاد می کنند نسبت به کسانی که نشستند تو خونه و کاروبار می کنند را بیان می فرماید. هیچ وقت اینها از نظر فضیلت با هم برابر نیستند. مجاهد را الله فضل داده، به او جایگاه داده. الله می فرماید لا یستوی القاعدون، برابر نیستند نشستگان من المؤمنین، از مؤمنین. اونایی که نشستند از چه نظر برابر نیستند؟ از نظر ثواب و اجر، از چه جهت؟ ثواب و اجر. البته اونی که نشسته نه معذور، غیر اولی الضرر، غیر معذور. اولی الضرر یعنی کسی که دارای ضرر است، دارای مرض است، مریضی است. شاه ولی الله فرموده غیر معذورین. معذورین استثناء، اون کسی که دلش میخواد برای جهاد بره ولی معذوره، پاش شکسته، فلج شده، خب اون جدا است، خدا به او اجر میده. خب پس اونایی که نشستند برابر نیستند. والمجاهدون فی سبیل الله، و مجاهدان یعنی اون نشستگان قائدون و مجاهدین برابر نیستند. اونایی که جهاد میکنن به اموالهم و انفسهم، با مالهایشان و جانهایشان، با مال و جان جهاد میکنه. الله میفرماید فضل الله المجاهدین باموالهم و انفسهم علی القاعدین درجه، بلکه فضیلت داده الله عزوجل مجاهدان را، آنهایی که جهاد میکنن با مالشان با جانشان، علی القاعدین درجه، بر آنهایی که نشسته هستند چندین درجه، چند درجه بهتر است. اما اونی که نشسته مسلمان است، اون هم خدا به او هم وعده بهشت داده. و کلا وعد الله الحسنى، هر یک را الله عزوجل وعده چی داده؟ بهشت داده. اما کجا اون مجاهد، کجا جایگاه او که نه برای مالش پروا داره نه برای جانش پروا داره، همه را در راه خدا میده. پس این سلسله مراتب و سلسله درجات هست. وفضل الله المجاهدين على القاعدين اجرا عظيما، و فضیلت داده الله عزوجل مجاهدان را بر قاعدان، بر اونهایی که بدون عذر نشستن، اجر عظیم. معلوم میشه که همیشه کسانی که در راه جهاد هستند یا فعالیت دینی هستند
این فعالیت های تبلیغی، فعالیت های فرهنگی، اینا هم فعالیت های دینی، اینا هم از اون کسانی که نشستند و بس دست بالای دست دارند و فقط 5 وقت نماز خودشون را میخوانه، اینا فضائلشون خیلی بیشتر است، درجاتشون خیلی بیشتر است. چقدر؟ درجات من، درجات یعنی چندین درجه فضیلت داده اینها را از جانب خودش، و مغفرتن، و مغفرت وعده داده به اینها، و رحمتا، رحمت، خدای تعالی اینها را مغفرت و رحمت وعده داده. و کان الله غفورا رحیما، و خداوند عزوجل بخشاینده و مهربان هست. خب حالا ما 2 گروه را خواندیم، یک گروهی که مجاهدین هستن، یک گروهی که قائدین هستن. قائدین از چی؟ قائدین عن الجهاد. حالا بعد از این در رکوع بعدی قائدین عن الهجرت را میخوانیم. یک گروه دیگه نشستن هجرت نمی روند، هجرت نمی کنه. چرا؟ دل نمی کند از مغازه، دل نمی کند از کشاورزی. اینجا که بماند ایمانش، دینش در خطره، فرزندش، نسلش در خطره، هجرت برش فرضه. لذا الله تعالی اینها را مجرم میداند. اینها در روز قیامت در محضر الله حاضر میشند. اونهایی که ما قبلا خواندیم اینا اونا هستند که توانایی هجرت داشتند و نکردند. اگر در همون حال بمیرند در محضر الله پیش میشوند. الله تعالی صحنه از آخرت ذکر میفرماید. الله میفرماید ان الذين توفاهم الملائکه ظالمی انفسهم، همانا آنهایی که ملائکه جانهایشان را میگیرند، ملائکه اونها را وفات میدن، یعنی جانهایشان را میگیرند، در حالی که این افراد ظالمی انفسهم، ظلم کننده هستند بر خودشان. چرا ظلم کردن؟ زیرش بنویسید به دلیل عدم هجرت با وجود قدرت. قدرت داشته و هجرت نکرده. قالوا فیما کنتم، به آنها میگویند در چه وضعی بودید شما، چرا شما هجرت نکردید؟ قالوا كنا مستضعفین فی الارض، آنها میگویند ما در زمین مستضعف بودیم، مغلوب بودیم، ضعیف بودیم. الله اونها را بازخواست میکنه، ملامت و سرزنش میکنه. قالوا الم تکن ارض الله واسعة، گفت میگویند، یعنی از طرف الله به اونها میگویند، فرشتگان میگویند الم تکن ارض الله، آیا زمین خدا فراخ نبود، فتهاجروا فیها، که هجرت کنید در آن زمین خدا. لذا شما که هجرت نکردید، فرضی را انجام ندادید، فاولئک مأواهم جهنم وساءت مصیرا، این افراد، این گروه جایگاهشان جهنم هست و جای رجوع بسیار بدی هست، مرجع بسیار بدی. الله نجات بده. پس اینها جایگاهشون جهنم. البته یک گروه استثناء است، اونهایی که توانایی نداشتند، اونهایی که پول کرایه نداشتند، اونهایی که راه بلد نبودند، پیر و ضعیف بودند، نحیف بودند، اونها را الله استثناء می فرماید. الا المستضعفین من الرجال، مگر آن مستضعفین از مردان، مردان ضعیف، و النساء و زنها، و الولدان و بچه ها، آن بچه هایی که لا یستطیعون حیلتا، اونها حیله نتوانست انجام بدن، یعنی تدبیری، برنامه‌ای، تدبیری نداشتند. ولا یهتدون سبیلا، و راه را هم بلد نبودند، جای هم بلد نبودن، نمیدونستن کجا برن، چه کار کنن. فاولئک عسى الله ان یعفو عنهم، اینها امید هست که خدا اینها را معاف کند، امید هست یا وعده خداست. و کان الله عفوا غفورا، چرا؟ چون الله عفو کننده و بخشاینده است. الله سخت نمیگیره اینها را که مستضعف بودن، توانش را نداشتن، الله نادیده میگیره.
و من یهاجر فی سبیل الله یجد فی الارض مراغما کثیرا وسعه. اما اینجا خدای عزوجل ترغیب میده به سوی هجرت، ترغیب میده به سوی هجرت و موانع هجرت را رفع میکند و بسیاری از خطرات و احتمالاتی که انسان گاهی فکر میکنه به اونها، الله تعالی اون موانع را رفع میکنه، دور میکنه. ببین ما فکر میکنیم که اگر هجرت بکنیم، مثلا گاهی خدای نکرده در جایی هستیم که احساس خطر میکنیم برای ایمانهای خودمون، ایمان نسلمون، آیندهمون، چنان حاکمانی، چنان کفاری بر ما مسلط شدند و اشغال کردند که اصلا اجازه دین و دینداری نمیدهند، اصلا اجازه حجاب نمیدن، اجازه مسجد نمیدن، اجازه درس دین نمیدن. خب اون وقت باید چیکار کرد؟ هجرت کرد. حالا کسی میگه من هجرت کنم کجا برم؟ جایی نیست. الله تعالی در این آیه میگه جا را خدا درست میکنه. اقامتگاه میبینی در زمین، زیاد میبینی، خیلی جاها من در زمین دارم. خب چی بخورم؟ همه سرمایه من اینجا هست، اینجا باغ دارم، زمین دارم، مغازه دارم. الله میفرماید از نظر مالی هم خداوند زیاد داره. خدا وعده میکنه وسعت مالی هم به شما بده، شما را از نظر مالی هم خودکفا بکنه، مستغنی بکنه. این وعده الهی است برای مهاجر، کسانی که هجرت میکنند. و بنده همیشه این نوع آیات را که میخوانم، چین این آیات زیاد در قرآن میآید، میگم به عزیزان شما فکر بکنید کسانی که هجرت کردند، با دست خالی هجرت کردند، بالخصوص در این اواخر مردم افغانستان هجرت کردند. اون سالهایی که نظام کمونیستی بود، بعدا متاسفانه اختلافات داخلی بود، ولی اون زمان که نظام کمونیستی بود، اونایی که اوایل هجرت کردند، اونا وقتی که کودتا شد و نظام کمونیستی و نظام شوروی اونجا قرار بود حاکم بشه، هم در تعلیم هم در تمام مسائل، اون زمان مردمی که هجرت کردن و تا به حال بعضی ها هم هنوز در حال هجرت هستند، اونا فقط برای حفاظت دینشون هجرت کردند. نیاتشون الان خیلی هستن برای کارگری میایند، بحث ما با اینها نیست که اینها چه سختی های را میکشن، اینا برای کار میاند کشورهای دیگه میرند کار میکنن، بعضی ترکیه میرند، بعضی اروپا میرند، بعضی ایران میاند. ولی اون زمان کسانی که هجرت کردن برای دین و حفاظت دین و بچه‌هایشون آمدند. الله عزوجل هم بر اونها خیلی لطف کرد، هر جا رفتند هم خیر دیدند هم خیر رساندند و آباد شدند و آباد کردند. هر جا که اینها رفتند، حتی اون شهرها هم آباد شد، خودشون هم آباد کردند. و امروز اگر شما مطالعه بکنید در جاها و کشورهایی که اینها هجرت کردند، هنوز اثرگذار هستند، همینها اثرگذار هستند. بازارها به دست همین گروه هستند، به دست مهاجرین هستند. بزرگترین تاجران بازارهای بزرگ، بازارهای بندری مثل بازار کراچی، بازار دبی، بازار جده، بازار نمیدونم کشورهای خلیج، به دست همین افراده، به دست مهاجرین هستند. اینها معلوم میشه که خداوند عزوجل که اینها هجرت کردند، خدا به همه چیز را به اونها نشان داد. شاید قبلا خیلی فقیرم بودند. پس این وعده یه وعده ای هست که شما اگر الان بررسی بکنید و مطالعه بکنید و حتی برید تحقیق بکنید، به نتیجه می رسید که این وعده واقعا ان الله لا يخلف الميعاد. الله می فرماید و من یهاجر و اذا ضربتم في الارض، ببخشید، و من یهاجر فی سبیل الله، هر کسی هجرت می کند در راه الله، یجد فی الارض مراغما کثیرا، می بیند در زمین جایگاه های زیاد. مراغم جایگاه، اقامتگاه.
اقامت برای سکونت زیاد میبیند. و سعه و همچنین وسعت و فراخی میبیند. و من یخرج من بیته مهاجرا الی الله و رسوله. اما اگر رفت در هجرت فوت کرد، الله می فرماید هر کسی خارج بشه از خانه اش در حالی که هجرت بکند به سوی خدا و رسولش، ثم یدرکه الموت، سپس موت او را دریابد، فقد وقع اجره علی الله، همانا اجرش واقع شد بر الله. علی الله تفضلا، خدا بر خود لازم کرده، فضل میفرماید، اجر میده. خب انسان میمیرد، اگه همونجا کشور خودش بماند هم میمیرد، ولی در راه هجرت مرده، خدا بهش اجر میده. و کان الله غفورا رحیما، الله عزوجل بخشاینده و مهربان هست. و اذا ضربتم فی الارض فلیس علیکم جناح ان تقصروا من الصلاة. حکم دیگری از احکام سلطانیه هست. این درباره که وقتی برای سفر میرید، برای جهاد میرید، نمازها را قصر کنید. خداوند عزوجل رخصت داده. الله میفرماید هرگاه که سفر کردید در زمین، ضرب فی الارض بمعنی مسافرت، فلیس علیکم، بر شما گناهی نیست، ان تقصروا من الصلاة، اینکه نماز را قصر کنید. نماز را قصر کنی گناهی نیست. یعنی چه؟ معنیش اینه که نماز را اگر قصر بکنید فکر میکنید که اجرم کم میشه. نه، اجر شما در همین 2 رکعت کامل به شما میرسه. فکر نکن که برات گناه است. اما خود قصر لازم هست، بالخصوص احناف میگن واجب هست. یعنی اگر شما قصر نکنی، بگی نه من خشکی میکنم و همون 4 رکعتم را کامل میخوانم، شما از نظر فقهای احناف گناهکار شدید، ترک واجب کردید. چرا؟ چون که ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها میفرماید تمام نمازها 2 رکعت فرض شدن ابتداءً، بعداً اقرت صلاة السفر، نماز سفر به همون 2 رکعت باقی ماند، و زیدت صلاة الحضر او کما قال، و نماز حضر 2 تاش 4 تا شد، 2 تا دیگه اضافه شد. پس اصل همون 2 رکعت هست. بنابراین انسان وقتی که به سفر می رود نمازش را چی می کند؟ قصر می کند. اما چه مدتی؟ فقهای احناف معتقدند که انسان با سیر سواری، با سیر شتر وقتی میره 3 روز راه باشه، مسافت به اندازه 3 روز باشه، که مثلا شبها انسان از غروب به تا صبح استراحت میکنه، روزها از صبح تا غروب راه میره. 3 روز که بقیه فقها فتوا دادند 48 میل به اصطلاح. حالا احناف هم همون 48 میل را میگویند، چون الان کسی سیر شتر می الان 48 میل چقدر چند کیلومتر؟ در گذشته فتوا میدادن 96 کیلومتر، تو کتاب ها همین نوشته. اما تحقیقات جدیدی که شده 2 قول دیگه هست. یک قول هست 88 کیلومتر، بسیاری از فقهای ما بر همین 88 فتوا میدهند. اما آخرین تحقیقی که مال مفتی رشید احمد رحمه الله هست، لودیانوی، و ایشون دقیق حساب کرده و دلایل بسیار زیادی در فتاوای خودش هم نوشته. ایشون میگه 77 کیلومتر و 800 متر، یعنی همون 78 کیلومتر تقریبا. الان بیشتر مجامعی که در پاکستان هستند و مجمع فقهی، اینجا بر همین فتوا عمل میکنند، 78 کیلومتر. لذا اگر به این اندازه کسی به مسافرت رفت، اون مسافر حساب میشه و نماز خودش را قصر بکند و قصر لازم هست. اما اینجا در آیه میفرماید ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا،
اگر خوف کردید، یعنی از ظاهر آیه اینطور معلوم میشه که قصر در چه صورتی است؟ در صورتی که ما خوف داشته باشیم، ناامن باشه سفر ما. اگر حالت امنیت بود دیگه قصر لازم نیست، اما اینطور نیست. این قید اتفاقی هست، چون اون زمان بیشتر اینطور اتفاق میفته، بیشتر سفرها همراه با خطر بود، لذا اون چیزی که واقعیت هست اون را بیان کرده. بیشتر سفرها چی بود؟ با خطر بود، با خوف بود، یا مثلا دشمن بود، یا دزدها بودند، رهزنها بودند. به این خاطر اون چیزی که واقعیت سفرها بود اون را قرآن بیان کرده. الان هم سفرها خطرات خودش را دارند، نوع خطرات فرق میکنه. حالا هم خطر دزد هست که تو راه ببندد، راه بندانی میشه. خطر تصادف هست، خطر دشمن هست، خطر سقوط هواپیما هست، خطر غرق شدن کشتی، همه چیز هست. پس خطر این چون معمولا سفر با خطر است، و الا لازم نیست. اگر سفر پر امنی بود دیگه اونجا قصر نیست، نه، سفر مطلقا قصر داره. ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا، همیشه این دشمنان که شما که دشمن آشکار هستند برای شما مزاحمت ایجاد میکنند. خب حال وقتی که خطر هست و میخواهید نماز بخوانید، 2 رکعت نماز میخوانید در سفری، ادامه همون هست. خب چه کار میکنی با خطر؟ اگر نماز بخوانید از چی میمانید؟ از دشمن امکان داره از فرصت سوء استفاده بکنه. چنانچه در یکی از جنگ ها که نماز ظهر را خواندند، بعد از نماز دشمن به یادش آمد، گفت که ما خیلی اشتباه کردیم، این مسلمانان نمازی که میخوانند اصلا تو این دنیا نیستند، در اون شرایط بهترین فرصتی که بهشون حمله بکنیم و اینها را از بین ببریم. اینها اصلا متوجه نمیشند. گفتند خب عصر یک نماز دیگه میخونند، همون وقت این کار را میکنیم. وقتی که آماده شدن که عصر این کار را بکنه، این آیه نازل شد، آیه صلات خوف نازل شد. به رسول الله صلی الله علیه وسلم دستور داده شد که امامت بکند یک گروهی را. الان صلات خوف روایت هاش بیشتر در سنن ابو داود با تفصیل آمده، صورت های زیادی داره، همه صورت های درستی هستند. اون چه که در این آیه گفته شده اینه که با یک گروه 1 رکعت بخواند، چون 2 رکعت میخوانند. این یک رکعت را که با این گروه خواند، اینها بعد از تمام شدن رکعت یک گروه دیگه در مقابل دشمن بیستد، سنگر را بگیرد که دشمن اگر آمد دفاع بکند. اینها که نمازشون 1 رکعتشون تمام شد، اینها اسلحه بگیرن برند و اون گروه دوم بیاد پشت سر رسول الله بخواند. بعد رسول الله وقتی که سلام گفت دیگه این گروه دوم نمازش را خودش را تکمیل میکنه، اون گروه اول هم نماز خودش را تکمیل میکند. پس به این صورت یک گروه در مقابل دشمن هستند. این نماز خوف مخصوص رسول الله و زمان رسول الله نیست، الان هم هست. البته در صورتی هست که همه میخوان پشت سر یک امام بخوانند. خود در زمان رسول الله امامت کسی دیگه درست نبود مگر اینکه خود رسول الله امر بفرماید. اما امروز میشه که یک گروه پشت سر یک امام بخواند، یک گروه دیگه پشت سر یک امام بخواند. لذا الله می فرماید و اذا كنت فیهم، هرگاه در میان اونها بودی، فاقمت لهم الصلاة، نماز را برای اونها قائم کردی، فلتقم طائفة منهم معك، باید بایستد یک گروهی با شما، وليأخذوا اسلحتهم، اینها اسلحه خودشون را هم به دست بگیرند. فاذا سجدوا، هرگاه این گروه سجده کرد، فلیکونوا من ورائکم، اینها باشند پشت سر شما، یعنی اونجا برند سنگر را بگیرند مقابل دشمن. ولتأتی طائفة اخرى، باید بیاید اون گروه دیگری که لم یصلوا، نخواندن نماز، فلیصلوا معک، اونها یک رکعتشون را بخوانند. ولیأخذوا حذرهم و اسلحتهم، باید بگیرند آمادگی خودشون را و اسلحه خودشون را، یعنی آماده باشند در نماز هم اسلحه بدوش باشد.
علت این نماز خوف به این صورت چیه؟ ود الذین کفروا لو تغفلون عن اسلحتکم و امتعتکم. الله میفرماید دوست دارند کفار که شما غافل بشید از اسلحه خودتون و از کالاهای خودتون. فیمیلون علیکم میلة واحده، بر شما حمله بکنن، یک بار حمله بکنن شما را از بین ببرن. خب ولا جناح علیکم ان کان بکم اذى من مطر، اسلحه باید حتما بپوشیم، بدوش باشد. بله البته رخصت هایی هم هست، گناهی نیست بر شما. اگر اذیت بودید، مشکل و مریضی داشتید، من مطر از باران، او کنتم مرضى یا مریض بودید، ان تضعوا اسلحتکم، اسلحه را به زمین بگذارید. اما و خذوا حذرکم، شما آمادگی خودتون را بگیرید. ان الله اعد للکافرین عذابا مهینا، الله عزوجل آماده فرموده برای کافران عذاب ذلتبار، لذا خدا به وسیله شما اونها را عذاب میده و از بین میبره. خب این در حالت خوف است. اما نماز که تمام شد، ذکر خدا، یاد خدا به هر صورت بکنید. برای ذکر قبلا خواندیم هیچ شرایطی نیست، نه شرایط زمانی هست، نه مکانی هست، نه حالت خاصی. ایستاده میتونه ذکر کنه، نشسته، خوابیده، راه رفتن، دویدن، با طهارت، بدون طهارت. خدای تعالی به همه احوال اشاره میفرماید. فاذا قضیتم الصلاة، زمانی که نماز را تمام کردید، فاذکروا الله قیاما، الله را یاد کنید ایستاده، و قعودا نشسته، و علی جنوبکم به پهلو خوابیده. فاذا اطمأننتم، زمانی که اطمینان یافتید از سفر و از خوف، فاقیموا الصلاة، نماز را مطابق شرایطش برپا بکنید، مطابق قوانینش برپا بکنید. ان الصلاة کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، علت اینه که همانا نماز هست بر مؤمنین فریضه موقتی، یعنی وقتی دارد. کتاب یعنی فریضه، موقوتا که وقتش تعیین شده هست، معین. وقتهایش چی هست؟ تعیین شده، در همون اوقات تعیین شده با شرایط خاص بخوانید. ولا تهینوا فی ابتغاء القوم. خب در وسط بحث جهاد نماز هم آمد، اما اصل بحث جهاد است. اینجا خدای عزوجل هم تسلی میده، هم ترغیب به سوی جهاد میده. ضربه در احد خوردیم، الله عزوجل میفرماید این ضربه باعث تضعیف روحیه نشه. اگر امروز شما ضربه زدید، ضربه خوردید، دیروز ضربه زدید. اگر امروز الم و درد، رنج متوجه شما شده، دیروز برای دشمنان شما بوده. لذا این الله عزوجل همیشه اون میدان کارزار را گاهی به یکی میده، گاهی به یکی میده. و تلک الایام نداولها بین الناس. اما یک فرقی شما با کفار دارید، شما اعتقاد دارید، اونها اعتقاد ندارند. شما ایمان و باور دارید، اونها ایمان و باور ندارند. شما فردای قیامتی دارید، اونها فردای قیامتی ندارند. به خدا امید دارید، اونها ندارند. پس شما باید روحیتون چند برابر اونها قوی باشه. الله می فرماید ولا تهنوا فی ابتغاء القوم، در طلب و تعقیب قوم سست نباشید. چون رسول الله صلی الله علیه وسلم با صحابه تعقیب کردند، تا دورم تعقیب کردند. اونها فاصله گرفتن. الله می فرماید ولا تهنوا فی ابتغاء القوم، در طلب قوم سست نشید، در تعقیب آن. چرا؟ ان تکونوا تعلمون، اگر شما دردناک شدید، المناک شدید، یعنی ضربه خوردید، فانهم یعلمون، همانا آنها هم دردناک شدند، کما تعلمون، همان گونه که شما دردناک شدید، اونها هم ضربه خوردند همونطور که شما ضربه خوردید. اما چه فرقی هست؟ و ترجون من الله ما لا یرجون، اما شما امیدوار هستید از الله آن چیزی که اونها امیدوار نیستند. شما امیدی دارید که اونها این امید را ندارند.
وكان الله عليما حكيما. الله عز وجل هر چیز را داناست و کارهای الهی با حکمت است. انا انزلنا الیک الكتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک الله. این حکم نهم و آخرین حکم از احکام سلطانیه هست که در این سوره بیان شده. الان بعدا یک سری تعلیقات بر این احکام هم هست، اما این حکم نهم هست. گفتیم 9 تا از احکام سلطانیه هستند، حاکم هستند. خلاصه این حکم اینه که حاکم وقتی که فیصله میکنه بین 2 تا خصم به عدل فیصله بکند، هیچ وقت از یک گروه حمایت نکند، تحت تأثیر حرفای یک طرفش هم نباشد، تحت تأثیر پشتیبانی و حمایت بقیه مردم از او نباشد. واقعیت را بررسی کند، سعی کند بر اساس واقعیت فیصله بکند. چنانچه این آیات اشاره به جریانی دارد که خلاصه اون جریان این هست: یک شخصی بود از قبیله بنی ابیرق به نام یا بشر یا طعمه ابن ابیرق. خب این بشر ابن ابیرق یا طعمه آدم منافقی بود، حتی بر علیه مسلمانان گاهی اشعاری می سرود، حجو می کرد، مسلمانان را مسخره می کرد و بعدا این اشعار را نسبت می داد به کسانی دیگه. می گفت این شعر را من نگفتم، فلانی این شعر را سروده، فلانی این شعر را گفته. دشمن مسلمانان بود و چون که ظاهرش مسلمان بود، باطن داشت ضربه میزد. خدای تعالی این رسوا کرد. سالی بود که سال قحط بود، چیزی گیر نمی آمد. یک کاروانی آمد از جایی و یکی از صحابه به نام رفاعه بن زید، که این رفاعه عموی حضرت قتاده بود، این رفاعه بن زید رفت از اون کاروان یک کیسه آرد خرید، آرد خوب مرغوب سفید، و این آردها را بالا یک انباری داشت، بالای خانه اش اونجا انباری داشت، تو اون انباری گذاشت. اونجا سلاح هم داشت، سلاح جنگی، الان شمشیر بود یا نیزه بود، هرچی بود اونجا اسلحه هم داشت. کنار همون سلاحش این آردها را هم گذاشت. این بشر یا این طعمه چه کار کرد؟ در صدد بود، تعقیبش کرد. خلاصه رفت از یک طرف سوراخی کرد اون انبار را و اون کیسه را دزدید. اون سلاح را هم برداشت، سلاح را هم برداشت، اینها را آورد. وقتی که آورد به نوعی اونها مشکوک شدند، بر طعمه مشکوک شدند. حالا بعضی تفسیرها نوشته که وقتی که آورد بعدا متوجه شد که کیسه سوراخ بوده، بنابراین پیش یک یهودی برد به نام زید ابن یاسمین. به اون یهودی اینها را امانت داد، گفت اینا امانت که اگر اونها دنبال کردند آمدند خانه یهودی برند، چون که آثار اونجا میره. بعضی میگویند که نه، خونه خودش برد. بالاخره اونها مشکوک شدند. وقتی که مشکوک شدند این به کسی دیگه تهمت زد. الان بعضی میگن به همون یهودی، بعضی میگن یک مسلمانی بود، صحابی مخلصی بود به نام لبید. اون لبید را تهمت زد. بالاخره قبیلهش بنو ابیرق جمع شدند و گفتند که شما به ما تهمت زدید. حضرت رفاعه بن زید برادرزادش قتاده را پیش رسول الله فرستاد. اون قتاده کل جریان را تعریف کرد برای رسول الله. رسول الله فرمود که ما بین اینها چی میکنیم؟ فیصله میکنیم. اینها را خواست. اونها همون اسید ابن عروه که یک
صحابی بود، اون را به عنوان وکیل دفاع برای خودشون گرفتن و قوم هم تمام از همین دزد حمایت کرد بدون تحقیق، اونا خبر نداشتند. حمایت که گفت این بیگناه هست و حتی به رسول الله گفتن چطور یک مسلمانی را بدون دلیل و مدرک تهمت میزنند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هم وقتی دید مدرکی ندارند به حضرت قتاده گفت چطور شما یک انسانی را بدون اینکه دلیل داشته باشید تهمت دزدی میزنید، درست نیست برای شما. حضرت قتاده رفت با عمویش صحبت کرد، با رفاعه صحبت کرد، گفتن که شما دلیل ندارید دارید تهمت میزنید. عمویش هیچی نگفت، صبر کرد، مدرکی نبود تا اینکه الله عزوجل این آیات را نازل فرمود که در این آیات اون حقیقت واضح شد. وقتی که این آیات نازل شد اون بشر یا اون طعمه رسوا شد، بدنام شد، دزدیش ثابت شد، آخر اعتراف کرد، آردها را پس داد، آردها را پس داد و خودش از رسوایی از اینجا گریخت و فرار کرد. اونایی که ازش حمایت کرده بودن یا اون صحابی که وکالت او را به دست گرفته بود، او آمد خدمت رسول الله معذرت خواهی کرد. این به ظاهر مسلمان نبود، مرتد شد، رفت کجا رفت؟ خونه یک زنی، اونجا در مکه زنی را گفت که من اینجا جا بده، اون تو خونه خودش جایش داد. مدتی تو خونه اون زن بود و بر علیه مسلمانان شعر می گفت. حضرت حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنه شعری را در هجو او سرود، در مذمت او، که تو که دزدی کردی، دزد بودی و از اینجا فرار کردی. او زن شنید که این دزد هست و اینجا آمده پناه به من برده، او از خونه خودش بیرونش کرد. اون که از خونهش بیرون کرد سرگردان بود، جایی در مکه نداشت، تا اینکه یک شب دیگر میخواست که بره دزدی بکنه در همون مکه. از دیوار کهنه بالا رفت که دزدی بکنه، دیوار سرش افتاد، همونجا مرد و کشته شد. الله تعالی اینطور کشت او را و رسوایش کرد. لذا الله تعالی این مطلب را به پیغمبر میفرمه، یعنی حاکمان نباید بدون دلیل از کسی حمایت کنن، باید بررسی بشه. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق، همانا ما نازل کردیم به سوی تو کتاب را به حق نازل کردیم. لتحکم بین الناس بما اراک الله، تاکه شما حکمیت کنی، فیصله کنی بین مردم بر اساس اون چیزی که خدا به شما نشان داده. ولا تکن للخائنین خصیما، و نباش تو برای خیانت کنندگان خصیم اونها نباش، یعنی مدافع اونها نباش، خصم از سوی اونها نباش، برای اونها دفاع نکن. واستغفر الله، این تذکر است به رسول الله صلی الله علیه وسلم، از الله مغفرت و معافی بخواه، به خاطر همین دفاع بی جهت. ان الله کان غفورا رحیما، همانا الله بخشاینده و مهربان است. ولا تجادل عن الذین یختانون انفسهم، جدال نکن، دفاع نکن از آنهایی که یختانون انفسهم، آنها بر خود، اونها در دلشان خیانت میکنند، یعنی خیانت میکنند و در دل میدانند. ان الله لا يحب من كان خوانا اثیما، همانا الله دوست ندارد هر اون انسانی که خیانتکار و گناهکار و بدکار باشد. این همه خیانت ها با این هست، همه فسادها با این هست. یستخفون من الناس، الله تعالی کیفیت درونیشون را میگه که اینها که در حال فساد و شرارت هستند از مردم خجالت میکشند، از خدا خجالت نمیکشند، چون ایمان ندارد، منافق هست، ایمان نداره، لذا از مردم خجالت میکشد. یستخفون من الناس، خجالت میکشد از مردم. ولا یستخفون من الله، از الله خجالت نمیکشد، در حالی که اگر انسان فکر بکند، به صفات پروردگار فکر بکند، از الله باید بیشتر خجالت بکشد، چون جایی که خدا با ماست مردم نیستند.
شب وقتی که ما تنها میشیم اونجا رب با ماست، ما را میبیند. اونجا نباید گناه بکنیم، اونجا نباید اشتباه بکنیم. و هو معهم اذ یبیتون ما لا یرضا من القول، همانا آن الله با آنهاست. اذ یبیتون، وقتی که شب سپری میکنند، شب بیتوته میکنند و در شب با هم دیگه جلسه و محفل تشکیل میدهند بر آن چیزی که الله راضی نیست از سخن. این اشاره به چی هست؟ این نکته را خدمت شما ذکر نکردم که وقتی که این بشر را تهمت زدند، شب همه جمع شدن خونه بشر، قومش و فامیلش، و قوم و فامیل از خیانتش خبر نداشت. گفتن چطور دفاع بکنیم. اینها با هم جمع شدند که از بشر دفاع بکنند، فردا کی را وکیل بگیرند، کی صحبت بکنه، چه استدلالاتی بشه بر علیه اون یهودی که زید ابن یاسمین هست، یا بر علیه اون مسلمانان، اون مسلمان که لبید بود او را متهم کردن، چه استدلال بیاریم. مثلا این استدلال ببینید، آثار آرد میره به خونهش میرسه، آرد تو خونه اون گرفته شد، چون اون یهودی گفت که این بشر یا تومه آورده به من امانت داده. بالاخره اینها شب با هم مشوره میگه. همه این مشوره در راستای دفاع از یک مجرم بود. الله تعالی میفرماید از خدا بترسید و از خدای عزوجل حیا داشته باشید. شما که شب با هم منشینید و جلسه میگیرید و اون سخنهایی را میگویید که ما لا یرضا من القول، اون قولی که خدا بر اون راضی نیست. خدا با شما هست، خدا نظارگر هست، خداوند تمام اعمال شما را بینا هست، میبینه شما چیکار میکنید. لذا این آیه باید یک تلنگری باشد و تذکری باشد برای تمام کسانی که محفلهای شبانه دارند، بزمهای شبانه دارند. بسیاری از جوانها هستند شب دور هم مینشینند و تو این جلسات و در این بزمهای شبانهشان چه مشکلاتی دارند، چه گناهی، چه معصیتی، چه خدا فراموشی. بعضی ها ورق بازی و پاسور بازی میکنن، بعضی ها قمار میکنن، بعضی ها می مینوشن، عرض کنم شراب میخورن، بعضی ها دود مصرف میکنن، بعضی ها چه نقشه ها و چه توطئه هایی بر علیه بقیه مسلمانان. هر کاری که ما در این بزمهای شبانه میکنیم، دور هم جمع میشیم، الله میفرماید و هو معهم، اون رب با شماست. اون رب دوربینهایش تمام حرکات شما را، تمام اعمال و افعال شما را ثبت و ضبط می کند. مواظب باشید. وقتی که این ایمان و انگیزه در درون یک مسلمان باشه، اون شب وقتی که تنها بشه یا با دوستانش بشه هم خلاف نمی کند. لذا الله می فرماید و هو معهم اذ یبیتون ما لا یرضا من القول، الله عزوجل با اونها همراه است. اذ یبیتون، زمانی که اونها شب سپری می کنند، ما لا یرضا من القول، بر اساس اون چیزی که الله از اقوال اونها راضی نیست، بر اساس اون اقوال با هم جمع می شوند. و کان الله بما یعملون محیطا، و نه تنها جلسات شبانه شما را الله در نظر داره، خدا به تمام اعمال شما احاطه کننده است. تمام اعمال شما زیر نظر پروردگار است، چه در مغازه هستی، چه در خانه هستی، چه در مسجدی، چه در بازاری، چه در صحرا و جنگلی، همه جا خدا با تو هست و اعمالت تحت احاطه خداست به اعتبار علم. حال الله عزوجل این کسانی که از اون بشر منافق حمایت کردند، اینها را توبیخ می فرماید، سرزنش می فرماید. ها انتم هؤلاء، خبردار شما اینهایی که از او دفاع کردید، جادلتم عنهم فی الحیات الدنیا، شما از این مجرم، شما از این فاسد، شما از این دفاع کردید در زندگی دنیا. خب در دنیا شما آمدید از او دفاع کردید، گفتی یا رسول الله این بیگناه هست، این تهمت زدن، این فلان کردند، اینجا دفاع کردی، ولی به ما بگو فمن یجادل الله عنهم یوم القیامه، چه کسی با خدا
جدل می کند، با خدا بحث می کند و از او در روز قیامت دفاع می کند، کی توانش را دارد؟ کی یارایش را دارد؟ کی جرأتش را دارد بیاید پیش خدا بگه خدا این بیگناه است؟ فمن یجادل الله عنهم یوم القیامه، چه کسی از اونها، از این مجرمان، از این منافقان دفاع می کند و جدال می کند در روز قیامت؟ امن یکون علیهم وکیلا، یا چه کسی است که می باشد بر آنها وکیل، کارساز، نماینده؟ کی میتونه باشه؟ لذا الله عزوجل می فرماید کسی نمیتونه فردا از این مجرم ها دفاع بکند. و من یعمل سوءا او یظلم نفسه، خب همه اشتباه کردند. اون کسی که دزدی کرد، اون کسی که بی جهت دفاع کرد، اون کسی که در جلسه شب شرکت کرد که فردا چیکار بکنیم، حالا الله تعالی می فرماید هر کسی که اشتباهی کرده استغفار بطلبد، خدا می بخشد. و من یعمل سوءا او یظلم نفسه. حالا این درباره اون واقع خاص نیست، اون یکی از مصادیق. هر کسی از ما شب اشتباه کردیم، صبح توبه بکنیم، الله می بخشد. لذا آیه را تعمیم بده، معنای آیه را عام کن، معنای آیه را خاص نکن. مخصوص اونهایی که از بشر دفاع کردن نه، ماهایی که گاهی حق و نحق میکنیم، ماهایی که بی جهت از قوممون دفاع میکنیم، ماهایی که گاهی شبها در جلساتی هستیم که این جلسات مناسبی نیستن. الله می فرماید و من یعمل سوءا او یظلم نفسه، هر کسی عمل بدی انجام بده، او یظلم نفسه، یا بر خودش ظلم کنه، گناهی انجام بده، هر عملی. این جوانها در این شبها با این فضای مجازی چه کار می کنند؟ چه جاهایی می روند؟ با چه افرادی ارتباط می گیرند؟ چه چیزهایی را تماشا می کنند؟ تمام روح و روان انسان فاسد و خراب میشه، مریض میشه. لذا الله تعالی می بیند. و کان الله بما یعملون محیطا و هو معهم اذ یبیتون. لذا الله می فرماید و من یعمل سوءا او یظلم نفسه، هر کسی عمل بدی انجام بده یا بر خود ظلم و تعدی بکند، ثم یستغفر الله، سپس بیاید از الله معافی بطلبد، از الله مغفرت بخواهد، یجد الله غفورا رحیما، الله را مییابد بخشاینده و مهربان. خدا میبخشه. در توبه همیشه بازه، در مغفرت همیشه بازه، به شرط اینکه از سوی بنده انابتی باشد، از سوی بنده رجوع و حق طلبی باشد. و من یکسب اثما فانما یکسبه علی نفسه، تاکید توبه است. الله می فرماید هر کسی گناهی را کسب کند، هر کسی گناهی را انجام بده، فانما یکسبه علی نفسه، جزی نیست که اون گناه را کسب میکند بر خودش، یعنی بر علیه خودش داره ضرر میکنه. و کان الله علیما حکیما، هست الله عزوجل داننده همه گناهان. چرا خدا مؤاخذه نمیکنه گناهکاران را؟ حکیما، خدا چی هست؟ حکیم هست، کارهای خدا حکمت داره، خدا فرصت میده. و من یکسب خطیئتا او اثما ثم یرمی به بریئا، الله عزوجل درباره این افراد میگه، این افرادی که مرتکب خطا و مرتکب جنایت میشه، بعداً یک انسان بیخبر، یک انسان بری را تهمت میزنه. چه ظلم بزرگی، رفتی شب دزدی کردی، حالا او بیچاره که اصلا خبر نداره او را تهمت میزنی. این بهتان است، این بهتان و گناه بسیار بزرگ و نابخشودنی. و من یکسب خطیئتا، هر کسی کسب کند گناهی را، گناه چی؟ همون دزدی. ثم یرمی به بریئا، سپس تهمت بزنه یک انسان بیگناه را. بری یعنی بیگناه، خبر نداره او بری هست. فقد احتمل بهتانا و اثما مبینا، همانا این انسان
حمل کرد به دوش خودش بهتانی را، تهمتی را و گناه بسیار آشکاری را. گناهی از این آشکارتر، جنایت را خودش می کند و به گردن کسی دیگر می اندازد. متاسفانه در دنیایی که ما هستیم این نوع بی‌عدالتی ها زیاد است. خیلی ها هستند که فساد می کنند، دیگری به دام می افته. بسیاری هستند گناه می کنند، کسی دیگه به جایش کشته میشه، کسی دیگه به دار میره. این بی‌عدالتی ها، این ظلم زیاد هست. از این گناهی بزرگتر نیست که خود انسان مرتکب میشه و یک بیگناه را گرفتار میکنه. ولولا فضل الله علیک و رحمته لهم طائفة منهم ان یضلوک. اینجا لطف خدا بر پیغمبرش که اینها آمدند گواهی دادند به بیگناهی اون بشر. گفته این بیچاره را بدون دلیل چرا تهمت میزنند؟ رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هم به قتاده گفت شما چرا مدرک ندارید بی خود تهمت میزنید؟ الله تعالی به پیغمبرش میفرماید ولولا فضل الله علیک و رحمته، اگر فضل الله بر تو نبود و رحمت خدا بر تو نبود، لهم طائفة منهم ان یضلوک. این علت جزاست، جزا مقدره. یضلوک، اگر فضل و رحمت خدا نبود اینها شما را به اشتباه می انداختن. ضلال را ما تفسیر و ترجمه می کنیم به چی؟ اشتباه انداختن. گمراه می کردن یعنی به اشتباه می انداختن. چرا؟ لهم طائفة منهم، البته قصد کرد گروهی از اینها، گروهی از اینها که خودشون را زرنگ و چالاک می دانستند، ان یضلوک، این که شما را چی بکنند؟ به اشتباه بندازند. اما و ما یضلون الا انفسهم و ما یضرونک میشه، چون شما با وحی سر و کار داری، با عالم غیب سر و کار داری، با فرشته و به واسطه فرشته با الله در ارتباط هستی. اینا نمیتونن شما را گمراه کنن، شما را بیراه کنن، شما را به اشتباه بیندازن، خودشون گمراه میشن. و ما یضلون الا انفسهم، گمراه نمیکنن مگر خودشون را. و ما یضرونک من شیء، و به شما هیچ ضرری اینها نمیرسانن. چرا؟ چون به خاطر شفاف شدن مسائل و موضوعات خداوند عزوجل کتاب و سنت نازل می فرماید. و انزل الله علیک الکتاب والحکمه، برای شفافیت موضوع خدا کتاب نازل فرموده. و حکمت، حکمت یعنی وحی غیر مطلوب، کتابی که در قرآن تلاوت میشه و بعضی واقعیت ها را خدا به پیغمبرش میگه از طریق وحی غیر مطلوب. وعلمك ما لم تكن تعلم، الله به شما نشان داد اون چیزی که شما نمیدانستی، به شما علم داد، یاد داد. ببینید هر چیزی که لازم بود، ما لم تکن، این به معنای عموم کلی نیست. همه چیز را خدای عزوجل به پیغمبرش نشان نداده، همه مغیبات را به او نداده. هر چی که خدای عزوجل لازم و ضروری دانسته. پس وعلمک ما لم تکن تعلم، بعضی از بریلویه از این آیه استدلال میگیرن، بگن که خداوند تمام علم غیب را به رسول الله داده. چرا؟ چون فرموده وعلمک، به تو تعلیم داده، ما لم تکن، ما عموم هست یا نیست؟ هر چی که نمیدونستی. لذا الان رسول الله همه چیز را میداند، هر چی که نمیدونست الان میدوند. ما میگیم نه، این عرض کنم که کلی استغراقی نیست، کلی اضافی است. یعنی هر آن چیزی که نیاز داشتی. ما لم تکن تعلم یعنی چی؟ آن چیزی که نمیدانستی و نیاز داشتی برای شریعت. چرا؟ ببینی اولا قال ابن عباس و مقاتل هو الشرع، این تفسیر بحر المحیط. هر چیزی که از شریعت لازم داشتی. و تفسیر قرطبی نوشته وعلمک ما لم تکن تعلم من الشرائع والاحکام، هر چی که نمیدونستی از شریعت و از احکام خدا بهت نشان داده. اگر بگیم نه،
همه چیز را خدا نشان داده. همینطور آیه درباره ما مسلمانان هست، ما انسان هست. الله چی میفرماید در قرآن؟ میفرماید و یعلمکم ما لم تکونوا تعلمون، و یعلمکم ما لم تکونوا تعلمون. پس معنیش این میشه که خدا هر چی که شما نمیدانید به شما، اینجا هم ما را عام کنید، اینجا هم ما را استغراقی بکنید. عموم یعنی تمام مغیبات را خدا به شما انسان ها هم داده، به ما داده، ما چی میدونیم؟ لذا ما استغراق اضافی هست، یعنی اون چیزی که نیاز هست، اون چیزی که شریعت هست، خدا به تو ای محمد صلی الله علیه وسلم نشان داده. و کان فضل الله علیک عظیما، فضل خدا بر تو بسیار عظیم است که خداوند شما را از خطا، از اشتباه، از لغزش حفاظت فرمود، نگذاشت که مردم با گواهی و با پشتیبانی خودشون از اون منافق شما را دچار خطا و لغزش بیندازند. الله عزوجل به موقع شما را تذکر داد. در آیات گذشته در ارتباط با بعضی از جلساتی و بزمهای شبانه‌ای که منافقین می گرفتند و یک سری مشوره هایی می کردند یا طرفداران اونها، الله تعالی اونها را ذکر فرمود و خداوند تعالی در این آیه که ادامه همون مبحث است می فرماید در اون جلسات شبانه، در اون بزمهای شبانه، در اون سرگوشی ها و جلسات خصوصی هیچ خیری نیست. لا خیر فی کثیر من نجواهم، در بسیاری از نجواها، سرگوشی ها، جلسات خصوصی خیری نیست. حالا بحث اینه که آیا مطلقاً ما با هم بشینیم، شبها بشینیم، میخوایم یک مسئله خاصی را داشته باشیم، ممنوع هست؟ بستگی داره که موضوع چی باشه. موضوع اگر مثل موضوع اونها موضوع منکر باشه، موضوع حمایت از ظالم باشه به جای مظلوم، موضوعی باشه که حقی را تلف کنند، این گناه داره. اما اگر موضوع خوبی باشه، در راستای امر به معروف باشه، در راستای نهی از منکر باشه، در راستای اصلاح بین الناس باشه، این را الله تعالی استثناء می فرماید. لا خیر فی کثیر من نجواهم، در بسیاری از نجوای اونها یعنی سرگوشی اونها و سخنهای خصوصی اونها خیری نیست، الا من امر بصدقه، در صورتی اون جلسه پشت در بسته خیری دارد که من امر بصدقه، کسی که امر به صدقه بکند، او معروف، یا امر به معروف و کار نیکی بکند، او اصلاح بین الناس، یا برای اصلاح ایجاد صلح بین مردم باشد، اون جلسه مفید میشه. و من یفعل ذلك ابتغاء مرضات الله، الله تعالی بشارت میده حتی به همین مسئله، هر کسی که این کار را بکند ابتغاء مرضات الله، برای طلب رضای خدا، نه اینکه اون جلسه برایش مشکلی ندارد، فسوف نؤتیه اجرا عظیما، ما ان قریب به او اجر عظیم میدهیم، پاداش بزرگ میدهیم. یعنی برای این افراد پاداش از سوی پروردگار هست. اما و من یتبع غیر و من یشاقق الرسول، این نتیجه مخالفه. اگر جلسه برعکس در زمینه مخالفت با رسول باشد، مخالفت با دین باشد، مخالفت با حق و اهل حق باشد، خیلی از مردم هستند امروز مصادیق این هر دو جلسات ما هستند. گاهی جلسات قومی با هم منشینیم، گاهی علما منشینند، گاهی رؤسای طوائف منشینند، گاهی یک قشر خاص منشینند. بستگی دارد که موضوع جلسه چی باشه. اگر در راستای مخالفت با دین، با منافع مسلمین، بر علیه اهل حق هست، خب این از همون جلساتی هست که بر اینها الله تعالی میفرماید لا خیره، هیچ خیری در این جلسات نیست. و من یشاقق الرسول، این نتیجه مخالفت با رسول الله، نتیجه مخالفت با دین. هر کسی مخالفت بکند با رسول صلی الله علیه وسلم من بعد ما تبین له الهدى، بعد از این که هدایت برایش واضح و روشن شده، یعنی راه حق الان واضح است. درباره حق و مسیر حق هیچ کسی
الان شک و تردید نداره. اگر کسی خلاف راه حق را بره حتما منافع خودش را در نظر داره، منافع مادی است. لذا الله می فرماید هر کسی که مخالفت بکنه با رسول من بعد ما تبین له الهدى، بعد از اینکه هدایت و حقیقت برایش روشن شد، و یتبع غیر سبیل المؤمنین، و هر کسی که راهی غیر از راه مؤمنین را در پیش بگیرد، راه اجماعی مسلمانان، راه همگانی مسلمانان، بغیر از اون راه یک راه دیگری را ببرد، خداوند می فرماید نوله ما تولا و نصله جهنم. نوله ما تولا یعنی چه؟ یعنی به عهده او میگذاریم اون راهی را که او اختیار کرده، یعنی او را برای همون راه خودش میذاریم. و نصله جهنم، و بعدا او را داخل جهنم میکنیم. منظور اینه که راه مخالفت رسول و راه مخالفت با جمهور مسلمین را کسی اگر برگزیند، خدا او را به خودش حواله میکنه. نوله ما تولا معنیش این است که او را به خودش حواله میکنیم، از او حمایت نمی کنیم، از او پشتیبانی نمی کنیم. و نصله جهنم، و نتیجه هم ورود جهنم میشه. اینجا نکته ای که خدمت شما عرض بکنم، از این آیه استدلال میگیرند علماء ما بر حجیت اجماع. میدانید که یکی از دلائل شرعی اجماع امت است، اجماع مسلمانان و اجماع علماء مسلمین. وقتی که علما بر یک مسئله اجماع بکنند، نباید با مسئله اجماعی جمهور مخالفت کرد، و هر کسی مخالفت بکنه گناهکار میشه. اولین کسی که از این آیه استدلال گرفت بر حجیت اجماع امام بزرگوار امام شافعی بود، از همین آیه که فرمود و یتبع غیر سبیل المؤمنین، هر کسی غیر راه مؤمنین را ببرد، یک راهی که عموم مؤمنین در اون مسیر هستند، اجماع مؤمنین هست، راهی غیر از این را ببرد، نوله ما تولا و نصره جهنم، او را حواله به خودش میکنیم و عاقبتش جهنمه. میفرماید که از اینجا معلوم میشه که مخالفت اجماع گناه دارد، گناه هست کسی مخالفت بکنه با اجماع. چرا؟ چون که ما روایت های مختلفی هم داریم بر این که اجماع این امت بر ضلالت نمیشه. رسول الله صلی الله علیه وسلم میفرماید لا تجتمع امتی علی الضلاله، خداوند هیچ وقت امت من را که همه با هم به یک مسئله توافق بکنند و اجماع بکنند، هیچ وقتی بر ضلالت اجماع نمی کند، بر گمراهی اجماع نمی کند، چون که خدای تعالی نمی گذارد. این به برکت پیامبر هست که امت او همیشه به صورت اجماعی، الا آحاد و افراد، شاید یک نفر، دو نفر، یک عالم، دو عالم، 10 عالم، 50 عالم بره به طرف راه نادرست، ولی همه با هم بنشینند و روی یک مسئله گمراهی بیان با هم اجماع بکنند، چنین چیزی نمیشه. لذا خداوند میفرماید کسی که راهی غیر از راه مؤمنین را، راه اجماعی مؤمنین را برگزیند، نوله ما تولا، یعنی ما متولی میگردانیم او را، او چیزی که او به عهده گرفته، و نصله جهنم و ساعت مسیرا، و داخل جهنمش میکنیم، و این جهنم جای رجوع بسیار بدی است. خب این بحث منافقین بود که ما خواندیم، چون منافقین هم با اجماع که در زمان رسول الله بود مخالف بودند. ان الله لا یغفر ان یشرک به، این احکام سلطانیه هم تمام شدن، 9 تا از احکام بودند، بعدا بر این احکام تعلیقی میخوانیم، اما در وسط الله عزوجل مقصود اصلی را، که مقصود اصلی از جهاد و انفاق و این مسائل چیه؟ توحید است و نفی شرک است. خداوند مقصود اصلی را اینجا مجدد بیان می‌فرماید. ان الله لا یغفر، همانا خداوند نمی بخشد، ان یشرک به، اینکه شریک گرفته بشه به او.
هر کسی را با خدا شریک بسازد و در ذات خدا یا در صفات خدا یا در عبادت خدا کسی را شریک قرار بده، خدا او را نمی بخشد. و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء، بغیر از این می بخشد برای هر کسی که خدا بخواد. منظور اینه که گناهان غیر از شرک و کفر، بقیه گناهان قابل عفو هستند، قابل بخشش، حتی قتل نفس، حتی دیگه گناهان قابل بخشش هستند، اما این نه. تنها راه بخشش شرک چیه؟ توبه هست، رجوع هست. و من یشرک بالله فقد ضل ضلالا بعیدا، هر کسی شریک بگیرد با الله کسی را، فقد ضل، همانا اون گمراه شد، ضلالا بعیدا، گمراهی بدور از حق، یعنی چنان گمراهی که از حق خیلی فاصله گرفت. و چقدر مشرک احمق است که این مشرک ها که شرک میکنند، خداوند میفرماید یه سری افرادی که به گمان خودشان مؤنثند، یعنی زن هستند، عبادت میکنند. این یدعون من دونه الا اناثا، اینها فریاد نمیزنند بغیر از الله مگر اناسا، زنان را. مگر زن کی بود که اونها فریاد میزن؟ زن نبود، اونها را زن میدونستن. مثلا ملائکه را سجده میکردند و میگفتن ملائکه دختران خدا هستند. خب این عبادت زن هست دیگه. بتهایی که بود، بعضی از اون بتهایشون هم مؤنث بودن، مثلا عزا جنیه بود، منات، میگفتن اینا اسمهای زنها هستند. و این یدعون الا شیطان مریدا، اون پشت پرده زنی هم نیست، مؤنثی هم نیست، اینا صدا نمیزنند مگر شیطان رانده شده را. شیطان رانده شده را. چطور شیطان رانده شده را؟ این توضیحش را در مقدمه ما خواندیم که مشرکان هر وقتی که عبادت میکردند، چه بتی را عبادت میکردند، چه درختی را عبادت میکردند، امروزه چه قبری را عبادت میکنند، گاهی شیاطین، جنات میآیند اونجا قرار میگیرند، اونجا جا خوش میکنند، میخواند با انسانها را گمراه بکنند. انسانی که میره اونجا گاهی صدای میشنود، میگه چه میخوایی؟ گاهی نوری میبیند، گاهی حرکتی مشاهده میکند. لذا اینها را که میبینند فکر میکنه که ما جای خوبی آمدیم، علامتش را میبینیم، مقبولیت، علامت مقبولیت ظاهر شد برای ما. این خدا میفرماید که اینها در واقع همون شیاطین را که اینها را فریب میدهند، اون شیاطین را صدا میزنند و عبادت میکنند. و این یدعون الا شیطان مریدا، اینها صدا نمیزنند مگر شیطان رانده شده را. علامه اندلسی در تفسیر بحر المحیط نوشته یدخل فی اجواف الاصنام، شیطان میاد در دهان بتها قرار میگیرد، فیتکلم داعیها، اون کسی که او را صدا میزنه با او صحبت میکنه، چه میخوای بنده؟ چه مشکلی داری؟ برو مشکلت را حل میکنیم. صحبت میکنه باش، اون هم فریب میخوره، او بیچاره گمراه بود گمراه تر میشه. الله میفرماید لعنه الله، خدا این را لعنت کرده، شیطان را خدا این را نفرین کرده. و ای بندگان من، این شیطان بر علیه شما سوگند یاد کرده که شما را گمراه بکند. لذا شما حرف شیطان را گوش نکنید. شیطان چی گفته؟ شیطان به وقت لعنت به خدا گفت وقال لأتخذن من عبادك نصیبا مفروضا، شیطان گفت حتما من میگیرم از بندگانت یک سهم معینی، یعنی یک سهم معینی از بندگانت را من برای خودم انتخاب میکنم، من به سوی خودم اونها را میکشم. سهم معین چیه؟ سهم معین منظور اینه که بخشی از اموالشون را برای من باید نظر و نیاز بکنم، برای من خیرات بکنم، برای من عبادت بکنن. همین بود که مشرکین وقتی که
کشاورزی میکردند یک بخشی را برای خدا میگذاشتند، یک بخشی را برای بتان میگذاشتند. شتری میکشتند، یک بخشی را برای خدا صدقه میکردند، یک بخشی را برای خدا میکردند. و شیطان این را گفته که من از بندگانت نصیب مفروضا، یک سهم معین شده میگیرم. سهم معین شده یعنی بخشی از بندگان. اونا را چه کار میکنی؟ چون شیطان زورش به همه بندگان نمیرسد. خداوند همون روز بهش اعلام کرد که بندگان صالح من را نمیتونی گمراه کنی. اونم گفت الا عبادک منهم الصالحین، بندگان صالح را زورم نمیرسه. اونهای دیگر را که میخواد گمراه بکنه چه کار میکنه؟ ببین چند صورت داره. ولا اضلنهم ولا اضلنهم ولا امنینهم، من اونها را گمراه میکنم و اونها را آرزو و امید میدهم. از این آیه علما میفرمایند که شیطان به دو صورت انسان را گمراه میکند. اون ولا آمرنهم فلیبتکن آذان الانعام، اون توضیحش هست. دو صورت اول هست. یک صورتی شیطان از راه شبهات انسانها را گمراه می کند. شک و شبهه، تردید و تردد، یعنی افراد را نسبت به عقایدشان متردد میکنه، مشکوک میشه که این راهی که من میرم راه درستیه؟ واقعا اسلام راه مذهب حقه؟ واقعا توحید راه درسته یا نه؟ ما اولیاء خدا را هم کمک بگیریم. هی شیطان چیکار میکنه؟ تردید ایجاب میکنه. حالا ایادی شیاطین را ما امروز میبینیم در فضاهای مختلف، در فضاهای مجازی، در این شبکه‌های ماهواره‌ای، کانال‌ها می نشینند. اینا شیاطین انسی هستند. به مردم میگویند 4 تا دروغ تحویل مردم میدند که ای مردم هر کسی این راه را بره، هر مشکلی داشته باشه مشکلش حل میشه. یه داستانی درست کردن، یه پیرزنی بود، بچه ای داشت، بچهش به مرگ رسید، کلا ناامید شد از دکتر از فلان. یک شب عیسی مسیح را صدا زد. عیسی مسیح را وقتی که صدا زد فوراً عیسی مسیح خودش را رساند، بچهش را شفا داد، فلان کرد فلان کرد. همچنین قصه در میان ما مسلمان ها و خرافاتی ها، بعضی از اهل خرافات هم هست. لذا به این صورت انسان را دوچار چی میکنه؟ شک و تردید، که پس این راه شرک، راه قبر پرستی، راه صلیب پرستی، راه آستان پرستی، این راه درستیه. این گمراه کردن است. وقتی که گمراه بشه بعدن ولا آمرنهم فلیبتکن آذان الانعام، بعدن گوشهای حیوانات را چی میکنن؟ در قدیم میکردن، الان هم میکنن. گوشهای حیوانات را میبرن، نشانی میکنه این نشانیه، این مال مزار هست، این مال زیارت هست، این دیگه گوسفند را برای اون خیرات کرد. به این صورت انسان را دوچار گمراهی میکنه و بعداً عملا هم دوچار اول شک و تردید، عملا هم گمراهیش میکنه. یک صورت پس ایجاد شبهات هست. صورت دوم ایجاد شهوات. ایجاد شهوات یعنی این انسان خیالاتی میشه. شیطان این کار را میکنه، هوس به سرش میزنه، هوا و هوس به سرش میزنه. یک سری آرزوهایی که فلان کار را بکنم، فلان فساد را بکنم، فلان نیاز بلا نسبت جنسی را برآورده بکنم، فلان چیز را مصرف بکنم، هی در عالم تخیلاتش قرار میده و میبره به طرف شهوات، به طرف فساد اخلاقی، به طرف هوای نفس. پس از این دو صورت شیطان وارد میشه. امروز جوانان را نگاه بکنید، شکار همین دوتا هستند. یا شبهات نسبت به دین شک داره، راه الحاد را، راه کفر را اختیار میکنه. خیلی ها قیامت را انکار میکنن،
خیلی ها دین را نسبت به دین توهین میشه. شما تو این فضاهای مجازی ببینید نسبت به مقدسات توهین میشه، نسبت به عقیده قیامت بعضیا تمسخر میکنند، جوک درست میکنند، اینها را به بعد مسخره. این چرا؟ چون که شیاطین جنی و انسی اعتقادات و باورهای اونها را دچار شک و تردید کردند و اگر در اون زمینه موفق نشه، مسلمان زاده است، اعتقاد داره، ولی در زمینه شهوات و در زمینه آرزوها و امیدهای پوچ خیلی جوانها را میبرند. لذا جوانها میروند به طرف مسائل فساد اخلاقی. پس از این دو طریق شیطان چکار میکنه؟ بقیه توضیح این دوتا هستن. لذا شیطان میگه ولا اضلنهم، حتما من اونها را گمراه میکنم، ولا امنینهم، حتما امیدشان میدهم، ولا آمرنهم، البته آنها را امر میکنم، دستور میدهم، فلیبتکن آذان الانعام، قطع کنن گوشهای چارپایان را، گوش شتر را، گوش گوسفند را قطع میکنه و چیکار میکنه؟ و میگه که این مال فلان زیارت هست، مال فلان پیر هست، ای احملهم على قطع آذان البحیرة والصائبة و نحوه. بحیره و صائبه که در گذشته بود، اون گوشهاشون را چاک میدادن، پاره میکردند و به نام اونها میکردن. ولا آمرنهم فلیغیرن خلق الله، و من اونها را امر میکنم، دستور میدهم خلق خدا را تغییر بدهند. خلق خدا را، خلق خدا یعنی چه؟ یکی که بیشتر اهل تفسیر کردن دین خدا منظور است. فلیغیرن خلق الله یعنی دین الله، دین را تغییر بدند. چطور دین را تغییر بدند؟ در دین خرافات، در دین مسائل جدید از خود درست کردن، در دین شرک ایجاد کردن، بدعت ایجاد کردن. به این معنی هست فلیغیرن خلق الله. همون صورت هایی که خواندیم اونا همه تغییر دین خدا هستند و در دین مسائل جدید ایجاد کردن. اما اگر به ظاهرش حمل بشه، اگر کسی بیاید خلقتی که خدا به او کرده، او را پیدا کرده، خداوند همه ما را به یک شکل و شمایل درست کرده، اگر ما بیاییم این شکل خودمون را تغییر بدهیم، این جایز هست. در بسیاری از احادیث ما میخوانیم که رسول الله صلی الله علیه و سلم لعنت فرستادند و نفرین کردند اون کسانی را که خلق الله را تغییر میدهند، یعنی شکل و صورت را که خدا درست کرده این را چیکار میکنند؟ تغییر میدهند. مثلا در قدیم فرق میکرد با امروز همه جراحی میکنند. در قدیم مردم چیکار میکردن؟ مثلا خال میزدند، نقش و نگار درست میکردند. در حدیث اینطور آمده لعن الله الواشمات والمستوشمات، خدا لعنت کرده اونهایی را که خال میزنند سر و صورت مردم را و اونهایی که میرن خالکوبی میکنند، مثل این تتوی که امروز میگویند، این همون خال هست، شکلش را عوض میکنی نمیشناسی این همون زید هست، کلا تغییر شکل میده. والمتنمسات، اونهایی که ابروهای خودشان را کمانی و باریک میکنند که تغییر شکل میدهند. والمتفلجات، اونهایی که بین دندانها فاصله ایجاد میکنند به منظور زیبایی. المتغیرات خلق الله، این حدیث در صحیح مسلم است. اینهایی که خلق خدا را تغییر میدهند، یعنی اون خلقتی که خدا از اونها داره میخوان این را تغییر بدن، این شکلش را تغییر میده. حالا بحث ما اینه که آیا تغییر شکل یا به تعبیر امروزی این عملهای زیبایی که مردم انجام میدند اینها جایزند یا ناجایزند؟
در این رابطه مقداری که توضیحی که فقهای ما دادند من خدمت شما عرض می کنم که اگر در شکل انسان یک عیبی باشد، ایرادی باشد که این عیب و ایراد به اندازه‌ای هست که مردم یا از او تنفر دارند یا بهش میخندند و مسخرهش میکنند، چه مادر موجود چه بعداً برش پیدا شده به خاطر تصادف، به خاطر آتش سوزی، اگر چنین عیبی باشد کسی جراحی میکند، عمل زیبایی انجام میده، این اشکالی ندارد، مثل بقیه مردم عادی میخواد بشه. مثلا بعضی ها دیدید وقتی که از مادر متولد میشه این لبشون چاک داره، لذا میرند که مثل بقیه مردم این را چکار میکنن؟ جراحی میکنن صاف میشه، اون چاک برطرف میشه. این عمل زیبایی هست ولی برای رفع یک عیب هست که خلقتا اون عیب بوده، این اشکال نداره. یا بعضی مردم هستند تو آتش سوزی ها بدنشون که میسوزه این پوستشون بعداً جمع میشه، چهرهشون عجیب هست، مردم بعضی از اونها میترسند و جوری دیگه هستن. اینا میرن جراحی های مختلف پوستی پلاستیک انجام میدن، دستشون را، پوستشون را، چهرهشون را عادی میکنند. اینها از کنم اشکالی نداره. بعضی ها هستن که موهای مبارکشون میریزه، تاس میشن، کچل میشن، خب اینا را هم مردم تمسخر میکنن، اینا میرن کاشت مو میکنند، این هم اشکالی نداره. بالاخره یک عیبی را چی میکند؟ برطرف میکند. اما بعضی میخوان برن تغییر شکل بدن، المتغیرات خلق الله، این اشکال داره. عملهای زیبایی که مثلا حاج خانم داره پیر میشه، نمیخواد خودش را پیر نشون بده، چروک بدن میره طوری عمل میکنه که کلن تغییر میده، هیچ که تشخیص نمیده که این مادر هست یا دختره. لذا این جراحی اشکال داره. یک کسی بینیش عادی هست، خب 2 نوع 3 نوع 4 نوع بینی ها داریم، یکی کوچکتره یکی بزرگتره، باز میگه من میرم عمل زیبایی، چقدر هم هزینه میکنند، بعضی این هزینه ها ناموفق میشه، 2 بار 3 بار جراحی میکنند. لذا میخواد که خودش را زیبا نشان بده. این وقتی که در وجودش عیبی نیست، اشکالی نیست، فقط میخواد مثل فلان بازیگر بشه، مثل فلان شخص بشه، ظاهرش این چهرهش نمیدونم اینجا در گونهش یک عملی انجام میده که اونجا یک تهرفتگی درست بشه، خیلی چیزها مردم بلد هستن. اینها گناه است، این تغییر شکل است. اینها فلیغیرن خلق الله، در تغییر خلق الله چی هستند؟ داخل. لذا خلاصه این بحث اینه که اگر کسی عملی انجام بده، عمل زیبایی، جراحی پلاستیک، به خاطر رفع عیب باشه، اشکالی پیدا شده، چه این اشکال از مادر موجود بوده چه بعداً پیدا شده، این هیچ ایرادی نداره. اما کسی میخواد که نه، از این شکلی که خدا داده شکلش خنده‌دار نیست، شکلش معیوب نیست، ولی میخواد خودش را مثل فلان در بیاره، زیباتر بکنه، تغییر شکل بده، این گناه است و این نادرست است. این فتوای فقهای ماست. و من یتخذ الشیطان ولیا من دون الله، این نتیجه رفاقت شیطان است. شیطان که انسان را یا دچار شبهات میکنه یا دچار شک و شکوک میکنه یا دچار شهوات میکنه. الله میفرماید و من یتخذ الشیطان ولیا من دون الله، هر کسی شیطان را به عنوان دوست خودش بغیر از الله انتخاب کند، فقد خسر خسرانا مبینا، همانا این انسان ناکام شد، زیانکار شد. خسران مبینا، خساره و زیان آشکاری. چرا؟ چون که شیطان همین 2 کار را میکنه، یعدهم و یمنیهم، به اونها وعده میده و یمنیهم، آرزو میده در خیالات فاسده که اونها را به اونها آرزو میده. اما وعده شیطان هم عملی نیست.
و ما یعدهم الشیطان الا غرورا، شیطان وعده نمیده مگر فریب را وعده میده. لذا کسانی که بنده و برده شیطان باشند، گوش به فرمان شیطان باشند، نتیجه اولئک مأواهم جهنم، این افراد، این گروه جایگاهشان جهنم هست. ولا یجدون عنها محیصا، و نمیابند از آن جهنم مفری، فراری، جای فراری، خلاصی و رهایی نمیابند. اما کسانی که بجای شیطان از رحمان تبعیت می کنند، از رحمان فرمان می برند، ایمان دارند و بر اساس اون ایمان عمل صالح انجام می دهند، در مقابل اون تخویف این تبشیر است. والذین آمنوا و عملوا الصالحات، آنهایی که ایمان می آورند و عمل صالح انجام می دهند، سندخلهم جنات تجری، ان قریب ما داخل می گردانیم اونها را در باغات و جناتی که جاری هست از زیر درختها و کاخهایش نهرها، خالدین فیها ابدا، همیشه در آن به صورت ابد میمانند. وعد الله حقا، این وعده خداست، وعده حق است. و من اصدق من الله قیلا، چه کسی از خدا صادق تر از نظر گفتار، قیلا یعنی از نظر گفتار، از نظر گفتن، که از خدا صادق تر. وقتی خدا میگه بهشت، یقین بکن که بهشت هست، فقط ایمان عمل صالح انجام بده. لیس بامانیکم ولا امانی اهل الكتاب، اما بهشت بر اساس آرزو نیست، بر اساس تمنا و تخیلات بی اساس نیست. خیلی هستن فکر میکنن ما یهودیم، ما پیغمبرزاده هستیم، ما حتما به بهشت میریم. بسیاری هستند که فکر میکنن ما به عیسی مسیح ایمان داریم، عیسی نمیذاره ما به جهنم بریم. اینا همه تخیلاته. بسیاری از مسلمانان هم هستند فکر میکنند فقط چون امت محمد صلی الله علیه وسلم هستم دیگه هیچ عملی نداره، تمام فسادها را داره. نه، این نام و این عنوان ما را نجات نمیده. چه چیزی ما را نجات میده؟ اون دو چیز، آمنو و عمل الصالحات، ایمان عمل صالح. لذا بعد از اون الله می فرماید لیس بامانیکم ولا امانی اهل الكتاب، نیست بر اساس آرزوهای شما و آرزوهای اهل کتاب. هیچ عمل نکنید، دست بر دست بذارید و بگید چون من فلان عنوان را دارم، عنوان یهودیت، عنوان مسیحیت، عنوان محمدی یا عنوان مسلمان. نه، اگر کسی عمل کند نجات مییابد، عمل نکند، عمل بد بکند نجات نمییابد. من یعمل سوءا یجز به، الله میفرماید هر کسی عمل بدی انجام بده بر اساس اون عمل جزا داده میشه، پاداش داده میشه، بر اساس عملش با او رفتار میشه. ولا یجد له من دون الله ولیا ولا نصیرا، اون وقت نمییابد برای خدا بجز الله هیچ حامی، هیچ ولی، یعنی پشتیبانی، حامی ولا نصیر و نه یاوری. خدا فقط انسان را میتونه نجات بده. خدا کسی را نجات میده که با خدا دوست بشه، دوستی با خدا، ایمان به خدا، به توحید خدا و عمل صالح برای خداست. لذا هر کسی اگر این کار را کرد او نجات میابه. لذا الله میفرماید این مدار نجات، مدار نجات. پس عنوان فلان فلان عنوان نیست. و من یعمل من الصالحات من ذکر او انثى، هر کسی عمل انجام بده، از اعمال صالحه انجام بده، چه مرد باشه چه زن باشه، مساوات هست، مساوات قانونی در اسلام هست. بر اساس مرد و زن نیست که به مرد بیشتر پاداش برسه به زن، نه، وقتی که هر دو عمل بکنند برابر نتیجه میگیرند. فقط شرط قبولیت و هو مؤمن، مؤمن باشه. شرط قبولیت عمل چیه؟ و هو مؤمن، مؤمن باشه، یعنی منافق نباشه، مشرک هم نباشه. اگر مشرک باشه روز 100 تا شتر صدقه بده فایده ای نداره.
مؤمن باشه. این شرط قبولیت هست. الله می فرماید فاولئک یدخلون الجنه، این افراد داخل بهشت می شوند، این افراد سزاوار جنتند، ولا یظلمون نقیرا، بر اینها مورد ظلم قرار نمی گیرند به اندازه نقیر. نقیر به چی میگویند؟ قبلا خواندیم، اون سوراخکی کوچکی که پشت خسته خرماست، یعنی به اون اندازه کم هم ظلم بر اونها نمیشه. و من احسن دینا، حالا خداوند عزوجل میفرماید همونطور که نجات با آرزو نیست، حقانیت انسان با ادعا هم نیست. اون یکی ادعا میکنه من حقم، اون یکی ادعا میکنه مذهب من مذهب حقه، اون یکی میگه نه ما در مسیر حق هستیم. نه خیر، اصل مدار حق بودن اینه که خدا میگه و من احسن دینا. چه کسی زیباتر است از نظر دین؟ یعنی زیباترین دین کدوم دینه؟ ممن اسلم وجهه لله، از اون انسانی که تسلیم میکند خودش را برای خدا، یعنی دربست مال خدا، تمام کارش برای خدا، سجدهش برای خدا، رکوعش برای خدا، طوافش برای خدا، نظر و نیاز صدقه خیراتش برای خدا، فریادش، ذکرش و هر چی که میخواهد از خدا برای خدا. و من احسن دینا، چه کسی زیباتر است؟ ممن اسلم وجهه لله، از اون کسی که تسلیم بکند خودش را برای خدا. اما برای خدا تسلیم بکند و هو محسن، این شرط دوم است، مخلص باشد. احسان اینجا به معنی اخلاص است، مخلص باشد، منافق نباشد. بسیاری از منافقین صدر می آمدند مثل مسلمانان فریاد می زدند ولی در درون اعتقاد نبود. و هو محسن و اتبع ملت ابراهیم حنیفا، و پیرو ملت و دین حنیف ابراهیم باشه. دین حنیف ابراهیم چی بود؟ شما خواندید که ابراهیم بر دین حنیف بود، یعنی یک سو بود به سوی خدا، فقط خدا. و ما کان من المشرکین، این خواندید تفسیر حنیف را در سوره بقره خواندید. و ما کان من المشرکین یعنی ابراهیم شرک نمی کرد، فقط خدا را صدا می زد. حتی جبرائیل امین وقتی که ایشون را به آتش انداختند گفت که من آمدم که کمکت بکنم. گفت خدا فرستاد یا خودت؟ گفت من از خدا اجازه گرفتم. گفت نه، خداوند خودش منو میبینه، من فقط از خدا کمک میخوام. حسبنا الله خواند یا حسبی الله لا اله الا هو را خواند. لذا در فریاد خدا را فقط صدا بزنه. اون کسی که بر ملت ابراهیم باشد، ملت ابراهیم همینه، عبادت زبانیش برای خدا باشد، عبادت مالیش برای خدا باشد، عبادت جانیش برای خدا باشد، سجده، رکوع، طواف، فریادش فقط خدا باشد. ای یا فلان و یا فلان، این اون را صدا نزند. میفرمای واتبع ملت ابراهیم حنیفا واتخذ الله ابراهیم خلیلا، خداوند عزوجل ابراهیم را به عنوان خلیل خودش انتخاب کرد. چرا؟ چون که ابراهیم در بست خودش را در اختیار خدا گذاشت. لذا خداوند میفرماید ولله ما فی السماوات، این خلاصه دین ابراهیم است، خلاصه ملت ابراهیمی و دین ابراهیمی اینه که فقط و فقط برای خداست تمام تصرفاتی که در آسمان ها و زمین هستند، ما فی السماوات والارض، تمام برای خدا، در اختیار خدا. و کان الله بكل شیء محیطا، خداوند به اعتبار علمی همه چیز را احاطه کرده. و کان الله بكل شیء محیطا، همه چیز در احاطه و قدرت خدای عزوجل هست. خب در وسط این احکام بحث توحید آمد و اون کسی که مخل توحید هست شیطان هست، بعدا دعوت شیطان آمد و بعد ادامه برمیگردیم به همون احکام که در این سوره ما خواندیم. چند تا از امور انتظامیه بودند، مربوط به رعیت 14 تا، مربوط به حاکم 9 تا. الان بر هر یکی از اینها تعلیقی هست،
توضیحی هست، بعضی ها نیاز به توضیح دارند. و یستفتونک فی النساء، ای پیامبر از شما فتوا میگیرند، مسئله میپرسند درباره زنها. ببینید این توضیحی هست بر حکم دوم. اول سوره شما اونجا خواندید درباره دخترهای یتیم که شما اگر دختر یتیمی هست و تحت تکفل شما هست، تحت تکفل شما گاهی اینطور میشه که میتونید عقدش بکنید، اما چرا عقدش نمیکنه؟ چون بهش علاقه ای نداره. این که انسان با چه کسی ازدواج بکنه مربوط میشه به علاقه و اون تعلق قلبی. بهش علاقه نداره ولی به پولش علاقه داره. میگه اگه ازدواج بکنم بالاخره هر چی سرمایه برای او به ارث مانده اون همه مال من میشه، مهر هم بهش نمیدم، مال خودم هست. اونجا شما خواندی خداوند فرمود که چنین ازدواجی نکنید. یا کسی دیگه میاد میخواد با زنی ازدواج بکنه، نسبت به خود زن تمایلی نداره، اما زن شرایط زندگی داره، همه چیز داره تو زندگی، به خاطر اون زندگیش، به خاطر مسائل مالی و مادیش ازدواج میکنه. این هم دستور نکنه. بالاخره دنیا را خدا به هر کی میده، این مادیات را به هر کی میده. بندگان خدا را میبینیم یه روزی شاهن، یه روزی گدا، یه روزی دارن، یه روزی ندارن. لذا امروز اگه تو نداری فردا خدا بهت میده، ولی راه درست را ببر، راه صحیح را ببر. از این طریق، از طریق مال مردم که نوعی فریب هست داری، به اون میگی من بهت علاقه دارم، به خودش علاقه نداری، این کار را نکن. اما حالا سوال اینجاست، پس ازدواج کردن چنین یتیمه‌ای که سرمایه زیادی داره، مال زیادی به ارث برده جایز نیست؟ حرامه؟ حرام نیست. خداوند میفرماید یک اصل را شما در نظر بگیرید، همین اصل را اگر توانستید رعایت بکنی کافیه. و ان تقوموا للیتامی بالقسط، نسبت به دخترک های یتیم قسط را، عدالت را، انصاف را مد نظر داشته باش. اون چیزی که پس این یک توضیحی شد که اگر از حکم گذشته سوء تفاهمی هست، هدف اینه، توضیح اینه. لذا الله می فرماید قل الله یفتیکم فیهن، بگو خداوند شما را جواب میده، فتوا میده درباره اینها. درباره کی؟ این زنها. و ما یتلی علیکم فی الکتاب، و همچنین درباره اونهایی که بعضی ها این دخترهای یتیم را ازدواج میکردن، مهرشون را نمیدادن. خب اون پدری ندارد، برادری ندارد ازش دفاع بکنه، این هم میبینه که مدافعی ندارد، حقش را پایمال میکند. خیلی این بی انصافی در دنیای امروز ما متاسفانه هست. اینا همه برمیگرده به ضعف تقوا، ضعف دیانت. مردم که خدا ترسی ندارند ظلم میکنن. گاهی یه اختلافی هست، اختلاف را بررسی میکنیم، میبینیم که این مرد چرا بر این زن اینقدر ظلم میکنه، بعدا میبینیم این زن هیچ پشتیبانی نداره، کسی را نداره ازش دفاع بکنه. این مرد هم از اون موقعیت تنهاییش چی میکنه؟ سوء استفاده میکنه. اما اگر زن پارتی داشته باشه، 4 تا برادر قوی داشته باشه، این کار باش نمیشه. لذا الله عزوجل همینو میفرماید که چون یتیم هست ظلم نکن. چی را داشته باش؟ قسط را، عدالت را. لذا الله میفرماید قل الله یفتیکم فیهن، بگو خداوند به شما فتوا میده درباره اونها. و ما یتلی علیکم فی الکتاب، آنچه که تلاوت میشه در کتاب، در قرآن، فی یتام النساء، در زنهای یتیمه، التي لا تؤتونهن ما کتب لهن، آنهایی که شما نمیدهید آنچه که فرض برای اونها.
چی فرضه؟ مهر دادن فرضه. مهرشون را نمی دهید. و ترغبون ان تنکحوهن، و رغبت دارید، میل دارید همین طور اونها را نکاح بکنید. خدا درباره اینها به شما توصیه میکنه. و همچنین خداوند توصیه میکنه والمستضعفین من الولدان، اون پسر بچه هایی که ضعیف هستند، اون پسر بچه هایی که ضعیف هستند. پسر بچه‌ای که ضعیف کیه؟ مثلا پدرش مرده، بچه کوچیکه 6 ساله 5 ساله، مال به دست عمو هست، مال به دست برادر بزرگه، مال به دست پسر عمو هست. حالا این کوچیک این نمیفهمه. خداوند درباره این به شما چه فتوا میده؟ درباره همه اینها فتوا میده. این تفسیر یفتیکم است. و ان تقوموا للیتامی بالقسط، این که برای یتیم ها به قسط و به انصاف قائم بشید. یعنی چی؟ یعنی انصاف را برپا کنید، از خدا بترسید، عدالت کنید، حقشون را پایمال نکنید، مالشون را بالا نکشید. چه توصیه مهمی هست درباره یتیم، چه دختر باشه چه پسر. پس شما انصاف داشته باشید. هر کار خوبی شما انجام بدید خدا میداند. و ما تفعلوا من خیر، این ترغیب به عمل خوب است. و ما تفعلوا من خیر، آنچه که شما انجام میدهید از هر خیر، فإن الله کان به علیما، همانا خداوند نسبت به او چی هست؟ علیم هست. خدا آگاه هست. یعنی اگر مال این یتیم به دست تو هست، خوب ازش نگهداری میکنی، ما یحتاجش را خریداری میکنی، بقیه مالش را برایش پسنداز میکنی که هر وقت بزرگ شد بهش بدی، اینا همه خیر هستند، همه خدمتند. خدا همه اینها را میداند و بعدا به تو هم اجر خوبی میدهد. معنیش اینه و ما تفعلوا من خیر فإن الله کان به علیما. خب این توضیح درباره یتیم ها هست. اما حکم 14 رعیت را شما خواندید، درباره اختلاف زن و شوهر بود که 4 مرحله را خداوند عزوجل فرمود. وقتی که زن و شوهر با هم اختلاف داشتند و در پایان فرمود 2 نفر حکم، 2 نفر داور از 2 طرف تعیین بکنید تا بین اینها چی بکنند؟ بین اینها تفاهم ایجاد بکنند، مصالحه بکنند. اما این یک توضیح بیشتری بر اون هست. اگر در همین قضیه ان امرأة خافت من بعلها نشوزا، اگر زنی از شوهرش میترسد، چی را میترسد؟ نشوز، نافرمانی، تمرد، سرکشی. شوهر نسبت به زن میلی ندارد. او اعراضا، یا اعراض، میگه که این مرد از من رویگردان است، این مرد دلش جای دیگه هست و با من ارتباط ندارد، ارتباط قلبی، محبتی ندارد. خب فلا جناح علیهما ان یصلحا بینهما صلحا، بر این هر دو گناهی نیست که با هم صلح بکنن. صلح بر هر چی باشه، و صلح خیر، صلح بهتر است، تفاهم بهتر است. اما خداوند میفرماید و احضرت الانفس الشح، برای همه نفس ها چی آماده شده؟ شح یعنی حرص. حالا ببین منظور از صلح، شما میدانید صلح اونه که یک طرف از حق خودش گذشت بکند. تا زمانی که از حق خودش گذشت نکند صلح نمیشه. مثلا مرد بگه من هرچی بخشیدم بهت دادم مال تو دیگه از تو نمیخوام. یا زن از حق خودش بگذرد، زن بگه که بین ما تمام کن، من مهر از تو میخوام، 100 سکه میخوام، 200 سکه میخوام، همه را من گذشت کردم. لذا هدف اینه مسائل مالی را زیاد نچسبید، سعی کنید صلح بشه. صلح حالا نگفته جدایی، صلح در هر راهی که بهتره،
اگر تفاهم و ادامه زندگی بهتره، حتی زن از حقش بگذرد ولی با هم زندگی کنیم، یا شوهر از حقش بگذرد ولی با هم زندگی کنیم، یا وقتی که جدا شدن خیر و صلاح است از حقوق مالی بگذرید. به همین خاطر خدا میفرما و احضرت الانفس الشح، هر نفسی حرص دارد، هر نفسی دلش میخواد مالش بهش داده بشه، پولش کامل حقش بهش داده بشه، ولی با وجود این گذشت بکند. به همین خاطر الله میفرماید و ان تحسنوا، اشاره به همین است، اگر شما احسان کنید، اگر شما احسان کنید نسبت به هم دیگه، همین که از حقت میگذری احسان میکنی، میگی آقا از تو هیچ پول نمیخوام، و تتقوا و تقوا و پرهیزگاری را پیشه کنید، فان الله کان بما تعملون خبیرا، خداوند نسبت به اون چی که شما عمل میکنید خبر دارد. اما در رابطه با کسانی که چند تا همسر دارند، درباره اونها هم دستور همینه که چیکار بکنند؟ عرض به خدمت شما عدالت را و برابری را در نظر بگیرند. اما این عدالت در چه مسائلی؟ این خیلی مهم است. در دوست داشتن؟ نه، دوست داشتن یک مسئله چی هست؟ غیر اختیاری هست، در اختیار خود انسان نیست. گاهی میشه که کسی 2 همسر داره، 3 تا داره، یکی را بیشتر دوست داره، یکی را کمتر دوست داره، لذا برای این خدای عزوجل انسان را مکلف نکرده، چون در اختیار انسان نیست. لا یکلف الله نفسا الا وسعها، اون چیزی که در اختیار و وسعش باشه برای اون مکلفه. اما برای مسائلی که در اختیار خود انسان است، مثل مسائل مالی، هزینه کردن هر دو را برابر، این نیست که برای یکی لباس گران قیمتی بخرد برای یکی ارزان قیمت، خوراک یکی خوراک خوبی باشد و غذای خونه دیگری غذای بسیار معمولی و مختصری. در هزینه ها هم مساوات را، برابری را رعایت بکند، و هم در شب گذراندن، 24 ساعت اینجا 24 ساعت اونجا، یک هفته اگر اینجاست یک هفته دیگه اونجا، این 2 چیز در اختیار انسان است. لذا خداوند میفرماید که ولن تستطیعوا ان تعدلوا بین النساء، شما هرگز نمیتوانید بین زنهای خودتون عدالت کنید. عدالت به معنای 100%، ولو حرصتم، گرچه شما حریص باشید، چون که خیلی چیزا هستند در اختیار شما نیستند. لذا فلا تمیلوا کل المیل، اون چیزی که مهم است به صورت کامل تمایل به یک طرف نشان ندهید که اون یک طرف دیگر را آویزان بکنید. فتذروها کالمعلقه، اون یکی دیگر را آویزان کنید مثل معلقه، نه شوهر پیشش میره، معلقه همینه، نه پیشش میره نه طلاقش میده که او بره یک شوهر دیگری بگیره. لذا نه شوهر داره نه بدون شوهر، گویا این طور است، نه شوهر داره و نه بدون شوهر است. از یک طرف شوهر نداره چون پیشش نمیاد، اصلا باش زندگی نمیکنه، و بدون شوهر هم نیست چون که نمیتونه، بالاخره مجرد نیست چون نمیتونه، این عقد در عقد این هست، نمیتونه بره ازدواج دیگه بکنه. لذا اینطور معلقهش نکنید. فتذروها، بگذاری اون را کالمعلقه. بازم اینجا خداوند عزوجل میفرماید در همین صورت ها تشویق میکنه. گاهی میبینیم که تفاهم ممکن نیست، خب گذشت کنه، یکی گذشت بکنه، یا زن از حقش گذشت بکنه یا مرد از حقش گذشت بکنه، هر که ظرفیت بیشتری داره، هر که خدا توانایی بیشتری بهش داده. الله میفرماید و ان تصلحوا، اگر صلح کنید، و تتقوا، از خدا بترسید، فان الله، هر جا تتقوا هست شما دقت بکنید، در آیه گذشته هم هست و ان تتقوا، اینجا هم و ان تتقوا، بعدا هم دوباره تقوا می آید. همه جا خدای عزوجل
تقوا را در کنار مسائل دیگه گذاشته. تا تقوا نباشه، ترس خدا نباشه، مسائل حل نمیشه. و ان تصلحوا و تتقوا فان الله کان غفورا رحیما. اگر صلح کنید و از الله بترسید، همانا الله بخشاینده و مهربان هست. خب گاهی زن شوهر از هم دیگه جدا نمیشن، فکر میکنه که هر یکی فکر میکنه اگر از هم جدا بشیم، به هم دیگه تمایل ندارند، ولی فکر میکنه اگر از هم دیگه جدا بشیم بدبخت میشیم. مثلا شوهر میگه دیگه کیه که برای من خدمت بکنه، همین غذای درست میکنه، لباسی میشوره، فلان میکنه، خدمت میکنه، ولی بهش علاقه نداره. یا زن فکر بکنه که اگر من از شوهر خیری نمیبیند، اما جدا هم نمیشه، فکر میکنه از شوهر جدا بشم از گرسنگی میمیرم، این لقمه نان را دیگه کی به من میده؟ این اعتقاد که این داره برای من انجام میده، این به من میده، این کار را میکنه، این اعتقاد غلطی هست. انسان نباید به این اسباب ظاهری متکی باشد. یه مؤمن تکیهش، چشمش، نگاهش به رب باشه که این اسباب را او برای ما فراهم کرده. این زن را او سبب قرار داده که من راحت بشم، یا این شوهر را او سبب قرار داده که من نان شب و روزم به دستم برسد. لذا الله می فرماید و این یتفرقا، اگر از هم دیگه جدا بشند، یغنی الله کل من سعته، هر یکی را خدا مستغنی می کند از وسعتش، یعنی در خزانه خدا زیاده، رزق هم زیاده، زن را هم رزق میده و خدمت برای مرد هم زیاده، یعنی به او زن خوبی میده، به او مرد خوبی میده. این نیست که فقط همین دوتا هستند، همین یکی در دنیا هست. و کان الله واسعا حکیما، الله عزوجل واسع هست، یعنی در دربارش همه چیز فراوان هست، همه چیز فراوانه. چرا به همه بندگان با فراوانی نمیده؟ حکیم هست، حکمت ها را در نظر داره. برای بسیاری همین حکمت است که خدا بهشون کمتر بده. ولله ما فی السماوات و ما فی الارض، این دلیل وسعت است. ما خواندیم و کان الله واسعا حکیما، در دربار خدا وسعت است، فراوانی هست. دلیلش اینه که ولله ما فی السماوات و ما فی الارض، فقط و فقط برای الله است تمام تصرفات و تمام خزانه های آسمان و زمین، همه در اختیار الله است، پس اون زیاد داره. ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم و ایاکم ان اتقوا الله. این خدا این همه داره، ولی از شما بندگان یک انتظاری داره، یه چیزی میخواد، از خدا بترسید، از خدا بترسید، خدا ترس باشید، با او شریک نگیرید، نسبت به او کفر نکنید، نافرمانی او نکنید. خلاصه تقوا همینه. لذا الله می فرماید ولقد وصینا الذین اوتوا الكتاب من قبلكم، همانا ما وصیت کردیم، یعنی به صورت مؤکد امر کردیم آنهایی را که کتاب داده شدند قبل از شما، یهودی ها را، مسیحی ها را، اهل کتاب را، و ایاکم و شما مسلمانان را، همه شما را وصیت کردیم. به چی؟ ان اتقوا الله. در همین یک صفحه این بار سوم از تقوا، ان اتقوا الله، از خدا پروا داشته باش، از خدا بترس. و اگر از خدا نترسیدی، انکار کردی، پشت دادی، کفر کردی، نتیجه و ان تکفروا فان لله ما فی السماوات و ما فی الارض. اگر شما کفر کردید، خدا بی نیاز است، خدا به ایمان شما هم نیازی نداره، همانا برای الله است تمام آن چیزی که در آسمان ها و زمین است. و کان الله غنیا حمیدا، و خداوند بی نیاز و ستوده شده است، اینقدر خلایق داره که او را عبادت میکنند که بی حساب و بی شمار. ولله ما فی السماوات، دوباره ولله. ببین این چند بار هست میاد. چرا؟ چون که اول خواندیم ولله ما فی السماوات و ما فی الارض،
دوباره خواندیم فإن لله ما فی السماوات والارض. الان دوباره هر یک دلیل یک چیز است. اونجا خواندیم و کان الله واسعا حکیما. دلیل وسعتش چیه؟ تمام تصرفات آسمان ها و زمین و خزانه های آسمان ها و زمین برای مال او است. اینجا خواندیم و کان الله غنیا حمیدا. خداوند غنی هست، بی نیازه. دلیل غناش چیه؟ این دلیل غناست. ولله ما فی السماوات و ما فی الارض. فقط و فقط برای الله است همه آنچه که در آسمان و زمین است. و کفا بالله وکیلا. الله کافی است از نظر کارساز. هر کسی مشکلی دارد، کارساز او، مشکل کشای او الله تعالی هست. این یشاء یذهبکم، اونقدر اون اختیار و تصرف دارد، قدرت دارد که شما بندگان را اگر بخواد میبرد از این دنیا. این یشاء یذهبکم ایها الناس، ای مردم اگر خدا بخواد شما را میبرد و یأتی بآخرین، گروه دیگری را می آورد، یک نسل دیگری را می آورد. چنانچه خداوند هر قرنی، هر 100 سال این زمین را جارو می کند. هیچی از انسانهای 100 سال پیش نمی گذارد، همه را می برد. یک نسل جدیدی میاد. این نسل جدید که ما باشیم، فردا نوبت ما هم تمام میشه، یک گروه دیگه میاد، باید بعداً از ما به عنوان گذشتگان یاد میشه. الله میفرماید این یشاء یذهبکم ایها الناس، اگر خدا بخواد شما را میبرد ای مردم، و یأتی بآخرین، دیگران را میآورد. و کان الله علی ذلک قدیرا، خدا بر این قادر است، توانا است. لذا شما اون چیزی که بس تو دنیا زیاد نمیمانیم، مشخصه، هر کسی با چشمش میبینه. پدران ما، اجداد ما نیستند، فردا که نسل و نوهای ما باشد ما نیستیم. لذا الله می فرماید که پس انتخاب کنید، انتخاب کنید که خدا میده. اگر کسی پاداش در دنیا میخواد خدا میده، کسی در آخرت میخواد هم میده، راهش را ببرد. پاداش دنیا یک راهی دارد، پاداش آخرت یک راهی. من کان یرید ثواب الدنیا، هر کسی که میخواهد پاداش در دنیا را، فعند الله ثواب الدنیا والآخره، این جزا مقدر است، خدا بهش میده. چرا؟ چون نزد خدا ثواب دنیا و آخرت است. حالا از مفهوم مخالفش میفهمیم که کسی ثواب آخرت بخواد، در آیات دیگه هم هست، خدا اون را میده. چرا؟ چون که پیش خدا ثواب دنیا و آخرت است. و کان الله سمیعا بصیرا، و خداوند نسبت به بندگان هم شنواست، میشنود که چی میخواهد و هم از احوال اونها بیناست. یا ایها الذین آمنوا كونوا قوامین بالقسط شهداء لله. این مربوط به حکم سلطانی نهم است. در آخرین حکم سلطانی ما خواندیم که حاکم عدالت را اجرا بکند، هیچ وقتی از دو طرف متخاصم از یکی حمایت نکند. اینجا توضیح بیشتری هست. گرچه اون کسی که شما بر علیه او حکم صادر می کنید پدر شما باشد، نزدیک و خویشاوند شما باشد، نزدیکترین فرد شما باشد، شما راه حق را بگیر، شما راه قسط را بگیر، راه عدالت را بگیر. شما از خویشاوندت حتی حمایت نکن. اگر خویشاوندت، پدرت در مسیر نادرست بود، اون را نادرست قرار بده، بگو تو درست نیست، نمیگی، تو بر حق نیستی. لذا الله می فرماید یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، کونوا قوامین بالقسط، شما قائم کنندگان انصاف باشید، شما انصاف و عدالت را قائم بکنید. شهداء لله، در حالی که گواهی بدهید برای خدا. هر گواهی میدهید، شهادتی میدهید، رضای خدا را در نظر بگیرید، رضایت قوم و خویشاوند را در نظر نگیرید. در این زمان ما خیلی هستند به نفع مردم به خاطر خویشاوندی شهادت میدهند. نه،
الله میفرماید ولو علی انفسکم، گرچه این شهادت بر علیه خود شما تمام بشه. پدر انسان که ضرر بکنه خود انسان ضرر میکنه. لذا ولو علی انفسکم، گرچه بر علیه خود شما باشد، او الوالدین، یا پدر و مادر باشد، والاقربین، بر علیه خویشاوندان باشد. خلاصه گاهی انسان فکر میکنه که این بیچاره مشکلی داره، اختلافی داره، ولی آدم فقیر، یک کمکش بکنم. چه کمکی میخواد بکنه؟ به نفع او بیاد گواهی بده. با خودش میگه خب یک فقیره، به فقیر کمک، ولی گواهی دروغین. یا میگه قاضی میگه، حاکم میگه به نفع این فیصله بکنم، چون اون طرف دیگه پول داره، این چیزی نداره، این از کجا پول بهش بده، این را تبرئه بکنم. نه خیر، دنبال حقیقت باشید. گرچه این حقیقت به ضرر شما باشه، این حقیقت به ضرر فقیر باشه، اون فقیر را خدا فردا غنی میکنه، ولی شما به ناحق فیصله نکن. الله میفرماد این یکن غنیا او فقیرا، اگر اون فرد غنی باشد یا فقیری باشد، فالله اولا بهما، الله اولاتر است به آنها، به اونها نزدیکتر است. لذا شما دنبال احساسات خودتون نباشید. گاهی انسان احساساتی میشه، از کسی دفاع میکنه، میگه این مظلومه، ولی در حالی که اون مظلوم نیست، ظالمه، ولی چون فقیر انسان ازش دفاع میکنه. نه، غلطه. فلا تتبعوا الهوى ان تعدلوا، الله میفرماید شما تابع خواهشات نشید، احساسات هم خواهشاته، یا تابع احساسات نشید که ان تعدلوا، از این که عدول کنید. من ان تعدلوا، تعدلوا عدل دو معنی داره، که به معنی عدول، از جاده، از مسیر حق منحرف شدن، و ان تعدلوا از عدل هم هست، این که عدل کنید. لذا از این که عدل کنید دنبال خواهشات نرید، هر دو درسته. و ان تلووا، اگر شما گردن خودتون را برگردانید، یعنی به سوی حق نیایید و کج برید، او تعرضوا، یا اعراض کنید، فان الله کان بما تعملون خبیرا، خداوند نسبت به اعمال شما خبر دارد. یا ایها الذین آمنوا آمنوا. خب در گذشته بحث منافقین هم بود در لابلای مبحث جهاد. این آخرین سرزنش و توبیخ برای منافقین است. خداوند به منافقین میگه ای کسانی که ایمان آوردید به زبان، به ظاهر، بیایید از ته قلب ایمان بیاورید، بیایید قلبا مسلمان بشید و بیایید به اون کتابی که نازل شده، به اون کتاب حقیقتا ایمان بیاورید. اگر ایمان بیاورید خیر خود شماست، اگر ایمان نیاورید ضرر خود شماست. یا ایها الذین آمنوا، ای کسانی که ایمان آوردید، با زبان ایمان آوردید، آمنو بالله و رسوله، بیایید با قلب ایمان بیاورید، به خدا ایمان بیاورید، و رسوله، و پیامبرش ایمان بیاورید، والکتاب الذی نزل علی رسوله، و ایمان بیاورید به اون کتابی، به قرآن که نازل فرموده بر رسولش، والکتاب الذی انزل من قبل، و همچنین ایمان بیاورید به اون کتاب هایی که قبل از این نازل کرده، به اینها ایمان بیاد. چون اگر ایمان نیاورید، همین ظاهر شما باشه، و من یکفر بالله، هر کسی که به خدا کفر کند، و ملائکته، نسبت به ملائکه خدا کفر بکند، و کتبه، نسبت کتابهای آسمانی، و رسوله، و نسبت به رسول، و الیوم الاخر، نسبت به قیامت، اگر هر کسی انکار کند، کفر کند، فقد ضل ضلالا بعیدا، همانا این انسان گمراه است، گمراهی بدور از حق. اما اگر کسانی دچار تزلزل باشن مثل منافقین، اونا را هم خدا نمی بخشه. یک بار ایمان میاره، یک بار کفر میکنه، یک بار ایمان میاره، یک بار کفر میکنه، همش شرایط را نگاه میکنه، با موج راه میره،
اگر شرایط به نفع مسلمان باشه ایمان میاره، اگر شرایط به نفع کافران باشه این کفر میکنه. لذا خداوند میفرماید این تردد و این تذبذب باعث میشه که شما بخشوده نشید، این باعث میشه که شما محروم بشید. ان الذين آمنوا، حالا مراد از این ایمان کدوم هست؟ مراد از اون کفر کدوم هست؟ بعضیا توجیه میکنن مراد از ایمان اول ایمان فطری هست، ثم کفروا مراد کفر چی هست؟ کفری که انتخاب میکنه انسان. ثم آمنو سپس اون ایمانی که انسان به پیغمبر میاره یا به قرآن میاره. ثم کفروا دوباره همون نفاقش هست. ثم ازدادوا کفرا بعدا ادامه دادن نفاق. بعضی این را گفتند یعنی برای هر ایمانی مصداقی ذکر کردن، برای هر کفری هم مصداقی. اما حقیقت این است که اینجا بیان 2 بار ایمان و 3 بار کفر کردن نیست، اینجا بیان تردد است. هی متردد، یک بار به سوی ایمان یک بار به سوی کفر. قال القفال رحمه الله میفرماید وليس المراد بیان هذا العدد، همین تعداد ایمان و کفر مراد نیست، بل المراد ترددهم، مراد تردد منافقین است. کما قال مذبذبین بین ذلک، تفسیر کبیر. چنانچه در آیه بعد میاد مذبذبین میفرماید این تذبذب است، تردد است، شک هست. لذا الله می فرماید ان الذين آمنوا، همانا آنهایی که ایمان آوردند، ثم کفروا بعد از ایمان دوباره کفر کردند، ثم آمنوا سپس دوباره ایمان آوردند، ثم کفروا دوباره کفر کردند، ثم ازدادوا سپس کفرشون بیشتر شد، بیشتر کردن کفر را. یعنی چه؟ یعنی بار بار یا ایمان یا کفر، یا ایمان یا کفر. لم یکن الله لیغفر لهم، خداوند اونها را نمی بخشد، نیست خدا که اونها را ببخشد، یعنی خدا اونها را مغفرت نمی فرماید. ولا لیهدیهم سبیلا، و آنها را به راه راهنمایی نمی کند. به راه بهشت بنویسید، منظور اونها را به بهشت راهنمایی نمی کند. کجایشون میبره؟ بشر المنافقین، این منافقین را بشارت بده، مژده بده. این تمسخر و تحکم است. بان لهم عذابا الیما، برای اینها عذاب دردناک است. این منافقین را خوشخبری بده، عذاب دردناکی منتظرشون هست. کدوم منافقین؟ اوصافشون چیه؟ چه صفاتی دارند؟ خداوند میفرماید الذين يتخذون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین، کسانی که دوستی و صمیمیتشون با کافران است، کسانی که گرفتن کافران را دوست صمیمی بغیر از مؤمنین. یکی از علائم منافق اینه که بیشتر با کفار دوسته، بیشتر با اونها نشست و برخاست داره، بیشتر با اونها هم سفره هست، هم نشینه. با مخلصین و با مؤمنین زیاد میانه‌ای نداره. این یکی از علائم، از اینجا معلوم میشه الذين يتخذون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین. پیش کفار میره، با یهود ارتباط داره، با نصارا ارتباط داره، با مسلمان ارتباط نداره. چرا؟ ایبتغون عندهم العزه، آیا اونجا عزت میخواد؟ عزت میطلبند؟ فإن العزة لله جمیعا، خداوند میفرماید تمام عزت برای خداست، یعنی عزت به دست خداست. چرا عزت را از کافر میخواهی؟ چرا عزت را از کتابی میخواهی؟ عزت را از مسلمان و از خدا نمیخواهی؟ و در حالی که الله عزوجل میفرماید اونهایی که دین شما را مسخره میکنند شما با اونها رفت و آمد دارید. و قد نزل علیکم فی الکتاب، همانا در کتاب بر شما نازل شده. چی نازل شده؟ ان اذا سمعتم آیات الله، این که هرگاه شما شنیدید آیات الهی را، ای مسلمان، ای مومن، هر وقتی جایی شنیدی که نسبت به قرآن تمسخر می کنند، نسبت به دین خدا مسخره می کنند، ایراد می گیرند، انتقاد می کنند، شما اونجا ننشین مگر اینکه دفاع بکنی.
اگر میتونی قدرت بیان داری، توان داری، بشین دفاع کن، اگر نه هرگز با اونها ننشین. حالا این منافقین خودشون را مسلمان میدانند، در این زمان ما هم خیلی هستند خودشون را مسلمان میدانند، میروند در جلساتی شرکت میکنند که در اون جلسات بر علیه مقدسات این مسلمانان توهین میشه، اینا سرشون را پایین گرفتند. در جلساتی که در صدر گفته میشد، در جلساتی که اونجا به رسول الله توهین میشه، تو خودت را مسلمان میدونی میری منشینی، این مسلمانی نیست، این نفاق است. الله میفرماید پس یکی از صفات دیگر منافقین و علائم النفاق این بود که منافقین میرفتن در جلساتی می نشستند که در اون جلسات نسبت به دین، نسبت به خدا، نسبت به پیغمبر، نسبت به قرآن توهین میشد، تمسخر میشد، اینا هیچ پروا نداشتند. خیلی از مسلمانان امروز به اندازه نسبت به دین بی احساس شدند که در هر جلسه نسبت به دین اگه توهین بشه، نسبت به پیغمبرشون، نسبت به یاران پیغمبر، اینا هیچ به قول مردم ککی اینها را نمیگزد، هیچ پروا نمی کنند. معلوم میشه این ایمان از دل خارج شده، این ظاهرا مسلمانه، تهش نفاق است. این منافع خودش را، مسائل تجاری خودش را فقط فکر می کند و بس، مسائل سیاسی حزبی خودش را فکر می کند. لذا این علامت نفاق است. الله می فرماید وقد نزل علیکم فی الکتاب، همانا در کتاب، در قرآن چند جای دیگه آمده که و اذا رأیت الذین یخوضون فی آیاتنا، وقتی که دیدی کسانی را که آیات ما را مسخره می کنند، فاعرض عنهم، اونجا چیکار کن؟ اعراض کن، بلند شو، برو، چرا تو این جلسه می‌نشینی؟ لذا می‌فرماید در کتاب، یعنی قبلا شبیه این آیه که تلاوت کردم نازل شده که ان اذا سمعتم آیات الله، هرگاه شما شنیدید آیات الهی را که یکفر بها، نسبت به آیات الهی کفر میشه، و یستهزأ بها، نسبت به اون آیات الهی مسخره میشه، نسبت به مقدسات، نسبت به دین، فلا تقعدوا معهم، با اونها ننشین، حتی یخوضوا فی حدیث غیره، حتی که اونها وارد بشوند در سخنی غیر از این سخن. یعنی چه؟ یعنی خودت اونها را ببری به بحث دیگه، نگذار که این بحث را میکنند. اگر به بحث دیگه رفتن بشین، اگر نه دارن توهین میکنن، دارن مسخره میکنن، بلند شو. چرا؟ چون که اگر تو بشینی مثل اونها میشی. انکم اذا مثلهم، شما در این هنگام مثل اونها هستی. مثلا یه جایی نشستی به خاطر مسئله حزبی نشستی، از حزب اونها هستی، دارن به قرآن توهین میکنند. خب چون هم حزبی هستی نشستی تحمل میکنی، پس یکی از توهین کنندگان تو به حساب میایی، چون نشستی سکوت میکنی، سکوتت علامت تایید هست. انکم اذن مثلهم، اون وقت تو هم منافقی. بی خود نگو من مسلمانم، که در جلسه کفار نسبت به مقدسات توهین میشه، تو سرت را پایین گرفتی. ان الله جامع المنافقین والکافرین، الله عزوجل جمع کننده همه منافقین و کافرین است. اون کافرینی که به قرآن توهین میکنن، این منافقی که نشسته و سکوت میکنه، همه را خدا جمع میکنه. فی جهنم جمیعا، در جهنم همگی را جمع میکنه. وجه اشتراک همه چی هست؟ جهنم است. و یکی از وجه اشتراک منافق و کافر چیه؟ الذین یتربصون بکم، آنهایی که منتظرن برای نابودی شما مسلمانان. یتربصون بکم چی؟ یعنی انتظار دارن. بکم ای الحوادث، منتظر چی هستند؟ برای شما حادثه پیش بیاد، برای شما مصیبتی پیش میاد. فإن كان لكم فتح من الله، اگر برای شما بعد از انتظار اونها فتحی از جانب خدا باشد، پیروزی باشد، اون وقت 180 درجه برمیگردن. قالوا الم نکن معکم، مگر ما با شما نبودیم؟ و اگر برای کفار موفقیتی باشد، و ان کان للکافرین نصیب، برای کافرین سهمی باشه، اون وقت میرن پیش کفار میگن ببینید
ما میتونستیم با مسلمانان بر شما غلبه بکنیم ولی ما نگذاشتیم، ما نقشه کشیدیم، ما مانع شدیم. قالوا الم نستحوذ علیکم، آیا ما نبودیم که غالب شدیم بر شما؟ یعنی اگر میخواستیم غالب میشدیم، ولی چیکار کردیم؟ و نمنعکم من المؤمنین، ما شما را از مؤمنین چی کردیم؟ باز داشتیم، نگذاشتیم مؤمنین بر شما غالب بشن. چطور باز داشتیم؟ حالا این منافق یا جاسوسی میکنه، اخبار را میبره، اسرار را میبره، مسائل را به اونها میرسانه که کفار باز ضربه میزنه. بعد این میره میگه دیدی خبر من، جاسوسی من، اطلاعات من باعث تو پیروز بشی. الله میفرماید هر نفاقی میکنند بکنند، فالله یحکم بینکم یوم القیامه، خداوند در روز معاد و قیامت بین شما فیصله میکند عملا. ولن یجعل الله للکافرین علی المؤمنین سبیلا، اما اینجا خداوند مؤمنین را تسلی میده، هر چی که منافق توطئه میکنه بکند، خداوند کفار را بر شما مسلط نمیکنه، غلبه نمیده و هرگز قرار نداده خداوند برای کافرین بر مؤمنان سبیلا، یعنی راه غلبه. خب حالا وصف دیگری این منافقین، اینا به گمان خودشون خدا را فریب میدن ولی خداست که اونها را فریب میده. ان المنافقین یخادعون الله، همانا منافقین در اظهار ایمان خدا را فریب میدند، اما در حالی که برعکس است، و هو خادعهم، اون خداست که فریب دهنده اینهاست. خدا چطور فریب میده؟ الله از فریب دادن پاکه. بعضی میگن جزای فریب را میدهد، لذا اون را به خداع تعبیر کردند. گاهی جزای چیزی به خود همون چیز تعبیر میشه. مثلا در قرآن شما میخوانید جزاء سیئة سیئة مثلها، جزای بدی بدی هست. مگر جزای بدی بدی هست؟ نه. کسی به شما بد کرد، تو گوش شما زد، جزایش اینه که شما یکی تو گوشش بزنید. این که شما تو گوشش میزنید این را میگن انتقام، این را میگن قصاص. این بد نیست، این بده؟ نه، حقت است، حقت هست، ولی قرآن این را تعبیر کرده سیئة سیئة، چون در کنار اون ولی واقع شده، به خاطر جوار، به خاطر همسایگی به اینم بدی گفته شده. لذا این از همون قبیل است که اونها به گمان خودشون خدا را فریب میدن در حالی که و هو خادعهم. منظور اینه که خدا با اونها خوب رفتار میکنه، ولی این رفتار خدا را، یعنی خدا اونها را به کیفر اعمالشون میرسونه. این را به خدا تعبیر کردن به خاطر اون خدای اول. و بعضی میگن نه، خداوند هم به همون شکل خودشون با اونها رفتار میکنه. اونا نفاق میکنن، خدا میگه نمیگه شما منافقید، خدا میذاره بیان تو صف مسلمانان، خدا میذاره بیان تو صف جهاد، خدا میذاره بیان تو قبرستان مسلمانان دفن بشن، ولی خدا به وقتش اونها را محاکمه میکنه. پس این یک نوع فریب دادن، اونا دلشون خوشه. لذا الله میفرماید و اذا قاموا، وصف دیگری منافق، الله نجات بده. بسیاری از این اوصاف را ما داریم، بالخصوص این وقت نماز که میشه، برای همه نماز، برای بعضی که خیلی راحته، لطف و لذت میبرند در نماز، اما برای بعضی خیلی سخت، کسلند. میگه چطور نماز بخوانم، حوصله نمی کنم، خسته ام. و وقتی که نماز میخونه میگه راحت شدم، یعنی گویا نماز باری بود، بعد از نماز راحت شده. ما همیشه میگیم بعضی از دلایل ما مسلمانان سوال میکنند الان اینجا 2 رکعت بخوانیم یا 4 رکعت؟ وقتی میگیم 2 رکعت خوش میشن، ذوق زده میشند. اصلا میگه فتح، پیروزی به دست آمد. سنت بخوانیم یا نخوانیم؟ میگه سنت نخوان، خیلی خوش میشه. یعنی نماز باری هست. این علامت خوبی نیست. برای صحابه رسول الله که عشق داشتن، برای اونها نماز راحتی بود. وقتی وارد نماز می شدند از تمام دنیا بیغم می شدند. لذا الله می فرماید و اذا قاموا الى الصلاة، هرگاه بلند میشن به سوی نماز، قاموا کسالا، بلند میشن با کسالت، با سستی. یراؤون الناس،
نشان میدهند به مردم نشان میدهند که ما داریم نماز میخوانیم. ولا یذکرون الله الا قلیلا، و الله را در نماز یاد نمیکنند مگر اندک. فقط خم میشند و راست میشند، چیزی نمیخوانند. آمده چرا میاد نماز میخوانه؟ میخواد مردم او را تایید بکنن، مثلا فردا بهش رأی بدن، هیچ نمیدونه چی میخونه. اینها نمونه ها زیاد هستند. العاقل تکفیه الاشاره. لذا اعتقادی نداره، باوری نداره، تو عمرش نخوانده. بپرس که سوره حمد را بخوان، بلد نیست، ولی میاد صف اول میخونه، چون مدتی به دستت کار داره. یراؤون الناس ولا یذکرون الله الا قلیلا. یکی یک جای رفته بود نماز خوانده بود، به خاطر مردم میدونن من کجا دارم میگم، به جای اینکه دستهاش را اینطور ببنده چپه بسته بود و نماز خوانده بود. اصلا عکسش را همینطور گرفته بودن پخش کردند. اینکه تو عمرش نماز نخوانده، یک روز میاد نماز میخوند و همینه. یراؤون الناس ولا یذکرون الله الا قلیلا. لذا الله اینها را میگه مذبذبین بین ذالک. مذبذبین یعنی مترددین بین این و اون، بین ایمان و کفر. اینا دوچار تذبذب و تردد هستن، نمیدونن اینجا برن نمیدونن اونجا برن، چون که اینا منافع خودشون را در نظر دارن. یک روز منافع اینجا ایجاب میکنه، یک روزی اونجا ایجاب میکند. لذا الله میفرماید لا اله الا ولا اله الا، نه اینجا نه اونجا، نه اینجا خودشون را نسبت میدن برای همیشه، نمیگن ما مسلمانی، اونجا به کفار هم نمیتونن بگن. لذا اینا نگاه میکنند شرایط را، اینا در واقع گمراه هستند. و من یضلل الله فلن تجد له سبیل. هر کسی را که خدا گمراه کند تو هرگز برای او راهی نمیابی. یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا الكافرین اولیاء من دون المؤمنین. حالا یکی دیگر از علائم منافقین دوستی بود با کفار. الله تعالی در اینجا نهی میکنه ای مؤمنان. البته صورتهای دوستی را خواندیم، به همون توضیحات قبلی اکتفا میکنیم. ای مؤمنان لا تتخذوا الكافرین اولیاء من دون المؤمنین. کافران را دوست خودتون بجز مؤمنین نگیرید. مؤمن را دوست بگیر، با مؤمن دوست باش. هر چی که دوستت مؤمن تر باشد زندگیت بهتر میشه. با صالحین در ارتباط باشید، با انسانهای با تقوا و خدا ترس. جوانها هم با اون جوانهایی که خدا ترسن رفت و آمد بکنن. اونایی که کارشون فساد است از اونا دوری بکنن که خودشون گرفتار میشن. لا تتخذوا الكافرین اولیاء من دون المؤمنین. چرا؟ اتریدون، این ثمره موالات است، نتیجه دوستی. آیا شما می خواهید ان تجعلوا لله علیکم سلطانا مبینا، قرار بدی برای خداوند بر علیه خودتون یک حجت ظاهر، یک الزام ظاهر نکنید. جای این نوع منافقین بسیار جای خطرناکی است. الله می فرماید ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. همانا منافقین در طبقه پایینی هستند از آتش، پایین ترین طبقه جهنم، که بعضی از مفسران میگن اسم اون طبقه است حاویه. چی است؟ حاویه. لذا اونجا هست. و ما ادراک ما هی نار حامیه. لذا اونجا هست. الله می فرماید که ولن تجد لهم نصیرا. هرگز برای اونها یاوری نمیابی، یعنی هیچ کس شفاعت اونها را نمیکنه. چرا؟ کسانی که در دنیا توبه بکنند امیدی هست. خیلی از منافقین توبه کردند. الا الذين تابوا، مگر کسانی که توبه بکنند از نفاق و از کفر، و اصلحوا، خودشان را اصلاح کنند، و اعتصموا بالله، به دین خدا چنگ بزنند، و اخلصوا دینهم لله، و دین خودشان را خالص کنند برای الله، از نفاق، از ریا، از همه چیز، از شائبه غیر خالص بکنن. فاولئک مع المؤمنین. الله می فرماید اینها همراه با مؤمنین هستند در بهشت، در درجات جنت. اینا با مؤمنین. و الله تعالی وعده می فرماید و سوف یؤتی الله المؤمنین اجرا عظیما.
ان قریب میدهد خداوند به مؤمنان، اجر عظیم میده، پاداش بسیار بزرگ میده. و در پایان الله عزوجل چه جمله جالبی میفرماید. خدا که این همه ترغیب میده، خدا میخواد شما را عذاب نده، خدا میخواد شما به بهشت برید. حتی شما کفار، شما منافقین، خدا میخواد که شما را عذاب نده، چون از عذاب خدا، از عذاب شما به خدا چی میرسه؟ چیزی نمیرسه. پس بیایید بندگان شاکر باشید، بندگان مؤمن باشید. الله میفرماید ما یفعل الله بعذابکم، خدا چه میکند با عذاب شما؟ یعنی به چی میرسد؟ چه چیزی به خدا میرسد؟ ان شکرتم، اگر شما بندگان شاکری باشید، سپاسگزار باشید. شکر خدا چطور میشه؟ و آمنتم، این طریقه شکر است. یعنی و ایمان بیاوری به خدا، ایمان مخلصانه بیاوری، خدا چرا عذابتون بده؟ و کان الله شاکرا علیما، الله عزوجل چی هست؟ شاکر است، قدردان است، قدردان بندگان مؤمنش هست، علیم هم هست. هم خدا میدونه اگه کسی واقعا شاکر و مؤمن باشه، خدا از حال او خبر دارد، خدا هم او را از عذاب نجات میده. در آیات گذشته بحث و تذکره منافقین بود. ان المنافقین یخادعون الله ان المنافقین فی الدرک الاسفل. حال الله عز وجل مطلبی را بیان می فرماید که بعضی از اهل تفسیر معتقد مربوط به همون منافقین هست که انسان بدیهای کسی را افشا نکند. اگر کسی بد هست، اگر کسی خراب هست و اگر کسی مشکل دارد، انسان افشاگری نکند، او را رسوا نکند. چنانچه در رابطه با منافقین داریم که الله عزوجل اسامی اونها را هیچ وقت اعلام نکردند. حتی سرکردهشون که عبدالله ابن ابی هست، در هیچ آیه نیامد که عبدالله ابن ابی هست. علائمشون بیان شد، همه میدانستند. بعضی ها به قول مردم عوام تابلو بودند، نفاقشون تابلو بود، همه میدانستند، ولی باز هم اعلام نشد، افشا نشد. حتی که در همین جریانی که شما در سوره منافقون خواندید، اون بیادبی ها را نسبت به رسول الله و صحابه کرد عبدالله ابن ابی، سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه اجازه خواست، یا رسول الله اجازه بدهید که گردنش را بزنم. آن حضرت صلی الله علیه وسلم فرمود نه. بعدا مردم چی میگویند؟ میگویند که محمد صلی الله علیه وسلم اطرافیانش را خودش میزند، دوستان نزدیکش را خودش میکشد. یعنی مردم نمیدونستن که این دوست نیست و دشمنه، چون که عیوبشون را، اشکالاتشون را افشا نمی کردند، رسوا نمی کردند، بلکه اون را در خفا می گذاشتند. اگر نصیحتی، پندی به صورت کلی، به صورت جامع، همین پندها و نصیحتها، آیاتی که در اون آیات تذکر و خیرخواهی عمومی بود، گاهی مفید می شدن. خیلی از منافقین همونطور که قبلا عرض کردم اصلاح شدند، خیلی ها توبه کردند. بعداً در جنگ های دیگر که با کفار انجام گرفت مخلصانه شرکت کردند، جنگیدند، شهیدم شدند. لذا معنای این آیه بعضی میگویند که بدیهای اونها، اسرار اونها افشا نشود. بدی هیچ کس را افشا نکنیم مگر اینکه کسی مظلوم واقع بشه. الا من ظلم، معنیش اینه
که یعنی اون کس، اون انسان بد به شما ظلم کرد، به شما ستم کرد، شما میتونید صدایتون را بلند کنید، شما میتونید فریاد بزنید، شما مظلوم، شما میتونید پیش قاضی برید و تمام اشکالاتش را بگید. این دیگه غیبت نمیشه. کسی به محضر قاضی میره میگه این آدم چنین کرد چنان کرد، تمام بدیها و تمام ظلم و ستمهایش را میگه، این دیگه جز غیبت حساب نمیشه. لذا بعضی میگویند که این به همین معنا هست، لا يحب الله الجهر بالسوء من القول. و بعضی میگویند که این مربوط به آیه گذشته است، یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء، یا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم هزوا و لعبا. باز هم همون کفار منافقین هستند. الله میفرماید که لا يحب الله الجهر بالسوء، خداوند دوست ندارد بدی را علنی کنی، بدی را به صدای بلند جار بزنی، افشاگری کنی، افشای بدیهای مردم را بکنی، من القول، از گفتار، شکوه، شکایت، الا من ظلم، مگر کسی که مورد ظلم واقع بشه. کسی که مورد ظلم واقع شد، اون مظلوم میتواند که بگه این آقا این ظلم را به من کرده، این ستم را، او به همه بگه مظلومیت خودش را جار بزند. و کان الله سمیعا علیما، الله عزوجل هر چیز را شنواست و هر حال را داناست. یعنی خداوند دعای مظلوم را هم میشنود، صدای مظلوم را هم میشنود، ظلم ظالم را هم میداند. لذا همه چیز را الله تعالی میداند. برای خدا لازم نیست که کسی جار بزند. چرا؟ پیش محکمه، پیش قاضی کسی میره، حقش هست. ان تبدو خیرا او تخفوه او تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قدیرا. اگر شما یک چیزی را ظاهر بکنید، تبدو خیرا، یک خیری را ظاهر بکنید، او تخفوه، یا مخفیش بکنید، او تعفو عن سوء، یا یک بدی را معاف کنید، یعنی گویا تشویق است که انسان حتی الامکان اون بدی را گذشت بکند. همه را خدای عزوجل میبیند و خداوند هم بعدا برای شما عفو هست، بخشاینده هست. بعضی میگویند به این معناست که خطاب به مؤمنین است که اگر منافقین با کفار دوستی مخفیانه دارند، شما نسبت به اون منافقین عکس العمل نشان ندهید، بلکه از عفو و گذشت کار بگیرید. همون رویه‌ای که رویه رسول الله بود، میدونستن رسول الله. ممکن است این رویه شما سبب هدایت اونها بشه. اگر هدفتون اصلاح است، میتونید مخفیانه به او بگید، دستش را بگیرید، یک گوشه بگید که این کار شما درست نیست. این اشکالی ندارد، ولی رسوایش نکنید، بدنامش نکنید. لذا هر چی که شما عفو کنید، گذشت کنید، خدای عزوجل شما را عفو می کند. این تبدو خیرا، اگر شما خیری را ظاهر کنید، او تخفوه، یا مخفی کنید، او تعفو عن سوء، یا بدی را معاف کنید. یعنی هر کار نیکی می کنید، هر کار مثبتی انجام میدهید، فإن الله کان عفوا قدیرا، همانا الله عزوجل هم معاف کننده است و هم قادر هست. هر کاری که الله بخواهد قدرت و توانش را دارد. ان الذين يكفرون بالله ورسله، بعد از اینکه تا اینجا زجر بر منافقین بود از آیات گذشته که دیروز خواندیم، سرزنش بر منافقین بود، حال بعد از این اهل کتاب، چون که منافقین برمیگردن به همون یهود، در یهودیت ریشه داشتند، اصل مشکل از اونجا بود. حالا الله تعالی بعد از این در این سوره مبارکه بسیاری از خباثت ها
خباثت‌ها که تقریبا تا آخر سوره میره خباثت‌های اهل کتاب را ذکر میکند، مفاسد اهل کتاب را. قبلا هم خدمت شما عرض کرده بودم که چرا زیاد روی سخن به سوی اهل کتاب هست، بالخصوص یهود، چون که اطراف مدینه اینها بودند، باشندگان اینها بودند، آدمهای سرشناس، باسواد، تحصیل کرده، دانشگاهی اون روز، نخبه اون روز اینها بودند. مردم همه چشمشون به اینها دوخته بود، لذا اگر اینها ایمان می آوردند هم ملاک بود، اگر کفر می کردند هم ملاک بود. می گفته اینها می دانند. لذا الله عزوجل از فساد خود اینها بیان می فرماید، مشکلات خود اینها را بیان می فرماید. اینها که در طول تاریخ که برای اینها کتاب آمد، برای اینها پیامبر آمد، ناصح آمد، خیرخواه آمد، مگر اینها چه کار مثبتی انجام دادند؟ خداوند تمام خیانت ها و غدر و فسادهای اونها را در تاریخ بیان می فرماید. حقیقت اینها روشن بشه تا مردم اینها را به عنوان الگوی خودشون انتخاب نکنند. لذا الله می فرماید ان الذين يكفرون بالله ورسله، همانا آنهایی که کفر میکنند به الله و رسول خدا کفر میکنند. خب یهود خدا را قبول داشتن، ولی اون قبول داشتن به درد نمیخوره. وقتی میگه عزیر فرزند خداست، وقتی میگه مسیحی میگه عیسی فرزند خداست، و همچنین به پیامبران هم کفر میکردند. چطور؟ بعضی پیامبران را درجه خدایی میدادند، بعضی پیامبران را اصلا قبول نداشتند. یهودی ها سیدنا عیسی را قبول نداشتند، او را العیاذ بالله فرزند حرام می نامیدند. مسیحیان عیسی را قبول داشتن ولی به عنوان فرزند خدا، رسول الله را قبول نداشتن به عنوان پیامبر. لذا ان الذين يكفرون بالله ورسله، همانا آنهایی که کفر میکنند به الله و رسول الله کفر میکنند، و یریدون ان یفرقوا بین الله و رسله، و میخواهند تفریق کنند، جدایی کنند بین الله و رسولش. چطور بین خدا و رسولش؟ یعنی خداوند همه رسول را فرستاده، نه؟ بعضی رسول را قبول دارن، بعضی رسول را قبول ندارن. همین که نمونه را عرض کردم. مثلا بعضی از رسول مثل سیدنا سلیمان و سیدنا داود که از پادشاهان هم بودند، از انبیاء خدا هم بودند. یهود که خودشون هم یهودی بودند و سلیمان و داود هم از بنی اسرائیل بودند، یهودی بودند، اونا را قبول نداشتند. میگفتند که اینا دو تا پادشاه بودند، دو تا پیغمبر نبودند. لذا و یریدون ان یفرقوا بین الله و رسوله، میخواهند تفریق کنند، جدایی کنند بین الله و رسولش. چگونه؟ و یقولون نؤمن ببعض و نکفر ببعض، میگویند ما ایمان میآوریم به بعضی و نسبت به بعضی کفر میکنیم. بعضی را قبول داشتن، بعضی را قبول نداشتن. اما ما مسلمانان نه، ما میخوانیم لا نفرق بین احد من رسله، هیچ یکی از رسول ما از هم دیگه جدا نمی کنیم، به همه ایمان داریم. و یریدون ان یتخذوا بین ذلك سبیلا، با این کارهایشون که بر اساس هوا و خواهشات یا تعصب و تکبر است، آنها میخواستند ان یتخذوا بین ذلك سبیلا، بین این راهی بگیرند، راهی انتخاب کنند، اتخاذ کنند، یعنی بین کفر و ایمان. از یک طرف ایمان به بعضی، کفر به بعضی، نمیشه دیگه یه راه سومی را شما انتخاب کنید. لذا الله تعالی می فرمایند که اینها هم کافرند، اینایی که بعضی را قبول دارند و بعضی را قبول ندارند. اولئک هم الکافرون حقا، اینها هستند هم الکافرون، اینها یعنی کافران حق واقعی. و اعتدنا للکافرین عذابا مهینا، این تخویف اخروی است. برای چنین کافران چه خبره؟ الله می فرماید برای چنین کافران ما مهیا کردیم، ما آماده کردیم عذاب ذلت باری، عذاب رسوا کننده و خار کننده برایشان. این کسانی هستند، این گروه مثل اهل کتاب که بین رسول تفریق میکنن، یک گروهی را قبول دارن، یک گروهی را قبول ندارن. اما ما مسلمانان
که بین رسول تفریقی نداریم، به همه ایمان داریم. لا نفرق بین احد من رسله، بله كلهم آمن بالله و ملائکته و کتبه و رسله. برای ما انشاءالله بشارت است. این تخویف بود برای کفار، حالا بشارت برای مؤمنین. والذین آمنوا بالله و رسله، آنهایی که ایمان دارند به الله، به توحید و یگانگی الله ایمان دارند، کسی را شریک نمی سازند، کسی را دختر و پسر خدا نمی دانند. و رسوله، و ایمان دارند به رسول الله، همه را به عنوان رسول قبول دارند، هیچ کسی را به عنوان خدا قبول ندارند، رسول قبول دارند. ولم یفرقوا بین احد منهم، تفریق و جدایی نمی کنم بین هیچ یک از اونها. میتونه بنیسه به اعتبار ایمان، به اعتبار فضیلت ما میگیم فرق دارند. تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، این رسول با هم دیگه از نظر درجات، از نظر فضیلت تفاوت دارند. تفاوت اگر ندارند از چه؟ لا نفرق بین احد من رسله بان نؤمن ببعض و نکفر ببعض، اینکه بعضی را ایمان بیاریم و بعضی را کفر بکنیم، از این جهت نه، فرقی نداریم. پس برای ما به اعتبار ایمان فرقی ندارند. ولم یفرقوا بین احد منهم، تفریق و جدایی نمی افکنند، نمی اندازند بین هیچ یک از اونها، قرار نمی دهند. اولئک سوف یؤتیهم اجورهم، این ثمره و نتیجه. الله می فرماید این افراد ان قریب خدا به آنها اجرشان را می دهد، مزدشان را می دهد. و کان الله غفورا رحیما، الله عزوجل بخشاینده و مهربان هست. کسانی که ایمانشان این چنین هست، هم به توحید هم به رسالت، ایمان درست به توحید و رسالت همینه، خدا اینها را هم می بخشه و بر اینها هم مهربانی می فرماید، لطف و ترحم می فرماید. یسألک اهل الكتاب ان تنزل علیهم کتابا من السماء. خب این اهل کتاب برای ایمان آوردن به رسول الله صلی الله علیه وسلم چه بهانه هایی می کردند، چه خواسته های مطرح می کردند. حالا در اینجا می خوانیم که اهل کتاب از شما می خواهند که شما یک بار نازل بفرمایی بر اونها کتابی از آسمان. منظور چیه؟ برای این دو تا تفسیر نوشتند. بعضی نوشتن منظور از کتاب همون کتابی که مشرکین می خواستند. مشرکین چه کتابی خواستن؟ گفتم به نام ما نامه بیار برای ما، مکتوب، رساله. ولن نؤمن لرقیک حتی تنزل علینا کتابا نقرأه، به نام بیار، عنوان نامه باشد آقای ابو جهل، آقای فلان، آقای عتبه، شیبه، برای هر یک جداگانه دعوت نامه که ما به تو ایمان بیاوریم. خب بعضی اینجا هم همین تفسیر را کردن، گفتم منظور اهل کتاب اینه که برای تک تک ما نامه بیار از طرف خدا، ما اون وقت قبول میکنیم که خداوند تایید کند تو اون نامه که شما پیامبرش هستید. خداوند در ادامه میفرماید که ای پیامبر عظیم الشأن من، شما ناراحت نباش، اینها از موسی چیزهای بزرگتری خواستند. یعنی اینها عادتشون هست، این بهانه بازی و اذیت کردن انبیا، اینا کارشون هست، شغلشون هست، عادتشون هست. یک تفسیر اینه. یک تفسیر دیگه که شیخ ما همین تفسیر دوم را ترجیح میده، اینه که اونها میگفتند، ما قبلا همین خواسته اونها را خواندیم، این مطلب را خواندیم، اونها میگفتند که چرا قرآن کم کم نازل میشه، چرا قرآن تدریجا نازل میشه، چند آیه امروز نازل میشه، چند آیه فردا نازل میشه، یک سوره امروز یک سوره فردا، چرا مثل موسی که رفت به تور، رفت تمام تورات را و الواح تورات را، تخته های تورات را یک جا تحویل گرفت،
تخته ها را آورد جلوی بنی اسرائیل گذاشت. تو هم قرآن را به همون شکل بیار. قرآن را در قالب الواح یک جا بیار تا ما ایمان بیاوریم. الله عزوجل می فرماید اینا دروغ میگند، شما یک جا بیاری هم اینها ایمان نمی آورند. خب پدران اینها، آبا و اجداد اینها وقتی که موسی آورد مگه ایمان آوردند؟ نیاوردند. و بعد از این الله عزوجل ردیف می فرماید کفریات اینها را، فسادهای اینها را، خباثتهای اینها را. اینها مگر چه که نکردند؟ همه اینها را به تفصیل ما تو سوره بقره خواندیم، اینجا اشاره است. لذا الله می فرماید یسألک اهل الكتاب ان تنزل علیهم کتابا من السماء. از شما سوال می کند، از شما مطالبه می کند اهل کتاب این که نازل کنی بر آنها یک بار نازل کنی کتابا من السماء، کتابی از آسمان. همه کتاب یک بار یک جا نازل بشه مثل الواح تورات. فقد سألوا موسی اکبر من ذلك. منش اینه ای نبی من، ای حبیب من، تو نگران نباش، تو حزین نباش. این تسلی است برای رسول الله. همانا اینها و اجداد اینها سوال کردن موسی را، خواستن از موسی اکبر من ذلك، چیزای بزرگتر از این. چی گفتند؟ اول که گفتم ما قبول نداریم، معلوم نیست این الواح را که آوردی دست نوشته خودت است یا خدا فرستاده. موسی علیه السلام فرمود باور نداری، نماینده بفرست، نماینده بفرست بریم اونجا تور تا صدای خدا را بشنوند. 70 نفر نماینده تعیین کردند. اونجا رفتن کلام رب را شنیدن، بازم گفتن نه، ارنا الله جهرتن، به ما خدا را نشون بده، ما ایمان نمی آوریم حتی نر الله جهرتن. لذا الله می فرماید فقالوا ارنا الله جهرتن، گفتم ما را علنی به خدا را نشان بده، به صورت رو در رو ببینیم. فاخذتهم الصاعقه بظلمهم، الله می فرماید آنها را صاعقه گرفت به سبب ظلمشان، به سبب این ظلم و ستمشان. ظلم کفر دیگه. کتاب خدا آمده، پیامبر خدا آورده، کلام خدا را هم شنیده، هنوز قبول ندارد. این ظلم و این کفر باعث شد که صاعقه اونها را بگیرد. اما موسی فریاد زد، مناجات کرد خدایا به سبب نادانی اینها را نکش. خداوند دوباره زنده کرد. بعد فساد دیگر، خباثت دیگر. اینجا موسی آمده کتاب را تحویل بگیره، اونجا شروع کردن گوساله پرستی. ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البینات، سپس اینها گرفتن گوساله را به عنوان اله. اتخذوا العجل الها من بعد ما جاءتهم البینات، بعد از اینکه دلائل آمد. موسی دلیل کم آورد که مردم خدا شریک نداره. این دلائل عدم شرکت خدا را خوانده بودند. بعد از اون هم گوساله را پرستیدند. فعفونا عن ذلك، این را ما معاف کردیم. چطور معاف کرد؟ الان سوال اینجاست که خداوند عزوجل مگر دستور نداد گوساله پرستان را بکشند؟ کشتند. معافی یعنی چه؟ معافی قبلا شما خواندید به این معنی که خداوند عذابی که همه را ریشه‌کن بکنه نیاورد. عذابی که همه را ریشه‌کن بکنه نیاورد. اگر اون عذاب می آمد در این دنیا هم عذاب، در اون دنیا هم عذاب. ولی اون کشتن نوعی توبه بود. توبهشون قبول شد که اونها کشته شدن، بعدا در آخرت بخشیده می شوند. پس فعفونا عن ذلك، ما این را بخشیدیم، عفوشون کردیم. و آتینا موسی سلطانا مبینا، ما به موسی دلائل واضحی دادیم. بعضی میگن سلطان منظور رعب و غلبه. موسی غالب بود. بالاخره فساد دیگرشون را خداوند ردیف میکنه. اینا از شما خواسته اطرح میکنند، اینا با موسی چه که نکردند.
بعد وقتی که تورات را آوردند گفتم باشه کتاب خداست قبول میکنم، بازم گفتم ما عمل نمیتونیم بکنیم، برای ما سنگینه. و رفعنا فوقهم الطور بمیثاقهم، به سبب پیمان شکنیشان ما کوه طور را بر سرشون بلند کردیم، کوه طور را بر سرشون بلند کردیم. این فساد دیگر و غیر از این فساد دیگر، سالها سرگردان بودند، بیت المقدس فتح نمیشه، آخر جهاد کردند و فتح شد. خداوند فرمود الان وارد این شهر مقدس میشید، با سجده برید، با تواضع برید، با فروتنی برید. ولی اونها تکبر کردند، اونها سرکشی کردند، دوباره خدا بر اونها وبا آورد، 70,000 نفر اونجا کشته شدن. و قلنا لهم ادخلوا الباب سجدا، ما به آنها گفتیم وارد در بشید از شهر با سجده، با تواضع، با فروتنی. و باز خدای عزوجل اونها را از اونها گذشت. باز در روز شنبه گفتیم که ببینید تعدی نکنید، سرکشی نکنید، شکار نکنید، تعدی کردند. و قلنا لهم لا تعدوا فی السبت، در روز شنبه تعدی نکنید، ولی کردن، خدا تبدیل به میمونشون کرد. پس اینها تاریخی دارن، در تاریخشون سراپا تمرد و سرکشی هست، نافرمانی خدا هست. ای محمد تو ناراحت نباش که از تو خواسته مطرح میکنه، این تاریخ این هست. و اخذنا منهم میثاقا غلیظا، و از اینها پیمانهای محکم گرفتیم، پیمانهایی که در تورات بود، پیمانهای مختلف. ولقد اخذ الله میثاق بنی اسرائیل و بعثنا منهم 12 نقیبا. خداوند اون پیمانها را یادآوری میکند که نماز بخوانید، زکات بدهید، به رسول من ایمان بیاورید. اما اینها چیکار کردن؟ رسول را شهید کردن. لذا اینها کجای تاریخ اینا کار خوبی کردن. فبما نقضهم میثاقهم و کفرهم بآیات الله، بسبب شکستن پیمان اونها و بسبب کفر اونها نسبت به آیات الهی و بسبب قتل اونها انبیاء الهی را بنا حق و بسبب اینکه گفتند و قولهم قلوبنا غلف، دلهای ما در غلاف است. یکی اینکه در غلاف است یعنی تو پرده هست، هیچ چی نمیشنود. یکی اینکه مملو و پر از چی هست؟ از مباحث علمی هست، یعنی ما علم به قدر کافی داریم، از علم شما بی‌نیازیم، به رسول الله گفتند. به سبب همه این کفریات و به سبب همه این فسادها الله اینها را از ایمان محروم کرده. بل طبع الله علیها بکفرهم، بلکه خداوند مهر زده بر آنها به سبب کفرشان. فلا یؤمنون الا قلیلا، آنها ایمان نمی آورند مگر اندک. مگر اندک یعنی چه؟ دو تا توضیح هست. یکی که ایمان نمی آورند مگر به مباحث اندکی ایمان می آورند، از این مباحثی که شما مطرح می کنید. مثلا به رسالت ایمان دارم کم، به همه رسولان نه، بعضی را قبول دارم بعضی را قبول ندارن. به قیامت ایمان داره اونطوری که ایمانش هست نه، میگن قیامتی هست که طبق دل بخواه ما هست. به بعضی از احکام قبول دارن بعضی دیگر را قبول ندارن. پس اندک یعنی به مواردی که شما عنوان میکنید به بعضی ایمان دارن، به همه ایمان. مثلا به رسالت شما ایمان ندارن، به توحید خدا ایمان ندارن، به قرآن ایمان ندارن، به این معنی هست. فلا یؤمنون الا قلیلا، پس ایمانیاتشون کم هستند. این یک توضیح، یک تفسیر. اما تفسیر دوم که بیشتر اهل ترجمه و تفسیر همینطور ترجمه کردند، طبق تفسیر دوم، یعنی اینها ایمان نمی آورند مگر تعداد کمی از اینها، افراد کمی منظور است. اکثر یهود ایمان نمی آورند، بعضی مثل حضرت عبدالله ابن سلام، مثل حضرت ثعلبه، مثل حضرت اسید ابن یامین. لذا اینها ایمان می آورند، همه ایمان نمی آورند. این
قول دوم هست. و همچنین و بکفرهم و قولهم، این مهر جباریت خورده، اینها ایمان نمی آورند چون همه این کفریت را دارند. و بالخصوص بسبب کفرشان. کدوم کفرشان؟ و قولهم. این و قولهم واو تفسیری است. کفرشون چیه؟ اینه که قولهم علی مریم بهتانا عظیما، که قول آنها بر مریم بهتان عظیم زدند. بر مریم بهتان عظیم. ببینید العیاذ بالله، به مریم صدیقه، مریم مطهره و پاک، اینها بهتان بی عفتی زدند و سیدنا عیسی علیه السلام را قبول ندارند. عیسی را چی میگن؟ میگن مسیح دجال. مسیح دجال، چون در کتابها همه کتابهای آسمانی آمده که دو تا مسیح می آید. در تعلیمات ما هم هست، یکی مسیح دجال، یکی مسیح نجات. یکی مسیح دجال، یکی مسیح نجات. مسیح دجال اونی که پیکر کفر و قدوه کفر را در عالم منتشر میکنه، و مسیح نجات اونه که میاد ما را از کفر نجات میده. ما هم همین اعتقاد را داریم. در قیامت، نزدیک قیامت، مسیح دجال اول میاد و خدای عزوجل قدرت فوق العاده بهش داده، بعدا نزول میکنه سیدنا عیسی مسیح که مسیح نجات، جهاد میکنه به وسیله امت رسول الله و تابع این امت میشه، پیرو امت میشه، جهاد میکنه، اون مسیح دجال را از بین میبره. در کتابها و تعلیمات مسیحیان هم هست، یهودیان هم هست، در تمام تعلیمات آسمانی هست. خب حالا سیدنا عیسی وقتی که آمد، سیدنا عیسی مسیح بود دیگه، هر چیز را مس میکرد، به همین خاطر مسیح بهش میگن. مس میکرد کور بینا میشد، مس میکرد عرض کنم مریضی برس و پیس تندرست میشد. لذا اونها گفتن این همون مسیح دجال است که العیاذ بالله خدا به این چین قدرتی داده. این چون بر علیه دین ما، بر علیه تورات آمد، تورات را میخواد تحریف بکنه، دین موسی را، به این خاطر بهش مسیح دجال میگفتند. و یهود معتقد است، هنوزم منتظر اون مسیح نجات است که مسیح نجات کی میاد؟ وقتی که نزدیک قیامت دجال ظهور میکند، همه یهودیان با دجال همراهی میکنند. لشکر دجال کیه؟ یهود است. آخر ما در علائم قیامت میخوانیم که سیدنا عیسی علیه السلام این دجال را تعقیب میکند در محل لد. یک محلی هست به نام لد، اونجا گیرش میاره میکشه او را. حالا علمایی که بررسی کردند از نظر جغرافیایی، لد کجاست؟ دقیقا جایی که فرودگاه اورشلیم است، فرودگاه پایتخت اسرائیل اورشلیم، اونجا این در محل لد ساخته شده. معلوم میشه که از اونجا دجال میخواد به وسیله پرواز فرار بکند، عیسی علیه السلام اونجا او را میکشد. لذا اینا هست تو کتاب ها، اینا از علائم هست. پس اینها معتقد مسیح نجات تازه می آید. مسیح نجات کی؟ همون دجاله. و بعد مسیحیان هم کفر کردن درباره عیسی. مسیح نجات میگن این را و فرزند خدا میگویند، فرزند خدا میگویند. میگن عیسی سبب نجات همه ماست. عیسی بدار رفت و الان تو تلویزیون ها اگر نگاه کنی همین تبلیغات را میکنن. میگه عیسی اعدام شد، کفاره تمام گناهان ما اعدام عیسی هست. یعنی عیسی خودش را به اعدام داد تا تمام به پیروان عیسی، هر کسی که عیسی مسیح را قبول داره او بخشیده میشه، به بهشت میره. هر چی گناه میکنی بکن، چون عیسی کفارش را داد. کفارش چیه؟ همین که عیسی اعدام شد. بعد از این که اعدام شد رفت به آسمان ها،
حالا ما حاجتمون را مشکلمون را از او میخوایم. این افراط و تفریط ہے. یکی او را به این معنی مسیح نجات میگه که نجات ما در قیامت سبب عیسی میشه و یکی مسیح دجال میگوید. حالا الله عزوجل کفریات یهود را اینجا میفرمود و بکفرهم و قولهم، بسبب کفر آنها، یعنی بسبب قول اونها بر مریم که بهتان عظیم بستند، و قولهم، و بسبب این قولشان که افتخار میکردن، قولهم فخرا بنویسید، افتخارا بنویسید. چی میگفتن؟ افتخار میکردن، میگفتن انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم، همانا ما کشتیم مسیح را، یعنی عیسی ابن مریم را که رسول خداست. الله میگه رسول خداست، اونها میگه ما کشتیم. اما الله عزوجل چی میفرماید؟ و ما قتلوه، عیسی را نکشتند، و ما صلبوه، عیسی را به دار نزدند، ولکن شبه لهم، اما مسئله بر اونها مشتبه شد. امر و مسئله با اونها چی شد؟ مشتبه شد، غاطی شد. خدا کاری کرد که اونها خودشون سرگردان شدند. لذا الله عزوجل توضیح میدم چطور مشتبه شد. الله تعالی میفرماید و ان الذين اختلفوا فيه لفی شک منه، تا به امروز کسانی که اختلاف داشتن درباره عیسی در شک هستند. اختلاف کی داره؟ یهود و نصارا. یهود میگه که العیاذ بالله فرزند زناست، نصارا میگه فرزند خداست. ببین چه اختلافی. ولی عجیب، با این اختلاف هنوز امروز اینها بر علیه مسلمانان متحد شدند و مسلمان هنوز گروه هست. اونهایی که درباره عیسی اختلاف داشتند در شکند از عیسی. شک را هم توضیح میدم. ما لهم به من علم الا اتباع الظن، نیست برای آنها نسبت به عیسی هیچ علمی که عاقبت عیسی چی شد، مگر ظن و گمان خودشون را، تخمینهای خودشون را پیروی میکنند. و ما قتلوه یقینا. حالا اون چیز قطعی چیه؟ اینه که قرآن میگه بعد از عیسی دیگه وحی نیامد که حقیقت را خدا بگه، تا اینکه وحی بر محمد رسول الله آمد. حالا خدا داره میگه و ما قتلوه یقینا، قطعا او را نکشتند، بل رفعه الله الیه، بلکه خدا او را رفع کرد و بلند کرد به سوی خودش. خب حالا چگونه عیسی را امر بر اونها مشتبه شد؟ اینجا چند قول هستند. یک قولی که علامه انورشاه کشمیری رحمت الله علیه در کتاب عقیدة الاسلام خودشون نقل کردند از کتاب علامه ابن حزم الملل و النحل، و شیخ بزرگوار ما هم همین قول را ترجیح میدهند. این قول اینه که عیسی علیه السلام را که خداوند رفع کردند و به سوی آسمان ها بردند، یهودی ها وقتی که رفتند تو اون اتاق عیسی را نیافتند. برای اینکه پیش پیروان خودشون، پیش بقیه یهودی ها کم نیارند، همین علماء یهود اینها این شبهه را انداختند، ولکن شبه لهم، شبهه را اینها انداختند. یک فرد بیگناهی را گرفتند و بردند به نام عیسی و به جای عیسی اعدام کردند. بعدا همونطور شبانگاه او را دفن کردند که مردم اصلا نبینند چهرهش را. لذا شبه لهم، ملاها میدونستند بر یهود مشتبه شد. بعضی وقتا حکومت ها همین کارها را میکنند. یه نفری را میگن ما اعدام کردیم، شاید اعدامش نکردند، میخواند که مردم دیگه ساکت بشینند، مردم دیگه دنبال نکنند، دل سرد بشند. اونها همینطور وقتی که عیسی را نتونستن گیر بیاره، این همه بر علیه عیسی تبلیغات کرده بودند، گفتم ما عیسی را اعدام کردیم. عیسی ناپدید شد. خودشون هم ندونسته عیسی کجا رفت. پس بعضی این را گفتند، علامه کشمیری این را ترجیح میده. اما قول دوم که عموما مفسرین میگویند، تقریبا جمهور میگویند، او این هست که بعد از این که مسیحیان
از پادشاه یهودیان از پادشاه وقت مجوز اعدام عیسی را گرفتن. خیلی تلاش میکردن بر علیه عیسی تبلیغات کردن که عیسی داره کفر میکنه، کفر میگه، بر علیه دین یهود این همه فعالیت داره، تا اینکه توانستن رضایت پادشاه را بگیرن و حکم اعدامش صادر شد، امضا شد. بعد از اینکه امضا شد اینها دوان و شادان و خوشحال آمدن برای دستگیری عیسی. و اینجا وقتی که آمدن یه شخصی بود که از همه بیشتر دشمن بود. حالا بعضی نامش را نوشتن شمعون کرینی. شمعون بود، شمعون کرینی. بعضی میگن اسمش تیتانوس بود. حالا اسمش هر چی بود، اون سرسختترین دشمن عیسی که شمعون کرینی بود، او میخواست که این عرض کنم مدال به دست او این سعادت به گمان خودش این سعادت نصیب او بشه. او قبل از همه وارد اتاق شد و بقیه همه پشت سرش هجوم آوردن. جمعیت وقتی که هجوم بیاره کی میدونه فلانی کجا رفت، فلانی کجا. خدای عزوجل که عیسی را قبل از اون برده بود به سوی آسمان ها توسط جبرائیل امین، لذا این شمعون کرینی شکل عیسی، شکلش را خدا به شکل عیسی کرد، مثل عیسی بود. بقیه همه آمدند، وقتی که هجوم آوردند اینو دستگیر کردند. این هرچی دست و پا زد و هرچی فریاد زد کسی نشنید، فوراً بردن به دارش زدند. بعد از اینکه به دارش زدند دیدند که این شمعون است، از سر به پایین شمعون است. این امر بر اونها مشتبه شد، این کیه که کشتیم، عیسی است یا شمعونه؟ پس عیسی کجا رفت؟ اگر این عیسی هست پس شمعون ما کجا رفت؟ او چرا ناپدید شد؟ لذا همینطور تا آخر سردرگم شدند، پریشان شدند. این را خدای عزوجل می فرمد ولکن شبه لهم و ان الذین اختلفوا فیه لفی شک من. در شک هستند. مسیحیان هم در اقلیت بودن، مسیحیان را کسی اونجا حساب نکرد. مسیحیان از ترس نرفتند، از عیسی حمایت نکردند. بعداً امر بر مسیحیان هم مشتبه شد، پس همه درباره عیسی به شک افتادند، نمیدونستن واقعیت. گرچه عیسی علیه السلام قبلا بشارت داده بود، چون اینکه عیسی به آسمان ها برده بشه این تحول بزرگی است. عیسی به پیروانش گفته بود خدا منو به آسمان ها میبره. بعد از اون مسیحیان گفتن خدا او را به آسمان ها برده، طبق همون بشارت خودش. اما اعتقادشون تا به امروز اینه. اعدام شد. چی شد؟ اعدام شد. بعد از اعدام خدا او را برده. خب اگر اعدام شده و بعد از اعدام خدا او را برده، چرا اعدام شده؟ میگن برای کفاره گناهان تمام مسیحیان اعدام شده. این عقیده خرافاتی مسیحیان است. الله عزوجل همه اینها را رد میفرماید. الله میفرماید و ما قتلوه، عیسی را نکشتند، و ما صلبوه، عیسی را به دار نزدند، ولکن شبه لهم، اما امر بر اونها مشتبه شد، اونها شمعون کرینی را به دار زدند. و ان الذین اختلفوا فیه، آنهایی که درباره عیسی اختلاف دارند، چه یهود چه مسیح، لفی شک منه، درباره شک در اون هستند. ما لهم به من علم، نسبت به اون هیچ گمان، هیچ علمی ندارند مگر گمان و ظن و خیال هست. و ما قتلوه یقینا، قطعا عیسی را یقینا نکشتن، بل رفعه الله الیه، بلکه او را به سوی خودش خدا بلند کرد. حالا ببینید اعتقاد ما مسلمانان همینه که قرآن میگه. تفسیر صحیح این هست که عیسی کشته نشد، الله عزوجل عیسی را رفع کرد، بردن به سمت آسمان ها، روح مع الجسد را بردن، نه اینکه روحش را قبض کرد. روح عیسی همراه با جسد عیسی را خدا برده و در آسمان هاست. و ما احادیث متواتری داریم. خوب توجه کنید، این اعتقاد بعضی امروز که همه چیز را با معیار عقل میسنجند، نسبت به
اعتقاد رفع عیسی و نزول مجدد عیسی دچار شک هستند بعضی از متجددین به اصطلاح. بعضی ها قبول ندارند و کسانی قبول ندارند رفع عیسی را به آسمان ها، بیشتر ابتدان اونهایی که خودشون ادعای پیامبری مثل میرزا غلام محمد قادیانی که ادعای پیامبری کرد، او قبول نداره، او میگه عیسی به آسمان ها برده نشده. لذا ما معتقدیم احادیث متواتری هم داریم، حدیث هم کم نیستند. اگر یک خبر واحد باشه و مفرد باشه، از آحاد باشه، هنوز جای بحث هست. اما احادیث متواتری هست که عیسی علیه السلام در روز قرب قیامت نزول می کند، دوباره به زمین می آید و با دجال می جنگد، دجال را می کشد، شکست میده. بعدا عیسی علیه السلام شریعت رسول الله را در زمین پیاده می کند. بعد از عیسی خلفای عیسی و جانشینان عیسی تا سالهای سال بعدا قیامت میشه. خب این اعتقاد ماست. بسیاری حتی بعضی بظاهر علما هم رفع عیسی را قبول ندارند و میگویند که منظور از این بل رفعه الله چی است؟ رفع درجات است. خدا به او درجات داد. یا اینکه اگر بگیم خدا به سوی خودش برد، روح عیسی را برد، منظور عیسی فوت کرده. اینا چی میگن؟ عیسی فوت کرده. ما معتقدیم این عقیده غلطه. ببینید سیاق و سباق قرآنی را. حالا اینا دلیلشون چیه؟ میگه این معقول نیست، خلاف عقل، همه بقیه فوت کردند، این یکی جسدش به سوی آسمان ها برده شده، بقیه جسدشون اینجا حتی اجساد انبیا دفن هستند، روحشون پرواز کرد. عیسی چطور ممکنه که هم روحش و هم جسدش برده بشه؟ این تشکیک میکنند. و عرض کردم همه چیز را با معیار عقل خودشون نگاه میکنند. اگر بر اساس عقل باشه، از ابتدا همه چیز عیسی علیه السلام خلاف عقله. عیسی بدون پدر متولد شد، این با عقل همخوانی داره؟ همه انسان ها با پدر و مادر که با هم میشوند پیدا میشوند، با عیسی بدون پدر، اصلا این هم چیه؟ این هم خلاف عقله. مریم علیه السلام بدون موسم برایش میوه می آمد، این خلاف عقله. عیسی در گهوارگی در طفولیت داشت صحبت میکرد، در گهواره صحبت میکرد، نوزاد بود و حرف میزد، این هم خلاف عقله. اگر بخواید با عقل باید همه اینها را رد کنید، این همه تو قرآن هستند. عیسی علیه السلام دست میزد کور بینا میشد، دست میزد پیس چی میشد؟ تندرست میشد، دست میزد مرده زنده میشد. اینا هیچ کدوم با عقل هم خانی ندارند. اگر بیاییم ما عقل را معیار قرار بدیم، عقل را باعث سنجش قرار بدیم، پس هیچ یک از اینها را باید قبول نکنیم. بنابراین قرآن مجید صراحتا میگه و ببینید بل رفعه الله، چطور شما میگی که روحش پرواز کرده؟ قبل از این را نگاه کنید. و ما قتلوه و ما صلبوه، او را نکشتند، او را بدار نزدند، ولکن شبه لهم، امر بر اونها مشتبه شد. بعد از این خدا میفرمه بل رفعه الله الیه. وقتی که او را نکشتن، او را بدار نزدن، خدا چطور رفعش کرد؟ جسدش را رفع کرد. و بعد خداوند عزوجل دوباره به صورت قطع و یقین و تأکید میفرمه و ما قتلوه یقینا، یقینا او را نکشتند. پس همین آیه را اگر کسی دقت بکند، همین آیه رفع جسمانی عیسی را تایید میکنه. رفع مراد رفع روحانی نیست، رفع جسمانی هست. عیسی علیه السلام جسمش را با روحش به سمت آسمانها برد. و کان الله عزیزا حکیما، اینم دلیلش. خدا غالب از هر کاری میکنه،
هر کاری میتونه بکنه و کارهای پروردگار با حکمت است. لذا این عقیده خلاف جمهور مسلمانان است که کسی بگه عیسی علیه السلام به آسمان ها برده نشده قبول نکند یا دوباره انکار بکند نزول عیسی را به سوی زمین. و این من اهل الكتاب الا لیؤمنن به قبل موته. الله عز وجل می فرماید هیچ یک از اهل کتاب نیست مگر لیؤمنن به، حتما ایمان می آورن به اون عیسی قبل موت عیسی. معلوم میشه هنوز موت نیامده برای عیسی. البته قبل موته دو تا تفسیر داره. عرض کردم که اهل کتاب درباره عیسی افراط و تفرید دارند. یک گروه میگه مسیح العیاذ بالله ضلالت و یک گروه میگه مسیح چی؟ هدایت. یهود چی میگه؟ مسیح ضلالت. و عرض کنم مسیحیان میگه مسیح نجات، به اون معنایی که عرض کردم. قبل موته مرجع ضمیر به سوی همون من اهل الكتاب است، یعنی هر یکی از اهل کتاب قبل از مرگ خودش به عیسی ایمان می آورد. چطور به عیسی ایمان می آورد؟ این ایمانی که به درد نمی خورد، یعنی وقتی میخواد بمیره و اون حالت استحضار احتضار، وقتی که فرشتگان را ببینه حقیقت را میبینه متوجه میشه، اونجا میگه نه عیسی پیامبر خدا بود. ولی این ایمان به درد نمیخورد. همه این را میگند و بعضی میگه لیؤمنن به، ایمان میاره به رسول الله قبل از موت خودش، چون وقتی میخواد بمیره متوجه میشه که این دین حق است. فرشته با خشونت میخواد رویش را بگیره، حالا پیغمبر را قبول میکنه ولی این قبول کردن و ایمانش درد نمیخوره. یک تفسیر اینه، یعنی ایمان میاره قبل از موت خودش هر یکی. و یک تفسیر دیگه اینه که هیچ یک از اهل کتاب نیست مگر به عیسی ایمان میاره قبل از موت عیسی. قبل از موت عیسی اشاره به این هست که عیسی دوباره نزول میکنه به زمین، دوباره جهاد میکنه، تمام اهل کتاب حقیقت را متوجه میشوند، ایمان میآورند، مگر کسانی که با دجال همراه بشن. این را بعضی گفتن و یوم القیامت یکون علیهم شهیدا، در روز قیامت عیسی بر علیه اونها گواه میشه که خدایا اینها مرا فرزند خدا گفتند، اینها مرا چنین گفتند. خب حالا ببینید چند تا از ظلم و فساد یهود بود. فبظلم من الذین، این اعاده لبعد العهد است، چون خداوند نفرمود به سبب کفرشان خدا چه کار میکنه. شما خواندید و بکفرهم و قولهم علی مریم و قولهم انا قتلنا المسیح. لذا به سبب این کفریات و به سبب این خباثت ها و به سبب این فساد ها ما چیکار کردیم؟ حرمنا، بعد از این میاد که ما برای اونها حرمنا علیهم طیبات احلت لهم و اعتدنا للکافرین عذابا الیما، حرام کردیم، عذاب برایشون آماده کردیم و از همه اینها را الله ذکر میفرماید. پس فبظلم من الذین هادو، به سبب ظلم از کسانی که یهودی شدند، یعنی به سبب ظلم یهود، حرمنا علیهم طیبات احلت لهم، ما حرام کردیم بر آنها طیبات و پاکیزه‌ای که حلال شده بود برای اونها. ببین اون طیبات قبلا ما خواندیم، مثلا گوشت شتر، شیر شتر. سیدنا یعقوب که نمیخورد به سبب این بود که مریضی داشت. اطباء گفتن گوشت شتر و شیر شتر خیلی چربه، برای شما خوب نیست. حضرت یعقوب نمیخورد. بعدن فرزندان یعقوب که میشن بنی اسرائیل هم وقتی پدر نمیخورد در خانه خورده نمیشد، عادت کردن نخوردند. بعد فرزندان اونها هم نخوردن، اینها همینطور برایشون عادت شد.
تا اینکه 400 سال بعد که تورات بر موسی نازل شد، وقتی که اونها نمی خوردند خدا هم بر اونها حرام کرد، حرمنا علیهم، به این معنی هست. پس ببین این محرومیت به سبب چی هست؟ محرومیت از بسیاری از نعمت ها، مثل همین شتر، گوشت شتر، شیر شتر و همچنین چربی های حیوانات، همه اینها که بعداً حلال شدن، الله می فرماید که ما حرام کردیم. و بصدهم عن سبیل الله کثیرا، و همچنین به سبب بازداشتن اونها از راه خدا، خیلی باز می داشتن. شما خواندید هر جا با انبیا مخالفت، هر جا با راه خدا مخالف. و اخذهم الربا، و همچنین به سبب گرفتن اونها مال ربا را. یکی از ویژگی های یهود رباخواری هست. امروز هم بزرگترین معاملات ربوی در دنیا با یهودی ها هست، در حالی که ربا در تورات هم حرام شده بود. و قد نهوا عنه. ببینید ربا نه تنها در قرآن، در این شریعت، بلکه در تورات، نهوا عنه بنویسید فی التورات، در تورات هم بر اونها چی شده بود؟ حرام شده بود. و همچنین ببین اینا تمام فسادها و خباثتهای اونها را خدا ردیف می کند. و همچنین به سبب خوردن اونها، اکلهم اموال الناس بالباطل، خوردن چی را؟ مال مردم را بالباطل، مردم را فریب می دادند. همونطور که خیلی از در این امت هم مالخوارها هستند که به عنوانهای مختلفی از مردم مالشون را بالا می کشند. رسومات برای مردم درست می کنند، خرافات درست می کنند. اینجا اینقدر شتر بکش، اینجا گوسفند بکش، اینجا سفره پهن کن. هی سفره ها همیشه به نام دین پول مردم را بالا می کشیدند. شما همین خرافاتی که حتی در دین ما بعضی ها درست کردن و علما باشون مبارزه کرد، الحمدلله در مناطق ما کمتر هستند، بعضی مناطق زیاد هستند، به مناسبت های مختلف، مناسبت تولد، ولادت یا مناسبت مرگ و میر، همش بخوره، همش نظر و نیازه، خیراته، همش عرض کنم دیگه و پادیگه، همش روز سومه، روز هفتمه، روز چهلمه، روز ساله، هر سال است. حالا این همه انسانهای خوب فوت میکنه هر سال که برای اینها سالگرد بگیریم، لذا هیچ روزی نمیشه بدون دیگ و بدون بالاخره خوراکی. پس اینها یهود هم همین کار را میکردند که مال مردم را به عناوین مختلفی میخوردند. الله میفرماید و اکلهم اموال الناس بالباطل، خوردن اونها مال مردم را از طریق باطل. لذا الله میفرماید به سبب همه اینها و اعتدنا للکافرین منهم عذابا الیما، در دنیا هم عذاب آمد که عذابشون را خواندیم، در آخرت به سبب همه اینها آماده کردیم برای کافران از آنها، یعنی بعضی ها بعدا ایمان آوردند، میاد در آیه بعدی، از آنها آماده کردیم، آنهایی که کفر کردند عذاب دردناک را آماده کردیم. اما علماء راسخینشون، راسخین یعنی ثابت، ماهر و دارای استقامت، اونها ایمان می آورند. اونها هم به کتاب تورات ایمان دارند، هم به قرآن ایمان دارند. مراد از این همون علماء صالح. عرض کردم الله عزوجل شکور است، قدردان است، ولو اینکه کم ایمان می آورند. فلا یؤمنون الا قلیلا، چند تا ایمان آوردن. عبدالله ابن سلام با همون مکتب و مجموعه خودش، هر چی که شاگردانش بودند، حضرت اسید بود، حضرت ثعلبه بود، بعضی اسمشون آمده، ابن سوریا، ابن یامین. اینها را الله تعالی هر جا از بقیه یهود صف اینها را جدا میکنه که اینها را به اون دید نگاه نکنید، اینها را تعریف میکنه، هر جا اونها را توبیخ میکنه، اینها را تعریف. الله میفرماید لکن الراسخون فی العلم منهم،
اما اونهایی که در علم رسوخ و ثبات دارند از آنها، والمؤمنون و آنهایی که مؤمن هستند از یهودی ها، یؤمنون بما انزل الیک، اینها ایمان می آورند به اون کتابی که بر تو نازل شده، یعنی به قرآن، و ما انزل من قبلک، و همچنین ایمان می آورند به اون کتابهایی که قبل از شما بودند، به تورات و انجیل و دیگه اوصافشون غیر از ایمان. والمقیمین الصلاة، برپا کنندگان نماز هستند، والمؤتون الزکات، و ادا کنندگان زکات هستند، والمؤمنون بالله والیوم الاخر، و ایمان می آورند به الله و ایمان می آورند به روز آخرت، اونطوری که حق ایمان است. اینها ایمان می آورند به برکت این ایمان و عمل صالح. اولئک سنؤتیهم اجرا عظیما، این گروه و این افراد ان قریب ما به اونها می دهیم اجر عظیم، یعنی بهشت را بهشون میدیم. اینها اهل بهشتند. پس این بشارت بهشت برای علمای اهل کتابی که دچار تعصب و تکبر نشدند و ایمان آوردند. انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح. بعد از ذکر مطالبات یهود و جواب اون که اونا چی مطالبه کردن، گفتن که تو یک بار قرآن را نازل کن، یک جا نازل کن. و جواب اون که خدا فرمود تورات که یک جا نازل شد، اینها چه کمالی کردند، اینها چه گلی به سر زدند. اینها اونجا هم کفر کردند، اونجا هم انکار کردند، اونجا هم مسخره کردند، اونجا هم بالاخره اذیت کردند. و بعد از اون بقیه فسادهایشون را خواندیم. بعد از این الله عزوجل می فرماید وحی که بر شما آمد مثل وحی بر بقیه انبیا. اینجا اسم 12 تا از پیغمبران ذکر میشه، 12 تا از پیغمبران ذکر میشه. وحی شما مثل این 12 تا است. 11 تا قبل از موسی. بر این 11 تا همینطور مثل قرآن که قرآن چطور کم کم نازل شد، کم کم وحی می آمد. بر این 11 تا چی؟ وحی کم کم می آمد. موسی که توراتش یک جا داده شد، خب موسی درسته توراتش یک جا، بقیه وحی که بر موسی می آمد غیر از تورات، تنها وحی تورات نبود. صحف ابراهیم و موسی صحیفه داشت نه؟ بقیه وحی بر موسی هم چی؟ که به صورت کلام، و کلم الله موسی تکلیما، اونا کم کم بود. پس انزال قرآن مثل انزال تمام کتاب ها و صحیفه ها هست غیر از تورات. بنابراین این اعتراضشون بیجاست که چرا قرآن یک جا نازل نمیشه. علامه قرطبی میگه انا اوحینا الیک هذا متصل بقوله یسألک اهل الكتاب، این مربوط به اون است که ان تنزل عليهم كتابا من السماء اعلم تعالى الیه امر محمد که امر من تقدمه من الانبیاء. خداوند اینجا جواب میده که وحی موسی مثل وحی پیامبران دیگه هست، تدریجا کم کم. و علامه رازی در تفسیر کبیر میگه فالله اجاب عن هذه الشبهه، خداوند از این شبهه جواب میده که بان هؤلاء الانبیاء الاثنی عشر، این 12 تا پیامبر کلهم کانوا انبیاء و رسول، همه انبیاء و رسول بودند. ما ان واحد منهم ما اتى بکتاب مثل التورات دفعه واحده، هیچ یک از اینها کتابی دفعه واحده نیاورد مثل تورات. همه مطالب را که برای امتهای خودشون آوردن تدریجا آوردن، کم کم آوردن. پس تورات فقط دفعه واحده و آمد. بقیه وحی بر موسی که به شکل کلام بود، اونم تکلیم بود. تکلیم یعنی چی؟ تدریج، کم کم. امروز برو تور، بعضی از دستورات صادر، فردا دوباره بعضی دیگه از دستورات صادر میشه، اونم کم کم بود. پس کجا هست که یک جا بیاد همه وحی؟ این چه بهانه ای هست که شما ایمان نمی آورید؟
الله می فرماید انا اوحینا الیک، همانا ما وحی کردیم به سوی تو، کما اوحینا الی نوح، همان گونه که ما وحی کردیم به سوی نوح. یعنی وحی نوح شما مثل هم کم کم، و النبیین من بعده، و همچنین انبیایی که بعد از نوح بودند همه مثل همین وحی شما. و اوحینا الی ابراهیم، این تخصیص بعد از تعمیم است، همه انبیا بالخصوص این انبیا. و اوحینا الی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب، این انبیا بر همه اینها به همین صورت وحی آمد. والاسباط، اسباط جمع سبت است، یعنی اولاد یعقوب، که پیغمبران زیادی بودند، 4000 تا گفتن، بیشتر کمتر. و همچنین و عیسی و ایوب و یونس و هارون و سلیمان، همه اینها. و آتینا داوود زبورا، و ما دادیم به داوود علیه السلام زبور را هم به همین شکل. ببین سلیمان و داود را بالخصوص خداوند ذکر کردند چون این دوتا را به عنوان پیغمبر قبول نداشتند. اینها را الله می فرماید ما بالخصوص به داود زبور دادیم. و رسولا قد قصصناهم علیک من قبل، و پیامبرانی که ما تعریف کردیم، بیان کردیم بر تو قبل از این، در سوره های دیگه، در سوره انبیاء است غالبا ذکر 25 تا پیغمبر میاد، همه به همین صورت وحی بود. و رسولا لم نقصصهم علیک، و پیامبرانی که ما تعریف نکردیم، بیان نکردیم بر تو، بر اونها هم همینطور وحی آمد. و به موسی که وحی کلام آمد هم به همین صورت. و کلم الله موسی تکلیما، الله کلام فرمود با موسی، کم کم کلام کردن، تدریجا کلام فرمودند، یعنی همه کلام را یک روزه نکردند. هر بار موسی به طور می رفتن کم کم وحی می آمد، اون کلام وحی بود. پس وحی همه انبیا تدریجی هست، هیچ یکی یک بار نیست. تورات بنابر حکمت های الله تعالی یک بار داد که خدا بهتر میدوند. خدا گفته بود بعد از اینکه از فرعون نجات یافتید کتابی به شما میدم، سالها طول کشید از فرعون نجات یابید، لذا انتظار بودند، اون یک بار نازل شد، یک جا داده شد. و همه اینها را ما فرستادیم رسول را برای چه؟ رسولا مبشرین و منذرین، یعنی ای ارسلنا رسولا، ما فرستادیم اینها را به عنوان رسول در حالی که بشارت دهنده بودند و بیم دهنده بودند. اینا را خدا فرستاد لئلا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل، تاکه نباشد برای مردم بر خدا حجتی، یعنی مردم در مقابل خدا حجتی داشته نباشند، عذری داشته نباشند بعد از ارسال رسول، که بگن خدایا تو نفرستادی، عذر بکنند. نه، عذری داشته نباشند. و کان الله عزیزا حکیما، خداوند غالب هست، هر کاری میتونه بکنه، اما هر چی میکنه بر اساس حکمت میکنه. خب حالا همه را قبول دارید، قرآن را قبول ندارید، قبول داشته نباشید. اینجا خدا خودش گواهی میده که من این را نازل کردم. چه گواهی بالاتر از گواهی خدا؟ لکن الله یشهد بما انزل الیک، اما الله گواهی میدهد به آنچه که نازل فرموده به سوی تو، گواهی میدهد انزله بعلم، الله با علم خودش این را نازل فرمود، خودش نازل کرد. والملائکه یشهدون، و همچنین ملائکه که کراما برره هست، جبرائیل هست، تمام کسانی که سر و کار داشتن همه گواهی میدهند که این کتاب خداست. و کفا بالله شهیدا، الله کافی است به عنوان گواه، دیگه چی میخواهید؟ خدا گواهی میده. حالا کسانی که با وجود این کفر بکنند و دیگران را هم باز بدارند، یعنی هم ضلال داشته باشند هم اضلال،
اینا دیگه گمراهند، گمراهی خیلی بدور از حق. از اینها امید هدایت نیست و اینها را خدای عزوجل هیچ وقت راهنمایی هم نمی کند، یعنی توفیق هدایتشون نمیده. البته یک راهنمایی میکند خدا اینها را به سوی جهنم راهنمایی کنه. بس با وجود این همه خدای عزوجل این همه دلایل ذکر میفرماید، بازم ایمان نمی آورن. پس تنها راه اینه که اینها مسیر جهنم را بگیرن، مستقیم برند اونجا داخل بشن. ببینید این همین رب میفرماید الله ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله، همانا آنهایی که کفر کردند و باز داشتند از راه خدا. امروز اهل کتاب هم کفر کردند به محمد صلی الله علیه و سلم و از راه خدا باز میدانند، شب و روز تبلیغ میکنند که به سمت قرآن نرید، بر علیه قرآن تبلیغ میکنند. اینجا خدا گواهی میده من خودم نازلش کردم. الله می فرماید قد ضلوا ضلالا بعیدا، همانا اینها گمراه شدند گمراهی بدور از حق. ان الذين كفروا وظلموا، همانا آنهایی که کفر کردند و ظلم کردند هم دیگران را ایمان باز داشتند. لم یکن الله لیغفر لهم، الله آنها را مغفرت نمی فرماید، ولا لیهدیهم طریقا، و الله عزوجل اونها را به هیچ راهی راهنمایی نمی کند، الا طریق جهنم، مگر فقط به راه جهنم خدا راهنماییشون میکنه برن به سوی جهنم. چند روز اونجا بمانند، خالدین فیها ابدا، همیشه در آن به صورت ابد بمانند در جهنم. و کان ذلک علی الله یسیرا، این بر خدا آسان است. این کفار را به جهنم بردن برای خدا آسان است. ولی چه خدای مهربانی دوباره ترغیب میده، میگه ای مردم یک بار دیگه فکر کنید، این پیامبر آمده، خیر شما در این است که ایمان بیاورید. بعد از اینکه الله عزوجل وعید و تهدید بیان فرمود، باز هم ترغیب. یا ایها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم، ای مردم همانا آمد الرسول، الف لام عهدی است، یعنی محمد صلی الله علیه و سلم. همانا آمد محمد صلی الله علیه و سلم بالحق من ربكم، بحق از جانب رب شما. فآمنوا خیرا لکم، شما ایمان بیاورید، این بهتر است برای شما، این به نفع شما هست. اما اگر کفر کردید خدا ضرر نمیکنه، ضرر را شما میکنید. و ان تکفروا فان لله ما فی السماوات والارض، اگر شما کفر کنید الله بی پرواست، چرا؟ نیازی نداره. فان الله غنی عنکم، چون که فان لله ما فی السماوات والارض، تمام آن مخلوقاتی که در آسمان ها و زمین برای الله همه ثناخوان پروردگار، همه شب و روز تسبیح و تقدیس میگویند. و کان الله علیما حکیما، الله عزوجل داناست و با حکمت است. خب پس خداوند عزوجل به همه مردم میگه یا ایها الناس، یا ایها الناس. بسیاری اعتراض میکنن، میگویند که العیاذ بالله رسول الله صلی الله علیه و سلم مبعوث شده فقط برای عرب. این روزها متاسفانه از بیچارگی بعضی از ایرانی ها هست که تبلیغات زیاد داره، میگن پیغمبر عرب ها هست. ما مکلف نیستیم، موظف نیستیم ایمان بیاوریم، ما خودمون پیغمبر فارسی زبان داشتیم، زرتشت بوده و در همه جا قرآن گفته که ما او را فرستادیم برای اهل قرى لتنذر ام القرى و من حولها، برای ام القرى مکه، اطراف مکه. این فقط برای مکه آمده، برای دنیا نیست، در حالی که مکه قلب هست، قلب جهان هست و محولات تمام دنیا را میگند. و از این نوع اعتراضات
یک عزیزی برای من بعضی از اعتراضات را فرستاده بود که میگه و ما ارسلنا من رسول الا بلسان قومی، هر پیامبری آمده به زبان قومش. بله، هر پیامبری به زبان قوم آمده، ولی رسول الله صلی الله علیه و سلم به زبان عربی آمده که جامع ترین زبان است، برای تمام انسان ها آمده. اگر شما اون آیه از قرآن استنباط میکنید، اون نسبت به بقیه انبیا است. و ما ارسلناک الا کافة للناس. خدا به پیامبر چی میگه؟ ما تو را برای همه جهانیان فرستادیم. چون در گذشته پیغمبر زیاد می آمد، هر شهر یک پیغمبر داشت، هر روستایی، هر قومی، هر قبیله‌ای. در یک زمان صدها پیغمبر در اطراف بودن، اون روستا، اون شهر، اون گروه، هر یک پیغمبر داشت. اما بعد از اینکه این سلسله قطع شد، قرار بود یک پیغمبر برای همه جهانیان بیاد، لذا خدای عزوجل فرستاد این پیغمبر را. دلیلش هم اینه، خطاب برای مردم مکه نیست، خطاب برای عرب ها نیست، یا ایها العرب، نه، یا ایها الناس، تمام انسانیت. حالا بنی اسرائیل یک قوم دیگه بود، اینها عرض کنم که عبرانی بودن، اصلا عرب نبودن. اینجا اینها را هم خطاب، همه را خدا خطاب میکنه. پس بعثت رسول الله چیه؟ عالمی است، عمومی هست. الله عزوجل انسانیت را خطاب فرمود و بالخصوص اهل خطاب را خطاب میکنه. یا اهل الكتاب لا تغلوا فی دینکم، ای اهل کتاب در دینتون غلو نکنید، از حد نگذرید. متاسفانه غلو کردند اهل کتاب. بدبختیشون اینه که غلو کردند. فغلت الیهود فی حط المسیح عن منزلته. غلو یهود این است که عیسی مسیح را از اون جایگاهش، که جایگاه پیغمبری هست، پیامبر خداست، از اون جایگاهش پایین آوردند. نه اینکه مثل یک انسان عادی، بلکه العیاذ بالله گفتند فرزند حرام است. و غلو مسیحیان این است که از اون حدش او را خیلی بالاتر بردند، جعلوه ابن الله. اون را چی قرار دادند؟ ابن الله قرار دادند. لذا الله می فرماید یا اهل الكتاب لا تغلوا فی دینکم، در دین خودتون غلو نکنید. تا اینجا بیشتر مفاسد یهود بیان شد، الان مفاسد نصارا. متاسفانه اینها افراط و تفرید داشتند. در دلیل ضلالت و گمراهیشون همینه. الله عزوجل اینجا می فرماید که شما بر خداوند، یعنی در حق خدا، حق را بگید، افراط نکنید. ولا تقولوا علی الله الا الحق، نگویید بر خداوند مگر حق را بگویید. حق چیه؟ حق اینه که قرآن میگه انما المسیح عیسی ابن مریم، جز این نیست که مسیح یعنی عیسی ابن مریم، عیسی ابن مریم، نه عیسی ابن الله. بار بار میگه ابن مریم تا کسی ابن الله نگه. رسول الله، رسول خداست. اونطور که یهود میگه هم نیست. ببین یک جمله هست عیسی ابن مریم رسول الله، با همین یک جمله هر دو گروه رد شد. او میگه ابن الله، میگه ابن الله نه ابن مریم. او میگه العیاذ بالله فلان، میگه نه رسول الله، رسول خداست. و کلمته، کلمه خداست. کلمه خداست یعنی چه؟ یعنی با کلمه کن پیدا شده. حالا شما اعتراض میکنید همه ما کلمه خدا هستیم، مگر همه ما با کلمه کن پیدا نشدیم؟ شدیم، ولی بقیه سبب ظاهری دارن که نسبت را به همون سبب میدن. سبب ظاهری چیه؟ وجود پدر و مادر است. اما اونجا این سبب ظاهری نیست، پس نسبت را به همون سبب حقیقی. سبب حقیقی همه کلمه الله است. کلمه الله اینجا به معنی چی؟ به معنی فیصله خدا بدون پدر. پس القاها الی مریم و روح منه، الله عزوجل این کلمه را القا فرمود به وسیله جبرئیل به مریم. یعنی اونجا خدا دستور داد که متولد بشه، تصمیم گرفت، فیصله کرد. منظور از کلمه عرض کردم فیصله کرد.
والروح منه، و روحی هست از جانب خدا. همه روح هستند از جانب خدا. یسألونک عن الروح، روح ما هم قل الروح من امر ربی، همه از جانب الله است، امر رب است. روح عرض کردم قبلا درباره روح بحث کردم که حقیقت روح را هیچ که نمیدونه، ولی از قرآن معلوم میشه که روح از اون مخلوقاتی است که خدای عزوجل هر جا به خودش نسبت داده. حتی میگه روح من، اون روحی که خداوند در آدم دمید چی میفرماید؟ فاذا نفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین. ای فرشتگان وقتی که من روح خودم را دمیدم. لذا روح از طرف الله عزوجل بیشتر بحث نمی کنیم چون نمیدانیم. حتی به پیامبر صلی الله علیه وسلم بیشتر از این گفته نشد. لذا الله می فرماید روحی از جانب الله، فآمنوا بالله و رسوله. لذا ای اهل کتاب غلو نکنید، موافق این و مطابق این ایمان به خدا بیاورید و به همه رسول، نه اینکه به بعضی ایمان میارید و یک به بعضی ایمان نمیآورید. نؤمن ببعض و نکفر ببعض، این کار را نکنید. ولا تقولوا ثلاثه، بالخصوص نگویید سه تا. مسیحیان چی میگفتن؟ سه تا خدا، سه تا خدا. حالا درباره این سه تا هم اختلاف داشتند. بعضی میگفتند خدا، مسیح، روح القدس. امروز بیشتر مسیحیان در دنیا همین را میگند. بعضی در گذشته میگفتند خدا، مسیح، مریم. در گذشته بیشتر خدای سوم مریم را میدانستند، امروز روح القدس را میدانند. عیسی را خدای تعالی میپرسد انت قلت للناس اتخذونی و امی الهین من دون الله، معلوم میشه مادرش را هم خدا میدانستند. و بعضی ها، حالا اختلافات در آیات بعدی درباره اختلاف مسیحیان میاد، اختلافات بین اینها بیشمار است. بعضی ها درباره این هویت خدای سوم اختلاف دارند. بعضی میگن روح القدس، بعضی میگن مریم، بعضی میگن نه اینا هر دو یکی هست، روح القدس همون مریم، مریم همون روح القدسه. یعنی سرگردان هستند درباره هویت خدایشون. الله می فرماید ولا تقولوا ثلاثه، ثلاثه نگویید، قائل به تثلیث نباشید. انتهوا خیر لکم، باز بیایید از این عقیده تثلیث، از این عقیده شرکیه، بهتر است برای شما. حقیقت اینه انما الله اله واحد. هرچی که کفریات از خدای تعالی در همین یک آیه ذکر می کند و رد می کند. یکی از کفریاتشون تثلیث هست، خدا می فرماید ولا تقولوا ثلاثه. یکی از کفریات عجیب اختلافات مسیحیان با هم دیگه دارند. هر گروهی اختلاف داره ولی اختلافات اینها خیلی شدیده. بعضی میگن نه سه تا خدا نیستن، خدا یکی از قائل به عینیت هستند. لقد کفر الذین قالوا ان الله هو المسیح ابن مریم. اینجا این گروه را خدا ذکر کرده. عینیت یعنی خدا و عیسی مسیح یکی هست. در آسمان ها اسمش الله هست، در زمین اسمش عیسی هست. لذا اینا اعتقاد به ابنیت ندارند، اینا اعتقاد به چی دارند؟ به عینیت دارند. لذا الله می فرماید انما الله اله واحد، این رد عینیت است. همانا الله معبود یگانه است، در آسمان ها هم معبود است و در زمین هم همون معبود است، هیچ فرقی نمی کند. و گروهی دیگه اعتقاد به چی داشتند؟ به ابنیت داشتند. اینجا اونها را رد میکنه. سبحانه ان یکون له ولد، الله پاک است از اینکه برای او ولد باشد، برای او فرزند باشد. له ما فی السماوات و ما فی الارض، برای او هست تمام آن تصرفات و اختیاراتی که در آسمان ها و زمین است. نه برای عیسی و مادرش، عیسی و مادرش چنین تصرفاتی ندارند. پس شما از این عقیده شرکی، عقیده تثلیث، عقیده عینیت، عقیده ابنیت
از اینها باز بیایید. و کفا بالله وکیلا، و خدا کافی هست از نظر اینکه کارساز همه هست. مشکل همه شما را خدا حل میکنه، هم مشکل دنیای شما را هم مشکل دین شما را، ولی باز بیایید. حالا وقتی که عیسی را عین خدا ندانیم، عیسی را فرزند خدا ندانیم، پس عیسی چی کاره خدا است؟ الله میفرماید بنده خدا است، رسول خدا است. نه تنها عیسی، ملائکه هم بندگان خدا هستند، عبید خدا هستند. الله می فرماید لن یستنکف المسیح، عیسی هرگز عار نمی داند و برای خودش عار حساب نمی کند. ان یکون عبدا لله، اینکه بنده برای الله باشد. عبدیت افتخاره. اشهد ان محمدا عبده و رسوله. قبل از رسالت جایگاه چیه؟ عبدیت است. وللملائکة المقربون، و همچنین ملائکه مقربان هم این را عار نمیدانند. و من یستنکف عن عبادته، هر کسی که استنکاف بکند، عار بداند عبادت خدا را برای خودش، و یستکبر و تکبر بکند، فسیحشرهم الیه جمیعا، ان قریب همه را الله به سوی خودش جمع می کند. وقتی جمع بکند چه کار می کند؟ این توضیحش. فاما الذین آمنوا و عملوا الصالحات، اما آنهایی که ایمان آوردن و عمل صالح انجام دادن، فیوفیهم اجورهم، پس الله عزوجل به صورت کامل میده اجر و پاداششان را، و نه تنها به صورت کامل، و یزیدهم من فضله، علاوه از آن می افزاید در آنها از فضل خودش، از لطف خودش، یعنی بیشتر بهشون میده، به اندازه اعمال نمیده، اضعافا مضاعفه میده. و اما الذین استنکفوا و استکبروا، اما آنهایی که استنکاف بکنند، عار بدانند و تکبر بکنند، فیعذبهم عذابا علیما، پس آنها را الله عذاب دردناک میدهد. اون وقت کسی نیست عیسی، عزیری، مریمی، روح القدسی که برایشون شفاعت بکنن. نه خیر، نفی شفاعت قهری. ولا یجدون لهم من دون الله ولیا ولا نصیرا، نمیابند برای خودشون بجز الله. الله به درد کسی میخوره که اون موحد باشه، یکتا پرست باشه. نمیابند برای خودشون هیچ حامی و هیچ یاوری نمیابند. یا ایها الناس، بعد از ذکر شرک اونها، ذکر کفریات اونها و رد این شرکیات و کفریات، الله عزوجل دوباره ترغیب میده، دوباره ترغیب میده، اما این ترغیب همراه با بشارت است. یا ایها الناس قد جاءکم برهان من ربکم و انزلنا الیکم نورا مبینا، ای مردم همانا پیش شما برهان آمده، دلیل قوی، مدرک قوی آمده از جانب رب شما. واقعا قرآن برهان، تفسیر برهان قرآن است. قرآن برهان قوی هست. هر چیزی که بخواهید، اگر عینک تعصب را کنار بذاری، قرآن شما را قانع میکنه در هر بابی، چه در باب توحید، چه در باب رسالت، چه در باب قیامت، در همه ایمانیات قرآن دلائل قانع کننده ای داره. پس برهان است. واقعا انسان وقتی دلائل توحید را میخواند، سبحان الله، هیچ غباری باقی نمیماند. دلائل قیامت را میخواند با اون مثال های زیبایی که الله بیان میفرماید و نظائری که هیچ شکی و شبهی باقی نمیماند. پس برهانی هست از جانب رب. و انزلنا، واو را تفسیریه گفتن، یعنی ما نازل کردیم به سوی شما نور روشنی. نور هم چی هست؟ قرآن است. واقعا نور هست. قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین. الله تعالی در جای جای قرآن این را با نور تعبیر کرده. نور هست، روشن میکنه، زندگی انسان را روشن میکنه، قلب انسان را روشن میکنه، راه انسان را روشن میکنه. تا زمانی که انسان از قرآن فاصله داشته باشه در تاریکی هست.
از نظر اعتقاد و ایمان دچار سردرگمی است، از نظر باورها دچار پریشانی است. اما به محض اینکه با قرآن نزدیک میشه همه چیز برایش روشن میشه، مطمئن میشه، دلش آرام میگیره. یکی از عزیزان که در سالهای گذشته اینجا یک دوره شرکت داشت گفت من نفهمیدم، طلبه هم بود و ملای هم بود، گفت من تا حالا دقت نکردم نفهمیدم خدا اینقدر داره واضح میگه درباره توحید. یعنی انسان وقتی که بیاد و عمیقاً به قرآن را مطالعه بکند همه شکوک و شبهاتش چی میشه؟ برطرف میشه، انسان روشن میشه، کاملا روشن میشه. به همین خاطر میگفتم وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن، گوش نکنید. لذا الله تعالی میفرما انزلنا الیکم نورا مبینا. اما بعضی میگن چون که برهانون آمد منظور از نور رسول الله است. اگر رسول الله باشد که البته الدی کمی تفسیر کرده اون وقت به معنی نور هدایت است، به وسیله اون برهان رسول الله صلی الله علیه وسلم راه روشن را به شما نشان میده. فاما الذين آمنوا بالله واعتصموا به، پس اما کسانی که ایمان بیاورن به الله، یعنی بعد از ایمان آوردن به رسول و قرآن، چون رسول و قرآن ایمان به خدا را مشخص میکنه چه ایمانی به خدا داشته باشه. واعتصموا به، و چنگ بزنن به دین الله، به بالله یعنی به دین الله. فسيدخلهم فی رحمت منه و فضل، ان قریب داخل می فرماید آنها را الله عزوجل در رحمتی از جانب خودش، یعنی در بهشت و فضلی. بعضی رحمت را بهشت تفسیر کردند، فضل را دیدار و ملاقات الله تفسیر کردند. خدا اونها را به بهشت میبره و نه تنها اون نعمتهای بهشت را میده، اضافه بر سازمان دیدار خودش را نصیبشون میگرداند. و یهدیهم الیه صراط مستقیم، اونها را راهنمایی میکنن به سوی خودش بر صراط مستقیم، یعنی به سوی خدا که برند بر صراط مستقیم قرار میگیرند. خب یستفتونک قل الله، این بعد از جواب تمام شبهات و شکوک یهود و نصارا آخرین ترغیب و دعوت بود در این سوره، آنها را به سوی حقیقت، به سوی حجت، به سوی قرآن که برهان است و نور است. اما این سوره مبارکه نساء خدمت شما عرض کردم امور انتظامیه که مربوط به نظم و نسق زندگی هستند، چه مربوط به رعیت چه مربوط به حاکم، در این امور در این سوره ما خواندیم 14 تا از اون امور مربوط به رعایا بودند و 9 تا مربوط به حاکم بودند. یکی از اون احکام درباره میراث بود، درباره میراث بود که میراث 12 صورت ما برایش خواندیم. اما یک صورت نیاز به چی دارد؟ نیاز به توضیح دارد. حتی صحابه بار بار از رسول الله صلی الله علیه وسلم سوال کردند، لذا اون توضیح را اینجا الله تعالی ذکر می فرماید. یستفتونک، درباره کلاله از شما میپرسند، استفتاء میکنند، میپرسند. قل الله یفتیکم فی الکلاله، بگو الله عزوجل درباره کلاله به شما پاسخ میده، فتوا میده، جواب میده، پاسخ میده. ببینید ما خواندیم کلاله به اون کسی گفته میشه که نه اصول دارد نه فروع، نه پدر دارد، جد دارد، حلوم مجره، نه فرزند داره، نوه داره، فقط یا برادری دارد یا خواهری دارد یا برادران و خواهرانی دارد. اونجا حکم کلاله خوانده شد. و ان کان رجل یورث کلالة او امرأة وله اخ او اخت فلكل واحد منهما السدس، یکی بود یک ششم. اگر بیشتر از یکی بودند ثلث، به همه شریکند، لذکر مثل حظ الانثیین هم نیست، برابر. اما اینجا سهم برادر مثل فرزنده، سهم خواهر مثل دختره. این کلاله با اون کلاله چه فرقی دارد؟ اون کلاله برادری به جا میگذارد که برادرش خیفی باشد یا خواهرش چی باشد؟
خیفی یعنی فقط از طرف مادر است. این کلاله که اینجا میخوانیم اون نوع دوم کلاله است. اون کسی که میمیرد برادر و خواهر عینی یا علی میگذارد، یعنی اونی که هم از پدر و مادر هست یا اونی که تنها از پدر هست. این دوتا حکمشون یکی، عینی و علی. اینها مسئلهشون فرق میکنه. لذا این امرؤ هلک، اگر فردی فوت کرد لیس له ولد، برای او اولاد نیست، وله اخت، یک خواهر داره، این خواهر عینی هست یا علی هست، فلها نصف ما ترک، همونطور که یک دختر نصف میبرد این یک خواهر هم چی؟ این وقت به جای دختر خواهر میشه ذوی الفروض. بقیه نصف دیگر را چیکار بکنیم؟ به عصبه میدیم. خب مشخصه پسر نداره، پدر هم نداره، چون اگر پسر و پدر داشت این خواهر نصف نمی برد. عمو داره. شما میدونی سلسله مراتب عصبات از برادر و فرزند و پدر بعد منتقل میشه به عمو، عمو نبود پسر عمو، لذا عمو داره، پسر عمو داره، بعدا نصف دیگه به اونها میرسه. اگر اونها را نداشت یعنی عصبه نداشت باز بر میگرده به همین خواهر، نصف دیگه هم دوباره میرسه بهش. لذا فلها نصف ما ترک، برای این خواهر چی هست؟ نصف آنچه که ترک بکند. و هو یرثها، اگر به جای خواهر چی بود؟ برادر عینی بود. برادر دیگه خودش عصبه میشه، کل مال را چی میکند؟ جمع میکند. و هو یرثها، پس اون یعنی برادر وقتی که ارث میبرد از خواهر یا از برادر تمام را ارث میبرد، ان لم یکن لها ولد، اگر اون متوفا فرزند نداشت. فان كانت اثنتين، اما به جای خواهر دو خواهر بود، مثل همون دو تا دختر و سه تا دختر میشن، فلهما الثلثان مما ترک، برایشان دو سوم هست از آنچه که ترک کرده. و ان كانوا اخوة رجالا و نساء، اگر زیاد بودند، برادرانی بودند، هم مردان و هم زنان، اون وقت مثل پسران و دختران، فللذکر مثل حظ الانثیین، برای مرد مثل سهم دوتا زن هست. یبین الله لكم ان تضلوا، این حکمت است، الله بیان میفرماید برای شما توضیح میده تاکه گمراه نشید، لئلا تضلوا والله بكل شیء علیم. الله هر چیز را میداند، حکمت ها را میداند، به یکی کم میده، به یکی زیاد، به یکی دو برابر، به یکی یک برابر، الله میدونه حکمت ها را. قبلا هم خدمت شما بعضی از حکمت ها را بیان کردم.